کی رفته ای ز دل که تمنا کنم تو را، کی بوده ای نهفته که پیدا کنم تو را. غیبت نکرده ای که شبم طالب حضور، پنهان نگشته ای که هویدا کنم تو را. با 100,000 جلوه برون آمدی که من با 100,000 دیده تماشا کنم تو را. به نام آن خدای پاک و سبحان که از خاک آفرید این گونه انسان، و با نهایت ادب و احترام درگاهی از نور را به سمت قلب‌های پرمهرتان می‌گشاییم و با عطر دلانگیز سپاس حضور ارزشمندتان را به محفل ویژه امشب گرامی می‌داریم. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت هیئت محترم رهبری دانشگاه آنلاین زن، هر یک جناب محترم بوهنیار عبدالفرید سالنگی رئیس و بنیانگذار دانشگاه آنلاین زن، محترم بوهنمل سهیلا عرفانی معاون صاحب علمی و محترم استاد عادل زمانی معاون صاحب امور محصلان، معاون صاحب اداری و اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه، جناب محترم دکتر محمد ظریف علم استانکزی، محترم دکتر ضمیر زمری، محترم دکتر نصرت الله فقیری، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی و استاد فایز زیرک، کارمندان محترم اداری، استادان، محصلین عزیز و همه شما فرهیختگان و فرزانگانی که در محفل ویژه امشب حضور دارید. همکاران گرانقدر و ارجمند اداری دانشگاه آنلاین زن، ستارگان تابناک آسمان علم و دانش، به محفل ویژه امشب خوش آمدید. چه سعادتی است نصیب ما شده که امشب در این بزم صمیمانه گرد هم آمدیم تا از زحمات بی‌شائبه و تلاش‌های بی‌دریغ شما عزیزان قدردانی کنیم. محفل امشب تجلیلی است از قلب‌های پرتپش و دستان توانمندی که در راستای اطلاع نام دانشگاه آنلاین زن شبانه روز کوشیدند. شما معماران فردای روشن این دانشگاه هستید و بیشک نقش بی‌بدیل شما در پیشبرد اهداف علمی و اداری تا ابد در تاریخ این نهاد ماندگار خواهد ماند. امیدوار هستم که این لحظات و این برنامه براتان سرشار از انگیزه، انرژی و خاطره باشه و تا که با هم با عزم راسختر و گام استوارتر در مسیر اطلاع نام دانشگاه آنلاین زن گام برداریم. در این لحظات ناب و باید ماندنی یک بار دیگر حضور ارزشمندتان را خوش آمدید و خیر مقدم عرض می کنم و از صمیم قلب از حضور پرمهر یک و یک شما عزیزان سپاسگزار هستم و با دلی سرشار از امید و آرزو رسما آغاز این محفل با شکوه را اعلام میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. گرانو او قدرمنو میلمنو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. په درناوي، مینه او خوښۍ سره له تاسو ټولو ستاینه کوو چې نن شپه مو زموږ بلنه ومنله او دا بابرکته محفل مو په حضور سره نور هم ښکلی کړ. د ښځې آنلاین پوهنتون د ټولو همکارانو قدرداني دا محفل د علم، احترام او یووالي نښانه ده. د دې فرصته په ګټې اخیستنې په ځانګړي درناوي سره د پوهنتون بنسټ ایښودونکي او رئیس محترم پوهنیار عبدالفرید سالنګي، د پوهنتون دواړو محترمو مرستیالانو، د 15 پوهنځیو درنو رئیسانو، د درنو امر صاحبانو او مدیر صاحبانو ته، د پوهنتون بارزښته استادانو، د علم دوستو محصلینو ته او ټولو درنو میلمنو ته د زړه له کومې ښه راغلاست وایو. هیله ده چې دا شپه د درناوي، خوښۍ او یووالي یو ښکلی یاد پاتې شي او زموږ د ګډو هڅو یو نوې خاطره جوړه کړي. قرآن یوازې یو آسماني کتاب نه دی، بلکې د زړونو شفا، د روح آرام او ژوند څراغ دی. دا هغه الهي رڼا ده چې انسان ته د حق، عدل، مهرباني او نجات لار ښیي. اوس د قرآن کریم د تلاوت لپاره مو محترم قاری صاحب زهره میرزا ته بلنه ورکوو چې د رب جل جلاله د کلام مبارک آیتونه مو زړونو ته ولولي. محترم زهره میرزا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين،
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. آن آینه است که جمال ازلی در آن هویداست و هر آیه‌اش انعکاسی از نور الهی و هر کلمه تجلیگاه معنی بینده است. جهان سپاس از صوت دلنشین محترم بانو را که احابید. اکنون دعوت میکنم از همکار خوبم بانو سحر جویان تا با شکل بسیار مختصر دانشگاه را برای مخاطبین عزیزمان به معرفی بگیرند. خپل ګران همکار ملالۍ سلنګینه نړۍ مننه کوم او په درناوي سره خوښ یم چې د دوی په بلنه د ښځې آنلاین پوهنتون په لنډ ډول در وپېژنم. د ښځې آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې په نجونو باندې وتړل شوې، خپل فعالیت یې په 2022 د دسامبر 28 کې هر یو ښاغلي پوهنیار عبدالفرید سالنګي او میرمن فریده حیدري په مرسته پیل کړ، چې د دوی په زیار او نه ستړې کېدونکي هلو ځلو د علم ډیوه د یو روښانه لمر په څېر وځلېده او د علم نه پاتې خویندو لاسنیوی وکړ، چې دا یو ډېر ستر ابتکار لاسته راوړنه ده چې د دوی په زیار او هلو ځلو پر مټ لاسته راوړل شوی دی. اوس مهال په دې پوهنتون کې اوسنۍ او مخکنۍ دولتي او خصوصي استادان او زیات شمېر علمي او فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښته او قیمتي وخت یې د دې هیواد راتلونکي نسل د هیواد د هیلو د پوره کېدلو لپاره پرته کوم مادي امتیاز په رضاکارانه او معیاري ډول وقف کړی دی. د دوی هر یو نه د زړه له تله منندوی یو او د الله پاک نه ورته په دارینو کې سعادت او سرلوړي غوښتونکي یو. اوس مهال د ښځې آنلاین پوهنتون کې په 15 بېلابېلو پوهنځیو کې لکه د معالجوي طب، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، نرسنګ، حقوق، اقتصاد، انجینري، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، شرعیات، د ښوونې او روزنې، ارواپوهنه، کرنې او د ژبې او ادبیاتو پوهنځیو کې شاوخوا 11,000 محصلین په زده کړو باندې بوختې دي. په دې پوهنتون کې د تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت د لوړوالي لپاره لنډمهال او اوږدمهال پروګرامونه او ویبینارونه وړاندې کیږي. د ټولو لاسته راوړنو ترڅنګ د ښځې آنلاین پوهنتون وخت پر وخت ځانګړي محفلونه، ستاینې غونډې او فرهنګي غونډې هم ترسره کوي، ترڅو خپلو درنو همکارانو ته درناوي، مننې او هڅونې پیغام ورکړي. او نننی محفل هم د همدې هدف لپاره جوړ شوی دی چې د نه ستړي کېدونکو اداري او نشراتي همکارانو قدردانۍ وشي. هیله ده چې دا شپه درته له خوښۍ، انرژي او مثبت احساس سره ډکوي. له تاسې ګرانو ګډونوالو هیله کوو چې تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. مننه. زندگی مرز باریکی است میان حقیقت و بیداری، میان خواب و بیداری. گاهی آنچه که خواب دیده‌ایم واقعی‌تر از حقیقت است و گاهی آنچه که ما حقیقت می‌پنداریم تنها سایه‌ای از خیال است. اما میان این همه شک و یقین فقط یک چیز ثابت است، این که ما همون چیزی هستیم که خود ما باور داریم. جهان سپاس از همکار خوبم بابت معرفی دانشگاه و مخاطبان. در آغاز برنامه امشب با کمال ارادت و اخلاص دعوت می داشته باشم از بانوی عزیز و مهربان، بانوی خوشکلام و سخنور که با نگاه ژرف و مدیریت عالیشان همواره حامی دانشجویان و همه ما بودند و در ارتقای سطح علمی و رفاهی ما همیشه نقش مهمی ایفا کردند. از محترم بانو عادله زمانی، معاون صاحب امور محصلان دانشگاه دعوت می کنم تا با سخنان ارزشمندشان زینت بخش محفل امشب ما باشد. تشکر از شما بانو سالنگی عزیز. بسم رب نور، به نام خداوند نور و آگاهی. به محضر ریاست محترم دانشگاه آنلاین زن پهنیار سالنگی، معاونت محترم امور علمی پهنمرز عرفانی،
اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه آنلاین زن، رؤسای دانشکده‌های 15 گانه، رئیس صاحب تصدی نشرات، ریاست محترم امور اداری دانشگاه، آمرین محترم دیپارتمنت‌های دانشکده‌ای، آمرین محترم بخش‌های نشراتی، اعضای محترم دفتر ریاست، مدیران محترم آمر صاحب انسجام امور محصلین، آمر صاحب انسجام امور اساتید، مدیران محترم سگانه عمومی دانشگاه آنلاین زن و 45 مدیر فعال، پرتلاش و با افتخار ما در امور اداری، تدریسی و امور محصلین. جمله اساتید عزیز، مهمانانی که از داخل دانشگاه و بیرون دانشگاه با ما حضور دارم و محصلین دوست داشتنی ما. سلام ها و درودهای قلبی من به شما تقدیم هست. بسیار خوش آمدیم به محفل بزرگداشت و تقدیر از زحمات بیشائبه همکاران اداری ما در دانشگاه آنلاین زن. بسیار خوشحال هستم که فرصتی داریم که ما امروز در یک محفل کوتاه تنها بخشی از زحمات بیشائبه تمام کسانی که من به ترتیب شما نام بردم بتونیم از اونها تشکر بکنیم و یادآوری بکنیم فداکاری بزرگی که قریب به 150 کارمند اداری دانشگاه آنلاین زن در پشت پرده برای برجا ماندن و برپا ماندن این نهاد آکادمیک تا امروز انجام دادن. ما از جمله من، رئیس صاحب، معاون صاحب، بسیار دیگه از همکاران ما کسانی هستیم که مدام ممکن هست شما ما رو ببینیم و صحبت‌های ما رو بشنوید، اما واقعیتی است که ما تنها بخش کوچکی از تیم بسیار بسیار بزرگ کار و هماهنگی در دانشگاه آنلاین زن هستیم. اگر شما یک قطار در حال حرکت رو دیده باشیم و اگر دانشگاه آنلاین زن قطاری در حال حرکت ببینیم، شما در ظاهر شاید تنها واگن‌های قطار رو ببینیم که پشت سر هم حرکت میکنم و پیش میرم، اما در واقعیت هزاران جزء و هزاران قطعه وجود داره که در هماهنگی با هم باعث ایجاد این حرکت میشن. در دانشگاه آنلاین زن هم به همین صورت هست. تمام همکارانی که من نام بردم کسانی هستم که در طول هفته به صورت 24 ساعته و در تایم استراحتی که در دسترس نیستم در حال ارائه خدمات به محصلین دانشگاه آنلاین زن هست. محفلی که ما امروز داریم تنها ذره‌ای، حتی دقیقه‌ای از زحمتی که اونها میکشن و جبران نمیکنه، اما ما فقط ماییم که به یاد بیاریم که چه کسانی در این مسیر همراه هستند و این دانشگاه اگر امروز بر پا ایستاده چه کسانی دست در دست هم دادم، چه شیرمردان و شیرزنانی در کنار هم ایستادم این دانشگاه ایستاده باشه. من خیلی صحبت طولانی نمی کنم چون امروز روزی هست که ما بیشتر دوست داریم از بقیه همکاران اداری بشنویم و انشاءالله هم در پایان در ادامه مجلس از اونها خواهیم شنید. فقط مایل هستم که صحبت خود رو به اتمام برسونم با غزلی کوتاه از لسان الغیب حافظ شیرازی که من هر وقتی غزل میخونم به نحو بیاد همکاران خود در دانشگاه آنلاین زن میفتم. بسیار همکاران خوبی دارم و همکارانی هستم که تک تک اونها باعث افتخار من هستم. همین لحظه که میبینم بسیاری از اونها کامران کردم و حضور دارم و در خود محفل هستم، حتی اگر کامراهای اینا آف باشه و من حضور اینا رو حس میکنم گرمای قلب خود احساس میکنم، چون اینها کسانی هستم که با من در یک مسیر مشترک و برای رسیدن به یک هدف مشترک همگام و همقدم هستم. صحبت خود به پایان میرسونم با این غزل کوتاه و امیدوار هستم که ما دایی که برداشتیم و بیرق کلانی که بر دوش گذاشتیم بتونیم او رو به قله برسونیم و گرچه که امروز هم به نقاط بسیار خوب رسیدیم و به این هم باور دارم که با حضور تک تک عزیزانی که با ما هستم چنین چیزی ممکن است. بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم، بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم، فلک را سخت بشکافیم و طرحی نو در اندازیم. اگر غم لشکر انگیزد که خون عاشقان ریزد، من و ساقی به هم تازیم که بنیادش براندازیم. شراب ارغوانی را گلاب اندر قدح ریزیم، نسیم عطر
پرور را شکر در مجمر اندازی. یکی از عقل میلافد، یکی طامات میبافد، بیا کین داوری ها را به پیش داور اندازی. بهشت عدن اگر خواهی بیا با ما به میخانه، بهشت عدن اگر خواهی بیا با ما به میخانه، که از پای خمت روزی به حوض کوثر اندازی. ممنون از همه شما و من مایل هستم که از شما بشنوم و تنها یک کلام به همه همکاران عزیز میگم. بسیار با افتخار هست این بخش زندگیمه که شانس همکاری با شما دارم. بسیار ممنون از شما. هغه څوک چې د خلکو د راتلونکي د امید او د سبا لپاره کار کوي هغه یوازې د زمانې انسان نه دی بلکې د تاریخ په زړونو د نسلونو په یادونو او د انسانیت په حافظه کې ځای لري. دا ډول خلک د ستاینې، مینې او دعا مستحق دي ځکه چې د نورو د رڼا لپاره خپل وخت، انرژي او ژوند وقف کوي. له درانه معاون صاحب عادله زماني څخه صمیمانه مننه کوو چې تل یې زموږ د همکارانو ملاتړ کړی. اوس له تخنیکي ټیم څخه هیله کوو چې د همکارانو د تقدیر ویډیو نندارې ته وړاندې کړي ترڅو د دوی هڅې او لاسته راوړنې وستایل شي. که ویدیو رو دوباره پلی بکنین لطفا ویدیو رو پلی بکنین. در غیر از اون بس میریم بخش بعدی، مشکلی نداره، دمیشه بعدا تماشا میکنیم. اشتباه مسیج کردم. اگر که به یک آدم بگویی فوق‌العاده هستی، فوق‌العاده تر از قبل میشه. اگر یکی را به خاطر تلاشش تحسین کنی، بیشتر تلاش میکنه. اگر با یکی بگویی که چقدر قشنگ میخندی، قشنگتر از قبل میخنده. و اگر با یکی بگویی که چقدر زیبا شدی، زیباتر از قبل میشه. و مهمتر از همه، اگر که تو مهربان بمانی، مهربانی این دنیا تمام نمیشه. مزید امتنان دارم از زحمت همکاران بخش تکنیک ما بابت تهیه و نشر ویدیو بسیار زیبا. به دلیل مشکل تکنیکی که پیش شده بود متاسفانه نتونستیم که ویدیو رو تا آخر تماشا بکنیم، اما حتما در جریان برنامه ما ادامه‌اش می داشته باشیم و حتما تماشا میکنیم. در این قسمت از برنامه در احترام دعوت می داشته باشم از معاون صاحب امور دانشگاه آنلاین زن جناب محترم بوهنمل سهیلا عرفانی تا با سخنان ارزشمندشان برنامه امشب
بخشند. معاون صاحب امور علمی، اگر که هستین مایک برنامه در اختیار شماست. تشکر. بله هستم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان و خرد. سلام خدمت همه شما عزیزان، از جناب رئیس صاحب، معاون صاحب، محصلان، اعضای هیئت رهبری، رؤسای دانشکده ها، مدیران محترم ما، اساتید گرانقدر ما و اگر محصلین ما تشریف دارند در این برنامه. جای داره که سپاسگزاری ویژه‌ای داشته باشیم از بخش اداری و بخش نشرات که این برنامه را تدویر کردن به مناسبت تقدیر از همکاران بخش اداری ما. خب خوشبختانه دانشگاه آنلاین زن امروز می‌بینیم که به یک قطب علمی تبدیل شده در بخش تدریس آنلاین و این جای بسیار بسیار خوشحالی و سرافرازی هست، جای افتخار هست که دختران افغانستان و همه در واقع عزیزای ما که در این دانشگاه کار میکنن و به شکل شبانه روز و رضاکارانه دارن تلاش میکنن و از خود مایه میگذارند، توانستند این چرخ را بگردانند و تا به اینجا پیش ببرن. بسیار تشکر میکنم و دست همه شما را با افتخار میفشارم در ارتباط با این مسئله، به خاطر اینکه اگر شماها نمی بودید دانشگاه آنلاین زن هیچ وقت به پای ایستاد نمیشد. اگر زحمت و تلاش تک تک شماها نمی بود در این جایگاه ما دیگه قرار نداشتیم که با افتخار سر خود بلند بکنیم و بگیم که ما داریم برای دخترای افغانستان کار میکنیم، داریم میجنگیم برای دخترای افغانستان و تلاش میکنیم تا اینها به یک آینده روشن‌تر خوشبین باشند، تا آینده خود، سرنوشت خود رقم بزنن با دستان خود، نه با دستان کسان دیگری که بر آنها حاکم شدند. ما ثابت کردیم در این دانشگاه که همه چیز را از صفر دوباره برای دختران و برای زنان نوشتیم و هیچ گونه در واقع سدی نمیتونه راه ما را ببنده و مسدود بکنه. دختران افغانستان ثابت کردند که بدون امتیاز، بدون معاش، بدون کدام در واقع حقوقی که بخوان از کدام جای مطالبه بکنن، خودشان برای آینده و سرنوشت خود دست بالا بزنن و یک دانشگاه ایجاد بکنن، کادر اداری ایجاد بکنن، رهبری بکنن، بخش‌های مختلف، دانشکده‌های مختلف و واقعا ما به خود میبالیم که چنین دخترانه داریم. من واقعا از شوق و از خوشحالی نمیفهمم که چگونه صحبت بکنم در این محفل، به خاطر اینکه در این دنیایی که هر طرف را ناامیدی گرفته، هر طرف را مشکلات و چالش ها گرفته، به خصوص در داخل وطن ما و مردم به شیوه های مختلف با مشکلات دست و پنجه نرم میکنن، اما این دانشگاه واقعا یک روزنه امیدی ایجاد کرده برای همه دختران افغانستان. وقتی که ما پیام ها رو میبینیم، وقتی که ما در واقع استقبالی رو که از دانشگاه آنلاین زن شده میبینیم، متوجه میشیم که چقدر این دستاورد مهم بوده، چقدر این دستاورد تاثیرگذار بوده بر دختران افغانستان. من واقعا خوشحال هستم و افتخار میکنم به تک تک شما و دست همه شما را به گرمی میفشارم. امیدوار هستم که همچنان پابرجا و استوار بمانید، همچنان پابرجا و استوار در خدمت همدیگر باشید، با همکاری با یکدیگر، با احترام و متقابل با یکدیگر رفتار بکنید و هر چقدر که همدیگر حمایت بکنید، هر چقدر که دست همدیگر بگیرید، هر چقدر که به همدیگر احترام بگذارید،
خدا هستند، این وضعیت و شرایط برایشان گلستان میشه. حالا ما و شما هم دقیقاً در چنین شرایط هستیم، در شرایط اختناق و در شرایط در واقع چالش‌زایی که فعلا وجود داره در بحران‌های دنیای کنونی که هر کدام از ما شما قرار داریم، و با این آرامش خاطری که در این دانشگاه ایجاد میکنیم، با این همکاری که همدیگر رو میکنیم، با این خدمتی که به دختران افغانستان میکنیم، در واقع ما یک حالت گلستانگونه ایجاد میکنیم برای وجدان خود، برای روح و روان خود، برای هم نسلان خود و حتی نسل‌های آینده که در افغانستان هستند. و چه چیزی از این زیباتر، چه چیزی از این والاتر و باشکوه‌تر، هیچ چیزی دیگری وجود نداره. دنیا همین است. اگر شما آثار زحمت و خدمت خود را در پیدا شدن لبخندی بر گونه مظلومان و محرومان ببینید، این خودش یک بهشت است، این خودش یک تعالی هست، این خودش یک رسیدن به عالم معنا هست. و چقدر زیبا هست که ما هر کدام ما در شرایط کنونی و در خدمتی که داریم میکنیم در دانشگاه آنلاین زن به این در واقع تعالی و به این بهشت معنایی دست پیدا کردیم و میکنیم و انشالله بیشتر از این و بالاتر از این هم خواهیم رسید. من از تک تک شما عزیزان در هر بخشی که تلاش میکنید و کار میکنید، حالا نام نمیگیرم چون ماشاءالله بخش ها اینقدر زیاد هست که اگر نام بگیری ممکن هست که یکی از قلم بمانه. از الف تا به یا، از جناب پروفسور جناب پاهنیار عبدالفرید سالنگی، مؤسس و رئیس دانشگاه آنلاین زن گرفته، تا جناب معاون صاحب زمانی، تا در واقع تمام مدیرانی که در بخش‌های خدماتی و اداری ما مشغول به کار هستند، از تک تک شما من در اینجا تقدیر و تشکر میکنم و امیدوار هستم که همچنانی که بهشت معنایی رو در این دنیا برای خود ایجاد کردید و پیدا کردید و رسیدید، در دنیای اخروی هم انشالله نصیب شما انمی اجر و پاداش معنوی بگردد و حتما میگردد، مطمئن باشید که میگردد. من بیشتر از این وقت شما رو نمیگیرم. دوستای دیگری هم در میخوان صحبت بکنن. یک بار دیگه از تلاش و توجه همه شما سپاسگزاری میکنم. موفق باشید و همیشه خوشحال. مننه دا یو ساده کلمه نه ده. دا هغه ژوره او خوږه نغمه ده چې نه یوازې زړونه روښانه کوي، بلکې د مینې، قدر او انسانیت اړیکې لار نور هم پیاوړې کوي. مننه د زړه له تله د هغو کسانو لپاره ده چې له اخلاص، صداقت او محبت سره زموږ ژوند ته رنګ او ارزښت ورکوي. له علمي مرستیالې محترمې سهیلا عرفاني نه صمیمانه مننه کوو چې تل یې زموږ د لوړو زده کړو ملاتړ کړي. اوس په درنښت له تخنیکي ټیم څخه هیله کوو چې د همکارانو د تقدیر ویډیو پاتې برخې نندارې ته وړاندې کړي.
خندیدن بزرگترین انتقامی است که میتواند زندگی گرفت. عاشق عاشقی باش، دوست داشتن را دوست بدار و از تنفر متنفر باش. به مهربانی مهر بورز و با آشتی آشتی کن و از جدایی ها جدا باش. جهان سپاس از همکاران بخش تکنیک بابت نشر ویدیوی بسیار زیبا. ما امیدوار هستیم که بتانیم تا آخر این ویدیو رو تماشا بکنیم. به نسبت مشکلات تکنیکی نشد که این بار هم تا آخر تماشا بکنیم. فکر میکنم ادامهش در حال نشر است. بفرمایید همکاران عزیز. تشکر میکنم مزید امتنان از همکاران بخش تکنیک ما باز هم بابت نشر و تهیه ویدیوی بسیار زیبا از معرفی همکاران محترم اداری ما. واقعا کار کردن در کنار این عزیزان مایه بس و خرسندی و افتخار است. در این قسمت از برنامه میخوایم احترامانه دعوت داشته باشیم
تان روشن نگه داشتیم. شماهایی که برای انسانیت و بشریت داریم قلم میزنین و کار میکنین. تقدیر از شما در یک کلام و در یک کلمه بسیار زیاد دشوار است. اما باز هم آنچه که در حد صلاحیت ما هست و همیشه برای همکارانمون میگیم که خداوند براتان در بدر هر کلام و وقت و فرصتی را که به خدمت دختران افغانستان بگذارین اجر و پاداش به شما نصیب بگردد و ما اجر و پاداش براتان از خداوند میخواهیم و در عین زمان به قول عوام برگ سبز توفی درویش، توفی را که به نیابت از مردم افغانستان و خصوصا از زنان افغانستان از خدمتتان دانشگاه این زن تقدیم می‌دارد که یک برگه کاغذ در اصل شاید یک برگه باشه اما ارزش بسیار فراوانی داره که شما هر کدامتان شاید به فرداهای افغانستان با موقف‌ها و پوزیشن و یا هم به سمت‌های بالای قرار بگیرین، اما یک چیزی را که همیشه نخواد در زندگی کن تکرار شود چنین تقدیرنامه‌ای است که امروز میگیریم. چون شرایطی که امروز در افغانستان حاکم است و از دل از این شرایط وقتی که تقدیری از آدرس یک ملت نیازمند میآید ارزشش بسیار بزرگ و بسیار مهم است. هرچند که صحبت‌ها حق مطلب در صحبت‌هایی که جناب منصب امور مسئولان داشتن و منصب علمی داشتن حق مطلب ادا کردن، اما ما هم نیاز می‌بینیم که در این محفل امروز به عنوان کسی که با شما تقریبا 3 سال دارم کار میکنم مواردی را که تجربه دارم و کار کردم یادآور میشم. ما همیشه گفتیم و بار دیگه هم تکرار میکنیم و این ویدیو با آرشیو گذاشته خواهد شد که این همه ارزش‌هایی را که با این شکل گسترده و بسیار بزرگی را که دنیا در حقیقت جاگی شد و نتانست که انجام بده، جامعه ملل و سازمان ملل و تمامی نهادهای حقوق بشری که پسوند و پیشوند زن دارن نتانستن انجام بدن. شما با اعتماد و عزم راسخ ایره ما انجام داد. برای من نشان بدیم که 1000 مردم اونجا بیاید و از اون خدمات مستفید شوند. در حقیقت این همه در دانشگاه این زن تحقق پذیرفته است. ما روزهای اول که کار را آغاز کردیم در هر بخش خودم میرفتم کمک میکردم، راهنمایی میکردم، اما امروز الحمدلله هم
خود هر همکار ما رهبر و مدیریت و مدیریت بخش خودش داره. هر کدامش برنامه جور میکنه، برنامه برگزار میکنه، یک کتله و یک جمع داره مدیریت میکنه. بله، این همه برمیگرده از تعهد بلند و از عزم راسخی که شما داشتید. و چیزی که بسیار جالب است، شما نه تنها خودتان هم کار کردین و خدمات 24 ساعته به مردم افغانستان عرضه کردین که فامیلایتان هم در این خدمات سهیم بودن. هر کدامتان ناوقت شب وقت یا ناوقت از پهلوی یکی عزیزتان در اون وقت شب خواستین که کار کنین و کار انجام بدین، حتما مادر را به تکلیف ساختین، برادر را به تکلیف ساختین، پدر را به تکلیف ساختین. این اونا هم یک جا با شما در کاری که در دانشگاه آیین زن داشت انجام میشد و انجام میشه اونا سهیم بودن. پس ثمرش امروز کاری است که مردم افغانستان با اون باور داره و عملا او را لمس میکنه. آنچه که ما میگیم یک ادعا نیست، این با حقیقت هم راست و ما این را به اثبات رساندیم. وقتی که خبری یا اخبار در تیتر روزنامه های افغانستان عنوان میزنه دانشگاه آنلاین زن با کمیت 17,000 دانشجو و 700 استاد 3 سال خدمت رضاکارانه، این ارزش بسا ارزشمندی است و بسا مهمی است که از دل یک بحران به بار می آید و با کمک و همت دختران افغانستان. در چت جی پی تی یکی از متقاضیان رجوع کرده بود که معلومات در مورد دانشگاه آنلاین زن بگیرد و معلوماتی که بر از این متقاضی داده بود در مورد دانشگاه آنلاین زن اسکرین شات کرد بر ما روان کرده بود. از جمله شرایطی که چت جی پی تی برای گفته بود که یکی از ویژگی‌های خوب دانشگاه آنلاین زن است که کاملا یک محیط آراسته بر فرهنگ و سنت‌های پسندیده افغانستان هستند و اینجا محیط امن برای دختران افغانستان است، به دلیل از اینکه اکثریت همکاران اداری از این دخترها هستند. اون چیزی که من میگم این حرف من نیست، یه حرف چت جی پی تی است که شما اگر باور ندارید میتونید خودتون مراجعه کنید همین لحظه ببینید. بله، یکی از کارهای خیلی خوبی را که انجام دادیم است که ما مدیریت رهبری را به دست دخترها آوردیم. در سطح هیئت رهبری دانشگاه ببینید زنان قهرمان مثل عرفانی صاحب، مثل زمانی صاحب و مثل حیدری صاحب در بدترین شرایطی که کسی برای زن ارزش قائل نمیشه اینا ثابت ساختن که ما رهبر هستیم، مدیریت میکنیم، هنوز هم هستیم، شکست نخوردیم، استوار هستیم و هیچ وقت شکست هم قبول نداریم. اگر به گونه فیزیکی حذف شدیم اما در دنیای مجازی هستیم، بار دیگر سبز خواهیم شد، بار دیگر بر افغانستان برخواهیم گشت، بار دیگر ما در کنار مردای افغانستان به خاطر ترقی، رشد و پیشرفت افغانستان قلم و گام خواهیم برداشت و قلم خواهیم زد. همین گونه در سطح هیئت اداریتان که ببینید اکثریت خانم‌های بسیار زیاد قهرمان دارن، اداره و مدیریت میکنن. همون مقوله که بار یک دستت گهواره و با دست دیگرت قلم یا دنیا را تکان دادن فهمین است که از همکاران اداری ما بارها دیدیم در جلسه اداری همکار اداری ما در پاری از که داره گزارش اداری میده طفل خودش هم داره آرام میکنه. این چیزی بوده که شما هم شاهد بودین و ما هم شاهد بودیم. همین گونه در سطوح پایین‌تری که بحث مدیریت و اداری هست، دختران نوجوانی که بار اول کار اداری میکنن و کار بسا بزرگی را دارن چی میکنن؟ انجام میدن. سمت‌های مختلف دارن و هر کدامش با متعهد و وعده و یا هم عزم راسخی را که داره کار بسیار زیاد ارزشمندی را، خدمات ارزشمندی را انجام میده. 98% مردم افغانستان قدردان شما هستند، کار را که انجام میده. 2% هم یا به دلیل از اینکه مشکلاتی که در افغانستان وجود داره که همه ما با مشکلات روحی و روانی مواجه هستیم یا از آنچه که در افغانستان قبلا اتفاق افتیده است، خدمات به خاطر زنها فقط پروژه بوده است، اونا به دید شک می‌نگرند که کاری را که ما انجام میدیم آیا می هم پروژه است یا نیست. که متاسفانه اونا آگاه نیستند که
اصل کار ما در دانشگاه آنلاین زن کار رضاکارانه و خدمات ما رضاکارانه است. ما گاهی وقت پیامایی را دریافت میکنم از همکاران ما که در تماس با متقاضی هستند. عصبی میشه یک متقاضی، میای حرفای پایین بالا به یک کسی میزنه، در حالت از اینکه فکر نمیکنه کسی که این خدمات برای مرزا میکنه این فقط مسئولیت اخلاقیش داره انجام بده، کنه مسئولیت بیشتر از این نداره. اما با آن هم همون پیام هم ارزشمند است، به خاطر چی که توقعشان است ما به عنوان یک ملت و به عنوان یک حاکمیت است که توقع دارن که ما این ارزش‌ها را برشان باید عرضه کنیم. هیچ وقت دلگیر و خسته از این پیام ها هم نشه. و خوشبختانه یکسریت کسانی که درس میخوانند به دانشگاه شما و اینجا آمدن شامل شدن و ادامه تحصیل میتن، اینا قدردان زحمات شما هستند و هیچ وقت زحمات شما را فراموش نمیکنند. من نمیخوایم بیشتر از این وقت بزرگ ارزشمند شما را بگیرم. زیاد خوشحال هستم که با شما هستم، در کنار شما هستم. با شما کار کردن افتخار است، با شما کار کردن ارزش است، در کنار شما بودن ارزش است، با شما قلم زدن ارزش است. خوشحال هستم که یک تیم متحد، یک تیم ارزشمند، یک تیمی که آراسته با تمامی اصول و معیارات اخلاقی هستند، یک تیم با استعداد که هر کدام مثال یک دانشگاه شده. هر مدیر ما خودش یک دانشگاه هست، هر همکار اداری ما خودش یک دانشگاه هست، هر کدام شما یک دانشگاه هستین، کار میکنین. شما باور داشته باشین در حالی که در سمتایی که شما کار میکنین این توقع و آرزوی یک دختر دیگه هم هست که در این سمت بیاید و شما قهرمانانی هستین که در بدترین شرایط، در تاریک‌ترین جغرافیا چراغ روشن نگه داشتید. من کاملا موافق هستم با صحبت‌های مناسب امور مسئله. آنچه که در ظاهر ما معلوم میشه چند نامی است که شاید یا چند چهره است که دیگرها باید ببینن که ما هستیم، ما فقط یک چیز سمبولیک هستیم، دمرس که گاهی وقت روی اسکرین میید کسایی که در رهبری دانشگاه است. اما کار عقب صحنه است که شما انجام میدید، کار بزرگ را شما انجام میدید. ما فقط همو مسئولیت راهنمایی و یا هم هدایت را داریم که برای شما هدایت کنیم و راهنمایی کنیم، دیگه کار اجرایی را شما انجام میدید. و مطمئن هستم ما برداشتم است که استعدادایی را که در وجود شما میبینم هر کدامتان فردای روز یک رهبر توانمند در افغانستان ظهور خواهید کرد. شما دخترانی هستین که از دل بحران بیرون آمدین. بدون شک هر آنچه که در دل بحران بزرگ شود، در دل سختی ها بزرگ شود، او قوی و بار میاد، پرتلاش و بار میاد، او دیگه شکست نمیخوره و استوار باقی میمونه. که هر کدام شما این معیارات دارین و انشالله که روز هر کدام در سمت‌های بسیار زیاد بزرگی ببینم، سمت ریاست دانشگاه، سمت‌های معینت، وزارت‌ها و حتی به سمت ریاست جمهوری، معاون ریاست جمهوری. این تابوها را یکی دیگه باید بشکنین شما و استوار و پایدار باشه. یک بار دیگر تشکری میکنم از تک تک شما، از همکاری و کارکردهای خالصانه شما، از همکاری که بدون هیچ چشم داشتی هستند و شماهایی که ارزشمندترین چیزهایی را که وقت و انرژی تان است صرف خدمت دختران افغانستان کردین و میکنین. شماهایی که الگو به دختران دنیا هستین. ممنون، سپاسگزارتان. خداوند براتان اجر و پاداش بیشمار نصیب کنه. علاقمند هستم از اینکه تجارب شما را هم بشنوم. اگر در جریان کار صداهای پست بالا یا بلند شده است از ما و یا همکاران دیگه ما در رهبری دانشگاه شما او را بحث کنید، چون اصول داره است و گاهی وقت شاید یک کسی که در از قهر شود که اصلا یه حق ندارش کسی، اما باز هم اگر قهر شده به خاطر راهنمایی شما بوده است، به خاطر از اینکه شما یاد بگیرین بیشتر و خوبتر استوار باشین و خوبتر کار کنین. اما این به معنی از این نیست که خدای نخواسته از کارکردهای شما چشم‌پوشی شود و یا هم به کارکردهای شما به دیده شک نگرفته شود. بدون شک حضور شما، کارکرد شما برای ارزشمند است. ممنون، سپاسگزار همه‌تان. سبز و خرم باشین
میرویم و روانیم و انشالله خواهیم رسید همه با هم. ممنون. هغه ذهنونه چې د روښانه سبا لپاره فکر کوي او هغه زړونه چې د نورو لپاره تپېږي هماغه دی چې تاریخ یې د درناوي په زرینو کرښو کې یادوي. د زړه له کومې مننه کوو له محترم پوهنیار عبدالفرید سالنګي څخه چې د ښځو آنلاین پوهنتون د بنسټ ایښودونکي او رئیس په توګه یې تل زموږ د علم، بدلون او پرمختګ مشعل روښانه ساتلی دی. نن یې هم له مینې، احساس او مسؤلیت څخه ډکې خبرې زموږ د زړه تل ته ورسېدې او زموږ په فکرونو یې د الهام نوې کړکۍ پرانیستله. اوس په درنښت سره له محترم تخنیکي ټیم څخه غوښتنه کوو چې د پوهنتون د اداري ګروپونو د معرفي ویډیو خپرونه پیل کړي.
هرگز منتظر فردای خیالی نباش. سهمت را از خوشی زندگی همین امروز بگیر. فراموش نکن که مقصد همیشه یک جای در انتهای مسیر نیست. مقصد همیشه لذت بردن از قدم‌هایی است که بین مبدا تا مقصد برمی‌داریم. پس چایت را بنوش و نگران فردا هم نباش. از گندمزار من و تو فقط مشتی گاه با جا میمونه. یک دنیا سپاس همچنان دارم از همکاران عزیز بخش تکنیک ما، کارمندان محترم ماموریت تولید ویدیو بابت تهیه بسیار ویدیو زیبا، از معرفی گروپ های اداری دانشگاه، بخش های مربوط دانشگاه آنلاین زن که به شکل بسیار خوبش آماده شده بود. واقعا من لذت بردم. تشکر میکنم همکاران عزیز. در این قسمت از برنامه بسیار مایل هستیم که از شما همکاران عزیز اداری بشنویم، شما که همین برنامه مختص شما تهیه و تدوین شده و من بسیار مایل هستم که تمام شما عزیزانی که در برنامه امشب هستین فقط خاطره هایتان را قصه بکنین که ما هم با ما شریک بسازین که ما هم مستفید شویم از صحبت‌های خوبتان. و به عنوان اولین صحبت و به عنوان اولین کسی که میخوام دعوت بکنم رسما، از بسیار مایل هستم از رئیس صاحب اداری دانشگاه آنلاین زن دعوت بکنم که صحبت‌های ارزشمندشان را با ما شریک بسازن، از خاطراتشان قصه بکنن. بانو نجمه سمکنه ریاست محترم اداری دانشگاه آنلاین زن، شما میتونین صحبت خودتان را داشته باشین و پس از او هر عزیز دیگر ما که میخواد صحبت بکنه از رؤسای محترم دانشکده ها، آمر صاحبان، مدیر صاحبان عزیز، استادان و هر عزیزی که خواهان صحبت هست و خواهان شنیده شدن هست، میتونین که دستایتان رو بالا بکنین. حتما ما نامتان رو به خوانش میگیریم، باز صحبت ارزشمندتان را می‌داشته باشیم. سمکنه صاحب گرامی، مایک برنامه در اختیار شما قرار داره. ممنون از شما مصاحب گرامی. زه هم خپل سلامونه او نیکې هیلې د پوهنتون مشر بنسټي ښودونکی استاد پوهنیار عبدالفرید سالنګي ته، زموږ ډېرې ګرانې مرستیالانې، علمي مرستیاله استاد سهیلا عرفاني، د مسؤلینو چارو عمومي مرستیاله استاد عادله زماني، د مشرتابه او پلاو غړو، زموږ ګران رئیسان، د 15 پانځه رئیسان، مدیر صاحبان او زموږ د نشراتي برخو همکارانو ته او امرانو ته، او زموږ ډېر درنه 15 دانشکدو استادانو ته او درنو زده کوونکو ته، او زموږ درنه میلمانه چې نن ورځې خپرونکي موږ سره یو ځای شوي دي، ټول ته خپلې نیکې هیلې وړاندې کوم. هیله لرم چې ټول به روغ او جوړ اوسئ. د نننۍ ورځې خپرونې ته دوی ته ښه راغلاست وایم، او زه غواړم دې ځای زموږ ټول همکارانو نه یوه منندونه اوسم چې دوی واقعا ډېر زحمت او ډېر زیار کاږي. لکه څنګه چې تاسو ګورئ زموږ ټولې خپرونې چې مخته ځي، د دې ټولو د شاته لاس ستره بریا او زموږ د همکارانو ده. لکه نن ورځې به خپرونه چې تاسو ګورئ، د دې تر شا زموږ همکارانو ډېر زیات زیار باسلی چې څه وکولی شي تاسو ته یوه ډېره په زړه پورې خپرونه وړاندې کړي. او د دوی نه زه د زړه کومې مننه کوم چې دا 2 کاله پوهنتون سره لاس په لاس دوی کار کوي، زیار باسي، شپه او ورځ اصلا په نظر کې نه نیسي، فقط کار کوي د نجونو لپاره، د هغه نجونو لپاره چې د زده کړو څخه محرومې شوي دي او د زده کړه سهولتونه ورته نشته تر څو چې دوی زده کړې وکړي. ولې دا اوس د ښځو آنلاین پوهنتون ثابته کړه چې نه، موږ کولی شو په مجازي ډول آنلاین په شکل هم ډېرې ښه او په زړه پورې خپرونه او درسونه خپله ټولو هغه نجونو ته چې د درس څخه محرومې شوي ورته وړاندې کړو. او دې ځای نه زه غواړم منندوی همچنان د پوهنتون مشر بنسټي ښودونکی استاد پوهنیار عبدالفرید سالنګي څخه وکړم، ځکه دا یوه ډیوې په شان زموږ د نجونو ژوند ته راغلی. کله چې تعلیم زده کړې د دروازې د نجونو په مخ وتړل شوې، د نجونو ژوند کولی شو وایي داسې شو لکه د یوه توره تیاره، لکه یوه کوټه چې توره تیاره شي، اصلا پکې یو لایټ پکې نه وي چې ته پکې روښانه کړې او څه شی پکې وګورې، لکه یو انسان چې ړوند وي داسې یو شی. ولې پوهنیار صاحب د یوې ډیوې په شان هغه توره تیاره کوټه یې موږ ته روښانه کړه. او زه ډېره خوشحاله یم چې نن په د ښځو آنلاین پوهنتون کې ریاست بخش کې کار کوم. لومړی چې زه ښځو آنلاین پوهنتون ته راغلم، زه یوه زده کوونکې وم، د مالجوي زده کوونکې وم چې زما آخري سمسترونه پاتې شوي وو، او زما یو صنف کې نمایندګي تر غاړه وه، ما نمایندګي مخته وړله. بعد د هغه پوهنیار صاحب ما ته وویلې چې کولی شو موږ سره مدیریت کې کار وکړې، او ما ته وویل زه تعهد درکوم که ته موږ سره تعهد ولري او تر اخره پورې موږ سره کار وکړې، زه به تا ریاست برخې ته حتما رسوم. او نن تاسو ګورئ چې پوهنیار صاحب خپله هغه وعده هم پوره کړه، او زه نن د ریاست په برخه کې هم یم. ما د مدیریت څخه شروع کړې وه، لومړنۍ
تجربه زما دې برخه کې زه یو محصله وم چې طبي محصل طبي شیانو سره مې سره کار و مریضانو سره او دو شیانو سره مې سره کار و د اداري برخه کې مې اصلا تجربه نه درلودله ما د مدیریت څخه شروع کړ لومړنی پیل مې د ارواپوهنې پوهنځي کې و چې مالته خپل کار پیل کو اول ته هم زه غواړم دې ځای کې هم د استاد عزالله زماني څخه د روانشناسي پوهنځي رئیس او د محصلینو چارو عمومي مرستیال څخه هم مننه وکړم دا زما ماته یوه اتلې غوندې وه زما الګو ده په هره برخه کې ځکه زه یې همیشه سپورټ کولم زه تشویق کولم چې هیڅ وخت تسلیمه نشم او په ټولو شرایطو کې په سختو شرایطو کې هم کوم هدف او کومه هیله چې زه لرم هغې ته ځان ورسوم او ما سره ډېره مرسته کړې تر څو چې زه دې ځای ته رسېدلی یم او دې ریاست تر شا مې هم د معاون صاحب لاس ده ځکه هغې ما سره ډېره همکاري کړې او د دې تر څنګ نور همکاران هم چنان و دا به م هېر نه کړم چې نور همکاران هم وو چې په دې برخه کې ما سره ډېره مرسته وکړه ما ته یې لارښوونه وکړله او تر څو چې زه دې برخه ته راورسېدم او تر کومه چې تر اوسه پورې زه د ښځه آنلاین پوهنتون کې یم واقعا کله ورې ځینې همکاران ځینې دوستان راته وایي تر اوسه پورې چې په ښځه آنلاین پوهنتون کې تر اوسه پورې دې کله تصمیم نه ده نیولی چې ووایي چې پرېکړه دې کړې وي چې زه غواړم د پوهنتون پرېږدم یا ستړې شوې یم کار یې ډېر ده یا نور دلایل ما به ورته ویلې چې نه یوانی شی چې په عمر کې ما شاید ډېر شیان په عمر کې زه پښیمانه شوې وم ویلې مې وي چې کاش دا کار مې نه کولو ولې کار کول په ښځه آنلاین پوهنتون کې لومړنی شی ده چې زه هېڅ وخت نه پښیمانه نه یم شم تر اوسه پورې هر څومره چې زه مصروفه اوسم هر څومره چې کار ډېر د بیرون کار ډېر شي د کور کار ډېر شي یا د پوهنتون کار ډېر شي هېڅ وخت په ذهن کې مې دا آیډیا نه جوړېږي چې زه وایم چې زه باید پوهنتون پرېږدم او نور راباندې بوج ده او نور نه کولی شم یا کارانه کار بس ده نور زه نه کولی شم نه کله چې موږ عهد و تعهد وکړو د دې لپاره د نجونو لپاره مو که د کوم منفعت مالي بخش لپاره مو نه کوم معنوي اړ مو پکې نظر کې ونیولو هغه هم د نجونو لپاره ځکه زه یوه نجلۍ وم زه تحصیل څخه محرومه شوې وم زه پوهېدم ما حس کولو هغه نجونې چې درس څخه محرومې دي څنګه حس لري د هغوی په ځان مې ځان کېښود او ومې ویل چې کله چې اوس فرصت لرم هر څه مې په اختیار کې دي ولې باید دا فرصت لاسه ورکړم ولې زه باید هغه نجونو ته چې خپلې همجنسې مې د هغوی سره کومک ونه کړم او زه ډېرې خاطرې لرم د همکارانو څخه د محصلینو څخه ټولو سره واقعا ښې تجربې ښې خاطرې هم شته الحمدلله کومه داسې غمګونې خاطره نه لرم چې زه وایم چې دا ډېره خرابه او زه ښځه آنلاین پوهنتون کې ځم ځینې به وې ځینې حصې هغه چې کله به جګر خون کننده و هغه چې ډېر سړی خفه کوي هغه ده چې کله همکاران مونږ نه ځي کله چې ځینې همکاران په ډېرو دلایلو باندې چې خپله درلودل پوهنتون به یې پرېښودو دا واقعا سخته ده ځکه هغوی سره موږ نوې بلدیږو او بیا ګوري چې هغوی موږ سره ځي او کله چې نور همکاران سره نوي راځي او موږ سره کار کوي او موږ ورته کوم شیان چې موږ زده دي ورته ښیي هغوی زده دي موږ ته ښیي او واقعا دا ډېره په زړه پورې ده او ډېر خوند کوي اوس د ښځه آنلاین پوهنتون ټول کادر داسې شوی لکه یوه کورنۍ یو غړی چې کله یو چېرته نه وي څنګه د سړي زړه ورپسې خوږېږي همداسې اوس پوهنتون موږ ته شوی کله چې یو همکار مو نه وي او کومه یوه نه وو یا لاړو شو واقعا ډېر انسان داسې مایوسه کېږي ورپسې خفه کېږي چې یعنې څه وخت به راځي یا څه وخت به دا برته موږ سره کار کوي او زه ډېره خوشحاله یم چې نن د ښځه آنلاین پوهنتون یوه غړې یم او نجونو ته کار کوم خپلو ګرانو اتلو همکارانو تر څنګ او اتلې همکارانې اتلان هم ویلی شو ځکه زموږ په رس کې موږ ډېر درانه رؤسا لرو او زموږ رئیس صاحب او زموږ د مشرتابه او پلاو غړي ځانو سره لرو او واقعا د دوی شتون موږ سره د دې باعث کېږي چې موږ وکولی شو نور هم ورځ په ورځ ښه مخته لاړ شو او کارونه مخه یي او په دې حصه کې تاسو ټوله ګرانو زده کوونکو څخه هم هیله کوو چې موږ سره لاس په لاس واوسئ موږ سره همکاري وکړئ کله چې موږ بسته برنامې یا هر تقویتي برنامې تاسو ته وړاندې کوو تاسو یې موږ سره تر لاس په لاس اوسئ موږ سره همکاري وکړئ په هنګام اوسئ پوهنتون سره همکارانو څخه تاسو چې همکارانو سره تاسو وکولی شو تاسو ته ښې برنامې او ښه شایان د تحصیل او زده کړې لپاره درته فراهم کړو بیا هم تاسو ټول څخه مننه چې نن ورځ خپرونه کې مو ګډون وکړو او د همکارانو څخه هم ډېره زیاته مننه زه غواړم منندوی اوسم دوی څخه چې ډېر زیار او زحمت کاږي تر څو د پوهنتون هره تعلیمي برخه په ښه ډول مخته ورسوي بیا هم تاسو ټول څخه مننه او د نشراتي برخه همکارانو څخه یوه نړۍ مننه چې دوی ډېر
کاږي چې هره جمعه موږ برنامې لرو، لکه نن خپرونه چې ډېره په زړه پورې آماده کړې د دوی څخه د زړه له کومې مننه کوم او ډېره مننه ستاسو ټولو څخه، او انشاءالله چې یو ورځ به د ښځه آنلاین پوهنتون په یو ډېره جګه لوړه جایگاه کې وګورو، انشاءالله هغه ورځ به هم راځي. یو ډېر ښه شعار ده چې رئیس صاحب همیشه وایي روانه‌ای ما میرویم و میرسیم و انشاءالله به منزل مقصود خود خواهیم رسید، ولی با همکاری همدیگر همچی یک چیز واقعا اتفاق خواهد افتاد. بازم ممنون و سپاسگزار از همتان، تشکر از اینکه حضور پیدا کردید. ممنون از همکاران عزیزم همچنان. دا پوهنتون د مینې او پوهې کور دی. د زده کړې هڅې او ضرورتیا زور دی. ښځې دلته جوړیږي د بدلون رهبري. ښځه دلته جوړیږي د بدلون رهبري. په تعلیم باندې ویاړي دا کورنۍ. د زړه له کومې مننه کوو له محترمې نجمه څمکنۍ څخه چې د اداري چارو د سمون، همغږۍ او همکاري په برخه کې له هیڅ ډوله هڅو دریغ نه دی کړی. د هغې مهربان حضور او مسؤلانه کړنې زموږ د ادارې لپاره همیشه یو مثبت الهام پاتې شوي دي. اوس چې زموږ له نورو قدرمنو همکارانو څخه څوک د زړه خبرې، نظریات یا پیغامونه لري، کولی شي لاس پورته کړي تر څو مایک ورته وسپارو او له خبرو یې برخمن شو. موږ خوښ یو چې ستاسو غږ واورو. اوس درنو میلمنو، د کمپیوټر ساینس محترم مدیر او د ویډیو تولید محترمه آمره سوسن عظیم، مایک ستاسو په اختیار کې دی. مهربانی وکړئ. به نام آن که نامش آرامش است، یادش روشنی دل هاست. دستهایی هستند بی صدا بی نام که ستون ان بیان که دیده شوند و دلهایی که در تاریکی کار روشنایی می سازند برای صدها جان. سلام و درود خدمت ریاست دانشگاه پوهنیار عبدالفرید سالنگی، معاون صاحب علمی سهیلا عرفانی، معاون صاحب امور محصلان بنو عادل اعضای هیئت رهبری دانشگاه، رؤسا، آمرین، مدیر صاحبای گرانقدر، اساتید و محصلین عزیز، همکاران پرتلاش و همراهان دلسوزم دی خانواده بزرگ. امروز ما سوسن عظیم اینجا آمدیم نه تنها به عنوان مدیر امور محصلان، نه فقط آمر تولید ویدیو، بلکه به عنوان دختری که از دل درد و آرزو محصلی که زمان با تردید وارد صنف‌های آنلاین شد و امروز با افتخار کنار شما ایستاده هستم. اجازه بدین که قصه های کوتاه داشته باشم از خاطرات گذشتیم که روزایی که جدیداً به دانشگاه پیوسته بودم. روز در نیمه شب هنگامی که تدوین یکی از ویدیوهای درسی را میکردم، پیام دریافت کردم که دختر نوشته بود وقتی صداها را میشنوم و تصویر استاد را میبینم احساس میکنم دنیا هنوز جای خوب است، در حالی که شکستم، پای برای ایستادن ندارم، نفس برای کشیدن ندارم و امید برای فردا. شما نمیدانید ولی این ویدیوها نجاتم دادن. آن شب مثل امشب آرام گریستم، نه از خستگی که از شکر، از اینکه سهم کوچک دارم در روشن کردن چراغ دانایی برای دختر در دورترین نقطه خاک. همکاران نازنینم، شما قهرمانان بی‌نام و نشان هستید. شما بودین که با حوصله و به پیام‌ها پاسخ دادین، با دقت برنامه‌ها را تنظیم کردین، با دل پاکتان سایه شده بر سر دخترایی که گاه فقط یک پاسخ گرم می‌خواستند تا دوباره به مسیر خود باز بگردند. به عنوان همکار از شما سپاسگزار هستم و از کسان سپاسگزار هستم که دوش خودم در این مسیر پا گذاشتن و به عنوان محصل شما سپاسگزار هستم که شما مرا دیدین، شنیدین و باور کردین و همچنان تنها نگذاشتین. و میخوایم در آخر با یک شعر سخنان پایان بتم که ما نه فقط همکاریم، نه فقط همراهیم، ما زنان باوریم، ما چراغ راهیم، دست در دست امید، دل به سوی فردا، می رویم از دل شب تا طلوع فردا. گرچه دنیا سرد بود، ما نفس گرم شدیم، از دل سختی گذشتیم، عاشق و نرم شدیم.
ساده گفتیم ولی سخت جنگیدیم ما. در سکوت شب رسیدیم به صدای فردا. با هم و برای هم در مسیر روشنی، به حراس از تن و در خشم آسمانی. ما روانیم، می رویم و می رسیم ای رفیق، دل به دل، پا به پا تا افقهای عمیق. تشکر میکنم. یک جهان ممنون. صحبت‌های بسیار خوب و ارزشمند همکار عزیز و گرامی ما، عامر صاحب محترم تولید ویدیو و مدیر صاحب امور محصلان دانشکده کامپیوتر ساینس ما. تشکر میکنم مدیر صاحب عزیز از اینکه تجربیات خوبتان را با ما شریک ساختن یک دنیا ما. همکاران محترم اداری برنامه شما هست. ما بسیار مایل هستیم صحبت‌های خوبتان را داشته باشیم. لطفاً دستایتان را بالا بکنین و از صحبت‌های ارزشمند و خوبتان ما را مستفید بسازید. من را واگذار میکنم در اختیار مدیر صاحب امور محصلان دانشکده استماتولوژی محترم بون. بسم الله الرحمن الرحیم. میخوایم سلام خدا با نام الله شروع کنم. به نام آن که هستی از عدم کرد، زلال علم جاری از قلم کرد. به نام آن که جان آفرید، سخن گفتن هم در زبان آفرید. درخت دانش از جان می روید، دل دانا به ایمان می روید. ز نور علم شب روشن شود، جهان از جهل به امن و وطن شود. به علمت این جهان آباد گشته، دل انسان ز ظلمت شاد گشته. نه شمشیر از نظر علم است زور، گشاید بنها را همچون نور. طلوعش صبح امید بشر است، چراغ رای فردای سحر است. مردم حضرت، عرض درود و سلام خدمت رئیس صاحب محترم ما عبدالفرید سارنگی، خدمت معاونین عزیز ما، خدمت عامر صاحبان عزیز، مدیر صاحبان عزیز و همچنان تمام حضاری که اینجا حضور دارن. امید از اینکه همتون جور و صحتمند و سرحال باشین. خب من در قدم اول میخوایم که اینجا من حیث یک دختر خانمی که واقعا ما باعث افتخار برام است که اینجا من حیث یک دختر میایم خدمت میکنم به همجنس خود و دست همجنس خود میگیرم و بر از او یک خدمت یا یک کمک ارائه میکنم. این واقعا بر من جای افتخار است و ای که از من بر همجنسم یک کمک میرسه، یک خیر میرسه، این واقعا بر من جای. مدیر صاحب عزیز صدایتان را نداریم متاسفانه. اگر موقعیتان را تغییر بدین صدایتان را داشته باشیم. مدیر صاحب صدیقی اگر که صدای ما دارین، فعلا ما صدای شما را نداریم. فکر میکنم که اینترنتشان دچار مشکل شده. تا زمانی که مشکل مدیر صاحب حل میشه. صدای ما داریم؟ بله مدیر صاحب بفرمایید. بعد من چون یک از اساتید همراه ما بودن، ما اونها رو خیلی هم دوست دارم شخصا و فعلا متاسفانه کدیجا رفتن. رئیس صاحب دانشکده قابلگی بودن. خب من با اینا صحبت کردم، باز اینا بر من گفتن که میتونی بیایی در دانشگاه آنلاین زن درس بخوانی. چون من خودم شخصا یک آدم هستم کنجکاو هستم. وقتی یک جایی که من میخوایم درس بخونم یا جایی که برم باید درباره از اون معلومات داشته باشم. خب من خودم هم شخصا بار اولی که میخواستم اینجا بیایم رفتم در گوگل سرچ کردم درباره دانشگاه آنلاین زن و وقت من فیسبوک هم داشت، اونجا هم رفتم دانشگاه آنلاین سرچ کردم و تمام پیجاش اینا دیدم. بعد از اون در جمعی پیدا کردم و بعد از اینکه من پیش از اینکه شامل به دانشکده شوم درس آغاز کنم، من حیث همکار خود رئیس صاحب دانشکده قابلگی مرا در دانشکده قابلگی آورد. خب من با قدر به کامپیوتر اینا دسترسی داشتم و بلدیات داشتم ولی استفاده نمی کردم و این فرما یک تجربه خیلی جدید، خیلی نو بود که من
کار کردم با کامپیوتر. البته بعد از شاید باورتان نشه که بعد از 7 سال یا بعد از 6 سال من دوباره رو به کامپیوتر کردم، رو به کارهای آنلاین کردم و کارها را پیش بردم و این واقعا خیلی خوشایند بود، خیلی یعنی دلچسب بود. و اون زمانی که من برای بعضی از مسئولین مسیج روان میکردم یا اسنادشون رو میخواستم یا دوباره اونا رو اد میکردم به گروه، ازشون پیام‌های خوب هم دریافت میکردم که برای من واقعا جای افتخار بود. بعد از که نیاز به از این شد که باید یک مدیر من حیث امور محصلان در دانشگاه استوماتولوژی باشه. واقعا توقعی از اون نداشتم که من میتونم من حیث یک مدیر کار کنم. شاید خوشحالی من از صدایم بفهمید که من چقدر خوشحال هستم. بعد از اون برای من خودم مسیج کرد، رئیس مسیج کردن گفتن که میتونیم مدیر شوی، کارهای مدیریتی را پیش ببری. اول خیلی برام جالب بود و کلا هنگ کرده بودم. باز من گفتم بله استاد میتونم، چرا نمیتونم، کوشش خودم میکنم. ان شاء الله اعتمادی که شما بر من کردین یا هم اعتمادی که بر من دانشگاه کرده ان شاء الله در زمین نمیذارم و تا حد آخر کوشش خودم میکنم و زحمت خودم میکشم. بعدش بر من گفتن پس درست از خیبیا اینجا من حیث مدیر امور محصلان باش. زمانی که خود رئیس های برای من مسیج کردن و مرا معرفی کردن و من خود برشون معرفی کردم، میفهمین شاید امیان احساس خوشی من درک کنین. من بیخی در کلان در لباسای خود جایی نوشتم، یعنی خیلی خوشحال بودم، به حد اندازه خوشحال بودم که من میتونم آخر یک کمک کنم به یکی و همچنان بتونم اینجا به چندین هزار دختر من کمک کنم و من حیث یک مدیر کار کنم و این برای من بسیار کلان افتخار بود. و افتخار برای من بود که سر من یک کسی که واقعا مرا یعنی نمیشناسه، دانشگاه من رو نمیشناخت، یعنی یک کسی که نمیشناخت برای من اعتماد کردن، برای من اعتماد کردن و برای من مسئولین سپردن، یک سمت سپردن که من باید این واقعا به مو چیزی که حقش است پیش ببرم. و مدت 1 سال یا بیشتر از 1 سال که میشه که من در اینجا کار میکنم، باور به خدا کنید که من اکثریت کارا رو اصلا یاد نداشتم. گزارش دادن من یاد نداشتم. درست است من علاقه داشتم به کار کنم، من گزارش دادن یاد نداشتم. من مثلا چون 7 سال یا 6 سال میشد من از کارهای کامپیوتری اینا دور بودم، چون کار نمیکردم، من با اونا کار نکردم. برای من دوباره ریویو شد، دوباره نیو شد، من تونستم که با اونا کار کنم. یعنی این قدر که دانشگاه آنلاین زن به من کمک کرد، یعنی من باورم نمیشه که من امروز به این جایگاه رسیدم. بعضی اوقات بعضی کورس‌ها میکنن درس میخونی، میگم ها درس میخونم در دانشگاه آنلاین زن، باز میگن که چی کار میکنی؟ میگم مدیر هستم. طرف ما ایران میمونن میگن تو مدیر هستی، میگم ما باز بعضی از کارهایی که توضیح میدم، بعد از کارهایی که به کامپیوتر مربوط میشه اینا میشه، باز پرسان میکنن که یعنی قبلا جای کار کردی یا کار میکنی؟ و من به افتخار میگم بله من در دانشگاه آنلاین زن مدیر هستم. این برای من واقعا کلان افتخار است. و همچنان از اساتیدی که اینجا درس میتن، از مسئولینی که واقعا اینجا هستن و آمرین عزیز، رؤسای عزیز، همه از اینا واقعا یک شخصیت های به حد اندازه عالی هستن. در هیچ جای از افغانستان من ندیدم که وبینارهای یا سمینارهای رایگان کنن، اما اینجا بدون چون و چرا، بدون هیچ گپی وبینارهایی را برگزار میکنن که این کلش به فایده خود محصل است. من خودم شخصا وقتی که در سمینارها وبینارها حضور پیدا میکنم، خودم خیلی چیزا یاد میگیرم. من میخوایم اینمی را یاد بگیرم و خودم که مثلا شخصا شفاخانه میرم یک جای دیگه میرم، این چیزا را که یاد داشته باشم دوباره به یکی دیگه انتقال میتونم و این باعث افتخار است برای من. و باز هم من جهان سپاس، تشکر یک جهان قلبا صمیما من تشکری میکنم از اینکه واقعا بر ما قدر افتخار دادین و ما را سمت دادین، ما را نام دادین، ما را ارزش دادین و امروز بر ما همچین محفل را برگزار کردین. واقعا تشکر میکنم قلبا از رئیس صاحب محترم ما، از معاونین عزیز ما، از رؤسا و آمرین عزیزی که اینجا حضور دارن. و تشکر همچنان بسیار بسیار زیاد و کوشش میکنم که به تعهد خود استاد باشم تا که خون در رگم است، تا که شیمه و حوصله دارم، تا که من زنده هستم. امیجا من خدمت میکنم، در خدمت محصولین عزیز هستم، در خدمت همجنسان عزیز خود هستم و کوشش میکنم حد آخر امیجا خدمت کنم. با عرض سپاس و تشکر ما میرویم و روانیم و انشاءالله تعالی میرسیم. تشکر میکنم مدیر صاحب عزیز، ممنون. صحبت‌های شیرین و خوشایندتان، سلامت باشین. مایک برنامه را واگذار میکنم در اختیار عامه صاحب دپارتمنت مشاوره دانشکده روانشناسی و رئیس دوره کلینیک مشاوره دانشکده روانشناسی. عامه صاحب بزرگوار بانو مزاری عاطفی، بفرمایید. مایک. بسم الله الرحمن الرحیم.
عرض سلام و درود و حرمت دارم خدمت جناب رئیس صاحب پوهنیار عبدالفرید سالنگی، معین محترم هر یک، بانو سهیلا عرفانی و همچنان محاسب امور محصلان و ریاست دانشکده روانشناسی بانو عادله زمانی. با معذرت که من برق رفت و نمیشد که کامera را بیشتر از اول برنامه آن بود، ولی خب بنابراین که در استان تهران فعلا برق موجود نیست نتونستم کامera را دوباره آن بکنم. ولی خواستم در میان صحبت های مدیر صاحبان پرتلاشمان من یک صحبت کوتاه داشته باشم که در جهانی که هر لحظهش در رفت و آمد است و در روزگاری که واژه ها گاهن فراموش میشه، امروز یک سپاس را به معنای واقعیش میتونیم زنده بود و همچنان یکی از تلاش های همکاران گرامی در بخش های اداریمان که چیزی فراتر از وظیفه همیشه انجام دادن و این تلاش هایشان نماد یک تعهد درونیشان هست و رشته است که کاملا ناپیداست از وجدان و از عشق و ای که زحماتشان شب و روز را زحماتشان شب و روز را نمیشناسه، به اون که حتی دیده شوند مسیر آموزش را بر همجنسانمان در سطح افغانستان و حتی بیرون از افغانستان همچنان هموار ساخته. ما در رشته روانشناسی یک چیز هست که ما همیشه مختمی که روان آدمی نیازمند نظم و معنا و آرامش هست، ولی همکاران ما در این دانشگاه نظم و آموزش را و آرامش را معنا دادن و این معنا دادنشون را هم به صورت هدیه تقدیم کردن. قسمی که در سکوت سیستم ها و در نظم پرونده ها و در صبر پاسخ ها به اون که حتی دیده شوین همیشه بودیم و امروز همگی میبینه و میدان. جا دارد که اینجا ما از عمق جان یک سپاسگزاری داشته باشم و انشاءالله که رضایت و پاداش های شب بیداری هایتان و دعاهای خالصانه دانشجویانی که هرگز شاید نشناسه شما را ولی برکت راهتان باشه و به نیابت از تمام کسانی که صدای شما را میشنوه و حتی شاید نامتان را هم ندانه جا دارد که من سپاسگزاری داشته باشم. پیوستن ما به دانشگاه آنلاین زن البته برای اولین بار وقتی که من دیدم پیام گذاشتم بابتی که من ادامه تحصیل داشته باشم در مقطع ارشد بود یا ماستری، ولی از همکاران که در مسنجر پاسخ دادن گفتن که چون شما فارغ التحصیل هستین میتونید من حیث همکار باشید و من خوشبختانه در دانشکده روانشناسی من حیث استاد برای اولین بار کار را آغاز کردم و بانو همراز فیضی بودن که من پیام دادم. ولی بعدها رفته زمانی که دانشکده روانشناسی به 2 دیپارتمنت آمد و شعبه بندی شد و ما دیپارتمنت ایجاد کردیم در دانشکده، بنابر ملاحظاتی که رئیس صاحب بانو عادله زمانی، رئیس صاحب عبدالفرید سالنگی و همچنان محاسب امور علمی داشتن و البته انتخابی که رئیس صاحب داشتن و لطف کردن و از بزرگواری خودشان مرا لایق سمت دانستن در دیپارتمنت روانشناسی در دانشکده روانشناسی دیپارتمنت مشاوره را عملیات دیپارتمنت را به عهده گرفتم. من یک بار دیگه هم بر حساس یادآور شدیم که با من خیلی جالب بود و غیر قابل باور بود که وقتی پیام دیپارتمنت و اینکه خودم من رئیس امور دیپارتمنت هستم را برای اولین بار در گروه اساتید دانشکده روانشناسی دیدم و باورم نمیشد که در میان آن هم اساتیدی که حالا شاید از نظر اسناد و مدرک بلندتر از ما بودن من رئیس امور دیپارتمنت انتخاب شدیم و ما جای بس و افتخار بود که در کنار تدریس بتونم اموریت را همچنان به پیش ببرم. اما دانشگاه رفته روز به روز محصلین تعداد زیاد می شد و ما هم متوجه مسائل و موضوعات در صنف شده بودیم. قسمی که اساتید می آمدن و از سایر دانشکده ها پیام می گذاشتن مبنی بر اینکه محصلین ما مشکلات دارن یا دغدغه هایی دارن یا در قسمت یادگیری یا در قسمت حاضر شدن در صنف، در قسمت سخنرانی و صحبت کردن و سایر بخش ها و ما همیشه نگران هستیم از اینکه
اینها از نظر روانی هم زیر فشار هستند و طبیعی بود. این فشارها و اختلالاتی که در میان دختر خانم ها در افغانستان بود، نظر به اوضاع و شرایطی که جریان داره و جریان داشت، حالت طبیعی بود. بنابر همین ما همکارانی که در دانشکده روانشناسی بودیم تصمیم بر این گرفتیم که خب حالا ما میتونیم یک کلینیک هم داشته باشیم و خوشبختانه 11 ماه قبل نزدیک به 11 ماه البته کلینیک مشاوره در دانشکده روانشناسی زیر چتر دانشگاه آنلاین زن برای اولین بار شروع به فعالیت کرد و خیلی خرسند هستیم که امروز ما با داشتن بیش از 6 دوره های 2 جلسه‌ای، 4 جلسه‌ای و 6 جلسه‌ای، کارگاه‌های تخصصی و غیر تخصصی و مشاوره نزدیک به 900 نفر بر محصلین دانشگاه آنلاین زن تا فعلا خدمات داشتیم و خیلی خرسند هستم که امروز من از سمت آمریت دیپارتمنت و ریاست دوره کلینیک صحبت میکنم. انشالله که بتانیم با فعالیت های بیشتر دانشگاه را توسعه بدیم. قسمی که من در سخنانم یادآور شدم، بازوی این دانشگاه مدیر صاحبان ما هستند و کسانی که آمدن و دانشگاه را ایجاد کردن، من حیث یک دختر افغان از تک تکشان سپاسگزار هستم، چون که امروز زمانی که ما در افغانستان حالا در هر موقعیتی از دانشگاه صحبت میکنیم و همه میگن بسته است، ولی ما میگیم نه، شما در خانه باشین درس هست، شما فقط حاضر باشین به درس تلاش بکنین با هم درس هست، شما خودتان پشت کار داشته باشین مکان به خاطر تجربه و رشد هست. و جای بس خوشحالی است که ما با تیمی که در کلینیک داریم، قسمی که رئیس همچنان شاهد هستن، در جلسات و در برنامه هایی که داریم از سراسر افغانستان برنامه ها را به پیش میبرند. حالا در بخش تکنیک، در بخش گردانندگی، هفته گذشت در گردانندگی ما از 2 ولایت متفاوت، از ولایت زابل و ولایت غزنی گردانندگی داشتیم، نه از کابل یا مرکز یا شهرهای دیگه، بلکه از 2 ولایتی که کلا دوردست هستن و از مرکز هم خیلی دور هستن. و این یعنی که اگر دانشگاه کابل به همون تاریخی که داره، به همون عظمتی که در دوره البته قبلا داشت داره و یا هم داشته، امروز دانشگاه آنلاین زن بزرگتر از او فعالیت داره. چرا؟ چون در دانشگاه کابل تمام کسانی که میرفتن کسانی بودن که در کابل حضور داشتن، در شهر حضور داشتن، میخواستن یا نمیخواستن باید خودشان را مطابق به همون شرایط دانشگاه کابل عیار میکردن و میرفتن، به همونجا بود و باش میداشتن و میرفتن. ولی امروز ما زمانی که صحبت میکنیم میگیم که دانشگاه سراسری افغانستان دانشگاه آنلاین زن، یعنی که ما 34 ولایت رو با خود داریم و نیاز نیست اونا به کابل بیاین یا به بلخ بیاین یا به ننگرهار بیاین و نیاز نیست که ما به هرات و باستان همچنان تشریف فرما شوند. فقط کافی است که با یک لینک جوین شوند و با یک لینک به صنوف بپیوندند و به همین صورت هم درس ها به صورت معیاری، هم خدمات متفرقه در کنار درس ها به صورت معیاری و هم اساتید از بخش های متفاوت، از کادرهای علمی دانشگاه ها، در بخش های طبی از شفاخانه ها، در بخش های تدریسی از اساتید دانشگاه و مکاتب، مترجم، مؤلف و هر آن عزیز و بزرگواری که در طول دوره تحصیلی و تجربه‌ای خودش اندوخته های داره را امروز به صورت کاملا رایگان بدون هیچ نوع در نظر داشته در خدمتتون قرار میده. و جای بس سپاسگزاری هست از جناب پارنیاف صاحب عبدالفرید سالنگی، بانو حیدری گرامی، بانو سهیلا عرفانی و همچنان رئیس صاحب بانو عادله زمانی که ماموریت امور محصلان را هم به عهده دارند، مدیر صاحبان دانشکده های ما که 45 مدیر صاحب در 3 بخش الحمدلله فعالیت دارند و موفقانه می‌درخشند و ما می‌بینیم. بخش های آمریت نشرات ما که تصدی نشرات واقعا زحماتشان همیشه بی‌شایبه بوده، همیشه بی پایان بوده و در بخش های متفاوت همکاری های زیاد داشتن و از اساتید گران ارجی که آمدن و آمریت های دیپارتمنت را به عهده گرفتن و در کنار فعالیت هایی که قبلا داشتن و من حیث استاد و مدرس تدریس میکردن، امروز آمدن و من حیث امور دیپارتمنت همچنان فعالیت دارن. از تمامشان و به نمایندگی از دختران افغانستان سپاسگزاری میکنم و دستان پرمهرتان را از دور میفشارم.
و امیدوار هستم که اجر اخروی و دنیوی نصیب هر یکتون شود و بابت زحماتی که میکشین تمامش را در هر دو دنیا انشالله که دوباره به دست بیارین و همه قسمی که ما میفهمیم هر میگن در هر دستی که از هر دستی که بدی به همون دست دوباره برات برمیگرده، همین قسم هست. یعنی ما هر کاری که میکنیم دوباره بر خودمون برمیگرده. بیشتر از این پرحرفی نمیکنم و همه تان را به الله متعال میسپارم و سپاسگزاری دارم از حسدی نشرات بابت برنامه امشب که خیلی ها هم عالی برنامه ریزی کردن و تا این دم هم به گونه بسیار عالی منیجمنت و مدیریت کردن. موفق باشید و ایام بکامتون باشید. تشکر میکنم عمر صاحب گرامی، ممنون صحبت‌های بسیار ارزشمند و زیبا و خوبتان. خوشحال هستیم شما را در کنار ما داریم و همکاریتان را داریم. رئیس صاحب گرامی شما صحبت داریم؟ نه ما صحبت نداریم، مایک من روشن مونده. عزیزانی که دستایشان بلند کردن، همکاران اداری ما یادداشت بگیرید. اینا چون دستایشان بلند کردن، کسایی که کامرا روشن کردن روی اسکرین نمیاد، خاطر دستای از اینا بلند است. یادداشت بگیرید که نامتون بخونید یا وقتی که صحبت یک همکار تمام بشه همکار دیگه ما دستش بلند کنه. خوبه یک ما کسایی که کامرا روشن کردن تو نمیبینه، چون وقتش هست که باید یکی دیگر هم ببینیم. همین تفاضل داشتم و ببخشید که مایک من روشن بوده نفهمیدم. خواهش میکنم رئیس صاحب، حتما برای من معلوم میشه. من نام همکاران عزیز ما و یک چیز دیگر هم میخوام که اضافه کنم. همکاران عزیز اداری که در این جلسه هستن و حضور دارن یا صدای من میشنون، به یادتان باشه که هیئت رهبری دانشگاه در این محفلی که برگزار شده هیچ نقدی نداشته. ما هم مثل شما واره مهمان دعوت شدیم و مهمان واره آمدیم صحبت میکنم. بجز از اینکه تایم و وقت برای ما شریک ساخته شد که این تایم برگزار میشه، گفتم که همه کس با درسایشان باشه، دیگه چیزی ندارم. ما یگان پیام رو دریافت میکنم که بعد از همکاران ما چیز دارن، گله‌گذاری دارن که طبیعتا حقشان است که عکس ما کوچک شده است، عکس ما بزرگ شده است، عکس ما نیست نام است. صادقانه براتون بگویم که هیچ نقش ما نداشتم و ندارم، اولین بار است مثل شما اون میبینیم، چون دیگه قرار نیست که همه چیز رئیس دانشگاه و معاون دانشگاه بیایید برای شما راهنمایی کنند. دیگه همکاران ما خودتون دستن بر کار هستن. اگر کنم جایش مشکل هم خورد است، خیر شما ببخشید، بار دیگه خوبتر میشه، وسیع‌تر میشه. شما این رهبری و مدیریت به دست خودشان است. من هیچ نقش ندارم و مطمئنم که هیئت رهبری دانشگاه کسی نقشی نداره. این صرفاً در سطح خود همکاران اداری ما هستند. یک دیگر تشکر از صحبت‌های کسایی که شنیدیم، بحث به پای صحبت‌های دیگه همکاران. ببخشید که این موضوع رو گفتم چون بعضی همکاران فکر نکنن که ما همه چیز ما مهندسی کردیم. ممنون. تشکر حضورتان برای ما یک دنیا ارزش داره. بخوایم ذکر بکنم همکاران عزیز که در قسمت ویدیویی که نشر شد، شما هر نوع ملاحظه‌ای که دارین میتونین راحت همراه ما شریک بسازین. ما حتما در نظر میگیریم و انشاءالله که موردی که شما در نظر داشتین اینجا حل میکنیم، مشکلی نداره. تمام کار قسمی که رئیس گفتن اونا در جریان نیستن، از طرف ما صورت گرفته و اگر هم که مشکلی بوده شما بزرگواری کنید. مایک را در اختیار استاد پرواز گرامی میخوایم قرار بدم. محترم بوهنمل حسین پرواز از استادان بزرگوار دانشگاه آنلاین هستند که ممنون حضور ارزشمندشان در تمامی برنامه‌ها، جلسات دانشگاه و همین قسم ارائه تدریس رضاکارانه هستیم. استاد پرواز گرامی بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. تبریک میگم. ارتفاع بسیار خجسته این محفل تقدیر سپاس از همکاران پرتلاش دانشگاه آنلاین زنه و عرض سلام و صمیمیت دارم خدمت تک تک شما عزیزا، از جناب رئیس سالنگی عزیز گرفته تا خود ملاله جان گران قدر که بسیار نام خدا امروز خوب بودی، خیلی دیر بود که اناس نمی کردی، گرداندگی نمی کردی، برای گرداندگی ما دق شده بودیم. سو کار خوب کردی. میفهمین ما فقط به خاطر ذکر یک خاطره آمده میشه برای شما بگویم. قرار شد من از طریق یک خانم، یک دختر خانم به دانشگاه معرفی شدم. خواهرزاده میجا استاد بود قبلا. او را گفتم که چی میکنی و دختر تو چی مسئولیت داری؟ گفت استاد ما چی میکنم در دانشگاه آنلاین زن درس میتونم. بازو گفت ماما بیا که خودت هم هستی، در اینجا بسیار جای خوب است برای خودت طور. گفتم چی جای است؟ گفت دانشکده ادبیات دارد. گفتم خوب است. بازم بود که آمدیم واقعا دیدیم که ما اینجا جای خود پیدا کردیم. یعنی
مرغی که سرگردان باشم، پروازی که در آسمان ها بگرد در طرف و آشانی خود نمیخواه. اینجا واقعا من آشانی خود به دست آوردم. فقط خاطری رو میخواستم بگویم و از ملاله جان سالنگی. وقتی که من جام دانشکده زبان ادبیات، ملاله جان سالنگی مدیر تدریسی بودن در اونجا. در کنار سایر دوستایی که قرار بود ابو رئیس ما کدام مشکلی برش اتفاق افتاد، اونا رفتن. باز گفتن یک رئیس از ما بین خودمون انتخاب شوه یا باز تایید میکنن رو شروع علمی گپا. خب در کنار سایر دوستا مرا هم گفتن که شما هم کلان هستین، بزرگوار هستین، همین گپای خوب به ما گفتن. من گفتم خوب اگر قرار باشه که از این طریق ما بتونیم خدمت کنیم هستیم در خدمتون، ولی نمیتونم دیر نمیتونم باشم، همین قول بتین برای من. گفتن خوب تا خوب باشو، باز ببینیم که کی میشه، بعد از اون باز گپا رو بدن. گفتم صحیح است. باز من همین جریان بر خود سالنگی، بر خود ملاله جان گفتم. ملاله جان سالنگی گفتم خودت شو، تو چرا نمیشی؟ گفتم تو خود از همه خیلی شایستگی رو داری. من نمیفهمیدم که ملاله جان محصل است در اینجا. من اینه برای شما چی دارم میخوایم خاطر رو بگیم. من هیچ تصورم نمیشد که ملاله سالنگی محصل باشه. گفت استاد نمیشه، از من یک امکان دیگه است. گفتم نه خودتون بفهم چی امکان، چرا نمیشی؟ تو بسیار خوب است. باز گفت که من هنوز درس میخونم، درس 15 ژورنالیسم در دانشکده ژورنالیسم، ولی با اون نسبت کارا رو کلش میکنم، ولی یک کسی باشه که همکاری کنه باشه. خب یک مدتی هم رئیس کار کردیم. باز ما خوب نیستم در رئیسی، چی کنم چی بگم دیگه، هم معلم چی کار با این کارهای امر نه. باز کناره گرفتیم، حالا خوب هستم، بسیار خوش هستم. امی پیشتر دوست ما گفتن که در کجا دانشکده را میخونیم. دختر خانمی که پیش از رئیس سالنگی صحبت کرد، در ادبیات ما یک مقوله آمده، میگه از شیخ ما پرسیدن، در اسرار توحید شیخ ابو سعید الخیر این مقوله آمده، میگه از شیخ ما پرسیدند که فلان چیز را در کجا میابی؟ گفت در کجا جستی که نیافتی. شما ببینید چقدر زیباست، ادبیات بسیار زیباست. و من بسیار خوشحال هستم که خب فرامد از کجا جست نیافتی همیست که یعنی شما بپالین، دانشگاه هست، شما بخواین در روز سر دنیا باشین، شما میتونید که درس دانه بخونید. و ای که ما بین دوستا و آشنا میگفتیم که استاد دانشگاه آنلاین زن هستم، بسیار تعجب میکردن. میگفتیم چند شاگرد داریم؟ میگفتیم ما در دانشگاه بسیار شاگرد زیاد است، ما 200 شاگرد داریم، 200 محصل داریم، شاگرد نمیگیم. بازی ایران میاد کجاست اون خیلی دانشگاه؟ میگفتم به این آنلاین است، بعد نمیفهمید، بعضی نمیفهمید، یعنی اقتداد میفهمید. باز مثلا بگیم محصلایتون کی هستن؟ میگفتم از کل افغانستان، مثلا از بادغیس است، از جاغوری است، از مزار است، از مثلا سرپل است، از کجاست، از اینجاست. باز نمیفهمید، یگان تا باز نمیفهمید. باز یاد میامد میگفتم رقم کرونا، نه که زمانی که کرونا شده بود که کل محصلات داخل خانه بودن درس میخوادن، خوب فهمیدیم این به این شکل. واقعا ما بسیار خوش هستم. ما کاری که ما میکنیم، ما کردیم، ما این میال فارغ التحصیلای خود واقعا ما ادبیاتی بیرون دادیم. ما از دیگه دانشکده را میفهمم اونطور است و حتمی که من میزنم میفهم دیگه را اونطور است. همین دلسوزی همه جا است. ما 2 بار تاوال ما فارغ دادیم، همین 3 سمستر 4 سمستری که ما هستم، 3 سمستر 4 سمستر، و در 2 بار فارغ دادن واقعا محصلای ما یک ادبیاتی کامل هستند. حالا من هیچ مبالغه نمی کنم، مثل خودم مثنوی میخونن، مثل خودم شاهنامه میخونن، مثل خودم متن میخونن و این جای افتخار است و این من چقدر خوش هستم که گپ است و این از اثر خواستن این دختراست، یا میخواین یا علاقه دارن و کوشش هم استاداست و کوشش این مدیراست. همین مدیر فوزی استانگزی مثلا کمیال هستم، همین مرسل جان اکرمی مثلا، این دیگه دوستان، همین دخترها خودشون تلاش میکنن الک حاضری اگه غیر حاضر شید دستم نمیدن مگه اینکه تو یک دیسیپلین داره، نه تو یک سختگیری بازیکن تو نکنی که سخت نیست. ما میفهمیم بسیار زیباست، بسیار کار فوق العاده خوب است. واقعا هر چی محفل به دخترای نازنین بگیریم، هر چی تشویق کنیم کم است. براشون سلامتی میخوایم به تک تک از اینا و همونطوری که جناب سالنگی میگن ما دوانه ایم و میرویم و میرسیم. بسیار تشکر. ببخشید که ما گلون میذاره بند میشه. تشکر. پیش از اینکه ختم کنم، هم سهرجان جویان امروز بسیار خوب بودن
و هم ملاله جان سالنگی و هم همه دوستای ما، راکر جان هم بسیار خوب بود. بسیار تشکر. ببخشید. تشکر میکنم استاد گرامی، سلامت باشین. یک جهان ممنون حضور ارزشمندتان، ممنون صحبت‌های خوبتان در برنامه امشب و صحبت‌های بسیار حکیمانه و بزرگوارانه تان. سلامت باشین. همچنان ممنون حسن نظرتان در مورد صحبت‌هایی که در موردم بیان کردین. شما لطف دارین استاد گرامی. سلامت باشین. ما که برنامه را واگذار میکنم در اختیار رئیس محترم پوهنده زراعت محترم پوهنمل فرزانه هستیم. رئیس بزرگوار بفرمایید از شما بشنویم. تشکر عرض میکنم. سلامی عرض میکنم خدمت رئیس صاحب گرانقدر پانتون، پوهنگر صاحب سالنگی، معاون صاحبای عزیز گرانقدر، تمام اعضای هیئت رهبری و همه مدیر صاحبان عزیز و گرانقدری که در جلسه هستن و یا بعداً این به حساب ریکورد این ویدیو رو از طریق یوتیوب و یا برنامه‌های فیسبوک می‌بینن. من هم به عنوان عضو کوچکی از این دانشگاه افتخار خودم میدونم که در همکار هستم با خیلی عظیمی از دختران کوشا و توانمندی که در بخش اداری فعال هستن. میتونم بگم که در این روز همه ما دور هم جمع شدیم ولو به صورت آنلاین تا تقدیر کنیم از همه شمایی که تعهد دارید، اخلاق حرفه‌ای دارید و یک چرخه علمی اجرایی رو در دانشگاه ما به حساب به وجود آوردیم با حضور شما و در واقع میتونیم بگیم که بانوان گرانقدر بخش اداری ما ستونهای اصلی این نهاد علمی که در حال حاضر میتونیم بگیم معتبرترین نهاد علمی در سطح افغانستان حداقل از دید مردم افغانستان هستیم. این کاملا واضح هستش که اگر حضور فعال همکاران اداری ما نبود، حضور مسئولانه همکاران ما نبود، این جمع منسجم ما هیچ وقت نمیتونست انقدر پویا عمل کنه که مثال زدنی هست. حالی در سطح جهان من میگم. من از طرف خودم، از طرف پوهنده زراعت این روز رو که ما داریم تجلیل میکنیم رو به همه شما بانوان پرتلاش و موثری که در بدنه اداری هستید تبریک عرض میکنم و از این فرصت میخوام استفاده کنم و برای اولین بار از همکاران گرامی ما در دانشکده زراعت که اصولاً خیلی پرتلاش و فعال هستن ولی کمتر سخن گفتن همیشه، در اینجا میخوام یاد کنم از خانم فریبا محمدی، مدیر پرتلاش، دلسوز و فعال مدیر تدریسی دانشکده زراعت، از خانم مینا حکیمی مدیر کوشای ما در امور محصلین و همچنین از بانو رئیسه نایب که مدیر فعال کوشا و سریع به شدت سریع ما هستن که هر سه اینها با پشتکار مهربانی نقش خیلی مهمی رو در امور اجرایی دانشکده داشتن. در کنارشون از آمرین محترم تمام دیپارتمنت ها از زراعت گرفته تا سایر پوهنده ها و همچنین ریاست کمیته تحقیق پوهنده و پوهنده زراعت که در سطح دانشگاه خیلی فعال هستن، اینها ازشون تشکر میکنم که اونها هم به نوعی عضویت اداری این پوهنتون رو دارن. و در آخر میخوام بگم که به قول فروغ من از جنس آن پرنده‌ام که در قفس هم آواز میخوانم. ما آواز ما روانیم، میرویم میرسیم رو میخوانیم و مطمئنم که این تلاش های شما و ما حتما نتیجه میده و زمین ساز یک فردای روشن هستش برای جامعه ما، برای جامعه علمی ما و برای وطن ما. تشکر از اینکه به من فرصت دادید. موفق و مؤید باشید و باز هم تبریک باشه. تشکر از همه زحماتتون. سلامت باشین رئیس گرامی، ممنون صحبت‌های ارزشمندتان و همچنان ممنون حضور و همکاری‌های همیشگیتان. مایک برنامه را واگذار میکنم در اختیار مدیر صاحب تدریسی دانشکده اقتصاد. برمان بنگر برهمان گر من
ره را در نور دیدم. سلام و احترامات خدمت تک تک از شما عزیزان. در ابتدا سلام و احترام به خاص به رئیس صاحب محترم، معاون صاحبان عزیز و همچنین رؤسای دانشکده 15 گانه، آمرین صاحبان عزیز و همچنین مدیر صاحبان گرامی و تمام مسئولین عزیز که ما دارین برنامه رو تعقیب میکنین. امید که خوب صحتمند باشین و لباس عافیت به تن داشته باشین. من هم برنامه خود دوست دارم که از خاطرات پیوستن خوب به دانشگاه آنلاین زن بگم و همچنین خاطرات خوبی که از زمانی که به مدیریت پیوستم، اینها خاطرات خوب با شما به اشتراک بگذارم. خاطره خوشی که دارم از پیوستن به خود سمت مدیریت دانشکده اقتصاد 12 اقرب بود. ساعتهای 2-3 بود که برای من طرف معاون صاحب امور محصلین پیام آمد که آیا در یک قسمت همکاری میکنی یا نه، و واقعا برای من یک پیام خیلی جالب و یک پیام واقعا باور نکردنی بود که برای من آمد و من از دل و جان پیام را قبول کردم، ولی بیخبر از این بودم که به سمت مدیریت قبول میشم و بعد دیدم که پیامای از طرف دوستا اساتید برای من رد و بدل میشه و پیامای تبریکی میدن که به اسم مدیر دانشکده اقتصاد انتخاب شدی. و تا اینکه خودم ندیدم پیاما رفتم و نگاه کردم، یعنی تا وقتی که به چشم خود دیدم اصلا باور من نمیشد، چون ای واقعا یک سمت بود برای من که باور نکردنی بود و یک از خاطرات خوش بود برای من که تجربه کردم. و همچنین خاطره خوش دیگه که دارم از منیژه جان هاشمی، مدیر صاحب تدریس دانشکده طب، میباشه که به خود محفل برگزاری از محصلین ممتاز که میشد، یعنی واقعا من امتحانات تئوری سفری کرده بودم که به شدت مشکل داشتیم دوران امتحان و به شدت من مریض شده بودم به امتحانات. توقع داشتم که به امتحانات باید مزد خود بگیرم و نتیجه بگیرم، یعنی به شرایط سخت من درس خونده بودم و هرچی برای از اینا میگفتم که نتیجه به چی کار میشه، آیا من جز محصلین ممتاز هستم یا نیم، برای میگفتن متاسفانه از دانشکده طب که محصلین ممتاز را پیدا نکرده و من باور کرده بودم، فکر میکردم که واقعا راسته. ولی وقتی که محفل برگزار شد و اولین عکسی که از دانشکده طب دیدم و تقدیرنامه دیدم، از خود دیدم و این واقعا برای من جای بس افتخار و جای خوشحالی بود. و متاسفانه باید ذکر کنم که همین قسمی که ما خاطرات خوش داریم و پایین بالا میشه و در کنار ازش شاید خاطرات تلخی هم داشته باشین و متاسفانه دیشب برای من اتفاق افتاده بود که واقعا من رنجاند و اتفاق افتاد برای من که تا نیمه‌های شب باعث شد که من بخاطر از اشک بریزم گریه کنم، ولی میگذره. ما قوی‌تر از هر روز، قوی‌تر از یک روز دیگه میشیم. دوست دارم که خاطرات خیلی به درازا بکشم، طولانی کنم. دوست دارم یک متن کوتاهی که از کتاب خود که با یک شخصیت پر افتخار نوشته کردم میخوایم که این متن رو بخوانش بگیرم. امیدوارم که همه از این متن یک لذت خاص ببرین. به نام خدا. زادگاهش کوهپایه‌های سر به فلک کشیده هندوکش دره زیبای سالنگ پروان است. کسی که خانه امید را تأسیس کرد، همان خانه‌ای که بیش از هزاران دختر در آن مشغول ادامه تحصیل هستند. شاید باورتان نشود از اینکه ماه خورشید در آسمان هستند و من وجود گرم خورشید، موجودیت زیبای ماه را روی زمین مشاهده می‌کنم. خورشیدی که هزاران دختری که در اوج تاریکی قدم می‌زدند برایشان نوری شد و با گرمایش ترس و لرز مرگ و در سکوت و ازدواج‌های اجباری را گرفت. خورشیدی که هرات را با کابل، راه سالنگ را با دره‌های پنشیر و با وسعت بیکرانش زیبایی‌های بامیان را با غر یکجا کرد. خورشیدی که هزاران دختر را با خانواده امید یکجا کرد. آن خورشیدی که سوختن را تجربه کرد ولی دست دختران افغان را رها نکرد. صفحات سیاه تاریخ را از صحنه زندگی دختران افغان فرسنگ‌ها دور کرد. این خورشید کیست که گرمایش وجود همه ما را فرا گرفته است؟ این متن کوتاهی بود از قسمت از کتاب من و مطمئنم که همه پاسخ سوال دارن در اذهان خود که واقعا این خورشید کیه. و با یک شعر کوتاه صحبت‌های خود خاتمه میدم. ای خواجه مکن تا بتوانی طلب علم، ای خواجه مکن تا بتوانی طلب علم، کاندر طلب راتب هر روز بمانی. رو مسخرگی پیشه کن و مطربی آموز، در طلب راتب هر روز بمانی. موفق و مؤید باشید. بدرود.
تشکر میکنم مدیر صاحب عزیز و گرامی، سلامت باشین. ممنون صحبت های خوبتان و همین قسم ممنون از اینکه ما را مستفید ساختین از بخشی از کتاب زیبایتان و امیدوارم قلمتان همیشه رسا باشه و همین قسم نویسه. مایی که برنامه را واگذار میکنم در اختیار گرداننده محترم بخش زنده و همکار آمریت بخش زنده دانشگاه همدان زن بانو بنفشه حیدری. اگر که صدای ما دارین مایک در اختیار شما است، بفرمایید. به نام آن که یک نامش مبین است، به نام آن که نامش مبین است و فرمانش قلم عرش و زمین است. سلامت بزرگوار در کلمات درود تقدیم شما و تقدیم همه عزیزانی که همین اکنون در محفل حضور دارند، جناب رئیس صاحب، معاون صاحب و همه رؤسای دانشکده‌هایی که با ما هستند و محفلین گرامی و همه همکاران گرامی ما که در محفل حضور دارند. و تبریک میگم محفل را و تقدیم‌نامه‌های زیبایتان و تقدیم کنم باز هم از زحمات شما که همیشه و زحمت میکشین و دوش دختران افغانستان هستید. جا دارم من هم یک سپاسگزاری ویژه بکنم از حیدری صاحب بزرگوار صدایتان ما نداریم. صدای ما را داریم؟ اگر که صدای نداریم بله فعلا داریم، بفرمایید. بله قربانتان، یک جهان ممنون. باز هم سپاسگزاری میکنم از شما که بابت محفل زیبایتان که امروز ما را دعوت کردین و یک سپاسگزاری ویژه و خاص میکنم از جویان صاحب بزرگوار که تقدیرنامه ها را شریک کردن و سپاسگزاری ویژه از شما که بابت تهیه تقدیرنامه ها که ما خوشبختانه چاپش کردیم و قابش کردیم که همیشه و همواره کنار خود نگهداری میکنیم. من هم دوست دارم خاطره جالب ما از پیوستن با دانشگاه آنلاین زن همراه شما شریک بکنم که خیلی بر ما جالب بود. در روزگاری که ما از دانشگاه ها مانده بودیم، خودم معسل زبان و ادبیات دانشگاه کابل بودم. یک سال را در دانشگاه کابل درس میخواندم و با بسیار سختی با مشکلات فراوانی که ما امتحان کنکور دادیم خوشبختانه راه یافته بودم به دانشگاه کابل که ولی بعدم که بستر شد کلا امید ما قطع شد و مشکلات بسیار شدید از جمله مشکلات روانی بر ما پیدا شده بود که خوشبختانه ما با دانشگاه آنلاین زن قسم معرفی شدم که واقعا یک تصادف بود. یکی از دوستانم در دانشگاه درس میخواند و معرفی کرد من را با دانشگاه. خوشبختانه یک سال را در دانشگاه که زمان خواندم یک پروگرامی دایر شده بود که ما باید اونجا انانسری میکردیم، مصالحون و خبرنگارای خیلی خوبی را دعوت میکردیم که خوشبختانه از اون طریق ما راه یافتم و برنامه نشرات زنده و با جویان صاحب و تیم ما آشنا شدم و سپاسگزاری ویژه میکنم از جویان صاحب اگر در برنامه حضور دارن سلام های گرم مرا همچنان پذیرا باشن. یک دختر زحمتکش، یک دختر از جنس شجاعت و مهربانی و یک مدیر موفق و یک جالب سخنی که درباره جوان صاحب دارم هست که در بعضی موارد را که من فکر میکنم جوان صاحب تیر خود آورد در یگان مسائل میبینم که در حقیقت تیر خود ناورده اون مسائل را انجام میده. بعضی از کارهایی است که چون جوان صاحب مصروفیتشان زیاد میباشد، بعضی از کارها برنامه‌هایی است که ما و سارا جان تصمیم میگیریم که به جوان صاحب پیشنهاد بدیم برنامه را قسم طراحی کنیم، قسم طراحی کنیم، ولی وقتی که میخوایم به جوان صاحب پیشنهاد بدیم در حقیقت جوان صاحب اون کار اجرا کرده میباشه. یعنی جالب است یک قدم پیش همیشه از ما میباشه و این یک نقطه قوتشان است و باز هم سپاسگزاری میکنم از همه عزیزانی که برنامه را دایر کردن و
یک خبر ویژه همچنان بر شما دارم مثل برنامه‌های ویژه ما که خوشبختانه این جمعه سالگرد پخش زنده ماست یا اولین سالگرد پخش زنده ماست و شما دعوت میکنم که در برنامه با ما حضور داشته باشین و تا آخر پای برنامه تان باشین و ما ویژه برنامه را ترتیب دادیم و مهمان خیلی ویژه هم داریم. لابلای صحبت ها انشالله او را به شما معرفی خواهد کردیم و هم سپرایز باشه و همه شما عزیزان. باز هم ممنون شما که مرا وقت دادین و باز هم تبریکتان میگم. ممنون. تشکر میکنم بانو حیدری گرامی. یک دنیا ممنون از صحبت‌های خوبتان. همین که شما آغاز کردین به صحبت، من برای چند لحظه فکر کردم که یک برنامه پخش زنده داریم و همین فعلا من لایف تماشا میکنم برنامه تان. سلامت باشین، صدایتان همیشه رسا باشه و با امید موفقیت های مزیدتان هستم و همچنان پیش تبریک عرض میکنم سالگرد یکی از آمریت های موفق ما را، آمریت پخش زنده و شما برای جایان صاحب و همه قسم تمامی همکاران عزیز ما که در این عرصه فعالیت میکنن و امیدوارم که برنامه خوبی باشه و مطمئنم هستم که خیلی برنامه خوب می باشه. تشکر میکنم باز هم. انشالله. سلامت باشین. مایل هستیم بشنویم از بانو نفیسه وکیلی که در سمت مدیریت امور محصولات کردن. مدیر صاحب بفرمایید. بسم الله الرحمن. سلام و درود خدمت همه شما بزرگواران. امیدوار هستم که صحت سلامت باشین و همچنان خوشحال هستم و مبارکباد میگم این محفل پرشکوه بر تمام همکاران عزیزم. امیدوار هستم که همیشه بدرخشن و شاهد موفقیت های بیشترشان همچنان باشیم و همچنان جای افتخار هست برای تک تک همه ما خانواده دانشگاه آنلاین زن که حداقل عضو کوچکی از دانشگاه آنلاین زن هستیم. خب من مدت 6 ماه در دانشکده طب مالوجوی دانشگاه آنلاین زن سمت مدیر امور محصلانش را داشتم و حالا میخوایم حداقل همو خاطرات شیرین کوچک را که دارم با شما هم شریک بسازم. روزهای اولی که در دانشکده طب مالوجوی به حیث مدیر امور محصلان تعیین شده بودم، چون حجم کار دانشکده طب مالوجوی واقعا خیلی زیاد هست نسبت به دیگه دانشکده های ما، متقاضیش همچنان بیشتر بود. به همین دلیل باید همیشه فعال می بودیم و همیشه باید در دسترس می بودیم تا اینکه بتونیم مشکلات محصلین را حل کنیم و برای پیام هایشان همچنان جوابگو باشیم. روزهای اول قدر حجم کار بالای ما بیشتر شده بود که من همون هفته اول میخواستم که دوباره بیایم به دانشگاه پیشنهاد کنم که این دانشکده را واگذار کنین برای یک نفر دیگه، چون واقعا کارش خیلی زیاد هست و ما میخوایم فقط برای درس‌های خودم فوکس داشته باشم. اما 1 ساعت مکمل پیش خود نشستم و کوشش کردم در مورد این تصمیمی که گرفتیم فکر کنم که آیا تصمیم درست هست یا هم خیر. وقتی پیش خود فکر کردم گفتم خب وقت خدمت کردن این امیال هست، وقت شده که برای من پیشنهاد شده که بتونم حداقل اگر دور از افغانستان هستم بتونم برای افغانستانم کمک کنم، بتونم برای هموطنم کمک کنم، خدمت کنم و بخصوص برای دخترانی که امروز از اساسی ترین حقشان که همین تحصیل هست و از اون محروم هستن بتونم برای از اینا کمک کنم. و همونجا بود که تصمیم گرفتم ولو که کاری دانشکده 100 برابر دیگه هم بالاتر بره یا هر دانشکده دیگری هم که باشه، من مجبور هستم و خود را مکلف دانستم که باید این را پیش ببرم و بتونم به یک نحوی مصدر خدمت شوم به وطنم، به هموطنم و به دانشگاهم. چون من شخصا خودم دوست ندارم در یک جایی که برم درس بخوانم فقط همین تو برم درس بخوانم و بیایم. نه، ما در مقابل اینمی دانشگاهی که امروز برای ما قدر فرصت عالی را برای ما ایجاد کرده همچنان مسئولیت داریم که بتونیم به یک نحوی دوباره خدمات دانشگاه را در مقابلش ایفا کنیم و حقی که بالای ما داره او را هم بتونیم جبران کنیم. و من فکر کردم اینمی زمانی هست که بتونم هم به دانشگاهیم که خدمت کنم و هم بتونم به هم نوع خودم همچنان بتونم خدمت کنم که در این جریان همچنان ما خاطرات تلخ و شیرین همگی داریم. نه تنها خودم، همه ما مدیر صاحبا خاطرات تلخ و شیرین را تجربه کردیم
و گذشته از همه موضوعات خاطرات شیرین همیشه بیشتر به یاد ما میمانه، چون محصلین هستن که واقعا قدردان همون زحمات ما هستن، واقعا قدردان هزی هستن که اون ثانیه و لحظه‌ای که ما میشینیم با اونا به پیامشان جواب میدیم، مشکلشان را حل میکنیم، واقعا میفهمن که این هنوز هم انسانیت زنده هست و همیشه برای ما پیام میدن و احوال میگیرن و میگن که واقعا کاری که شما امروز میکنین توقعی از هیچ کس نمیره، به خاطر چی که کار رضاکارانه در این عصر و زمان آسان نیست کسی پیش ببره. این عصر و زمان زمانی هست که وقتی یک کار را انجام میده یک فرد در مقابلش توقع یک چیز را میداشته باشه، اما ما توقع هیچ چیز را نداریم، فقط توقع ای را داریم که محصلین ما همه دختران افغانستان بتانیم پیشرفت کنیم، راه خود را ادامه بدیم. ما همیشه در هر صحبت خود گفتیم که هر قسم شب ما همچنان راه خودمان را ادامه میدیم، چون مطمئن هستیم هر تیر شبی را یک سحر هست بالاخره و این شب ما همچنان سحر میشه. پس بهتر هست که در اینمی لحظات تاریکی هم دنبال روشنایی باشیم و بتانیم در اینمی حالت تاریکی هم دست یکدیگر ما را بگیریم و مرهم درد یکدیگر ما باشیم، نه نمک زخم بر درد یکدیگر ما. با امید موفقیت و سربلندی هرچه بیشتر دانشگاه ما و همکاران عزیز ما همچنان هستیم. سربلند موفق باشین. وقتتان خوش. خداحافظ شما. تشکر میکنم بانو وکیلی عزیز، یک دنیا ممنون صحبت‌های خوبتان. در این قسمت برنامه صحبت‌های خوب عامر صاحب محترم و استادان دانشگاه آنلاین زن محترم استاد آسیه امانی را میخوایم بشنویم. عامر صاحب بزرگوار، ما در اختیار شماست. به نام خداوند دانایی و مهربانی با عرض سلام و درود احترامات بیکران دارم. خدمت جناب رئیس محترم و بزرگوار پوهندیار عبدالفرید سالنگی، خدمت جناب محسن علمی پوهنمند سیلار فانی، خدمت جناب محسن نوری محصلین، بانو عادله زمانی، هیئت رهبری و همچنان رؤسای محترم دانشکده‌ها، آمر سیوا، مدیر سیوا و محصلین عزیز گرامی‌قدر، وقتی همه بخیر. از این که دیدم همه حرفای قشنگ حرفیدن، من هم گفتم به نوای خود چند کلمه داشته باشم. در قدم نخست جا دارد اظهار سپاس و قدردانی کنیم از تمام اعضای محترمی که این محفل تقدیر و قدردانی از کارکرد اعضای محترم اداری را برگزار نمودن. خداوند همیشه موفق و سلامت و سرفرازشون داشته باشن. واقعا اگر امروز بیاییم ببینیم دانشگاه آنلاین زن همونگونه که همیشه گفتیم یک برندی تبدیل شده، نه تنها در سطح افغانستان بلکه در سطح جهان. امروز یک روزنه امیدی است برای دخترانی که محروم از تحصیل هستند، دخترانی که روزها شبها در انتظاری بودند که دربی برایشان باز شود، روشنایی برایشان از یک جای نشان داده شود که خوشبختانه دانشگاه آنلاین زن با همت و تلاش جناب رئیس صاحب ایجاد گردید و امروز ما مفتخر به این هستیم که بیشتر از 17,000 محصل و بیشتر از 700 اعضای کادر علمی همراه با خود می داشته باشیم. همه از تجربه خود حرفیدن سخن گفتن. من هم تجربه آمدن با دانشگاه آنلاین زن از جایی بود که در یک از گروه ها بودم، یکی از استادان محترمی که در دانشکده حقوق تدریس میکردن، اسمشون درست به یاد من نیست. اونجا اونا پیام گذاشتن که یک دانشگاهی ایجاد شده است، دستگیری دست دختران محروم از تحصیل سرزمینمان هستن و گونه ریزاکارانه کار میکنن، خدماتشون هم ریزاکارانه هست. باز من همونگونه که جناب آمر سیبی مزاری صحبت کردن، من به خاطر ادامه تحصیل در کارشناسی ارشد برشون پیام گذاشتم که این دانشگاه در این بخش هم فعالیت دارن یا نه. باز اونا گفتن نخیر، اما می توانید به عنوان استاد در رشته‌ای که خواندید جذب شوید. باز از برای من شماره رئیس دانشکده حقوق دادن که قبلا رئیس اولی که در دانشکده حقوق بودن اونا بودن. باز من پیام گذاشتم و حرفا رو به درازا نکشم. در دانشکده حقوق جاین شدم، همراه با دانشکده حقوق یک سمستر تدریس همکاری داشتم. بعد از او باز نظر به پیشنهادی بود در بحث آمریت استادان ما پیشنهاد شدم و در این بحث تقرر پیدا کردم. در اولی که واقعا من در این بحث تقرر پیدا کردم، وقتی لایحه وظایفم روی مشارف شد، واقعیت رو باید گفته شود.
من وقتی لایه وظایف دیدم گفتم این از توان من بالاست، یعنی نمیتوانم، چون در پلو اینجا که من همکار بودم در یک نصفتم همزمان تدریس میکردم. من گفتم نمیتونم، یک چند جلسه اداری واقعا من جای نشده بودم، تقریبا یک ماه هم کار میکردم، اما کاری اینه که آنگونه که مسئولیت بگیرم مسئولیت نگرفته بودم. اما بعدی خوشبختانه نظر به شوق علاقه که نظر به تعهدی که من داشتم شروع به کار کردم. خوشبختانه بعد از اون لایه وظایفی هم که بود برای من یک چیزی سخت شد. امروز وقتی که من لایه وظایف به یادم میارم میگم برای من وقت قدر سخت بود، فکر میکنم یک چیزی یک بار خیلی گرنگی هست، اما امروز فکر میکنم یک چیزی خیلی ساده و سهلی است. یعنی از یک طرف درست است که دانشگاه آنلاین زن ما اینجا همکاری میکنیم، از یک طرف برای ما ظرفیت سازی هست. یعنی همونگونه که مدیر سیوا گفتن و در قسمت حرفای خیلی قشنگی داشتن، ما در پلویی که کار میکنیم در بخش‌هایی که مهارت نداریم، در بخش‌هایی که ممکن علمیت نداشته باشیم، با وسیله این کاری که ما میکنیم ما در اون بخش هم یک تجربه و ظرفیت پیدا میکنیم. خوشبختانه امروز من با جمعی از مدیر سیوا سالان مختلفی که در دانشگاه هستن با تماس هستم و واقعا مدیر سیوایی که با تماس هستم دختر خانمای خیلی زحمتکش، دختر خانمای خیلی توانا متحدی هستن که هر ساعتی که برشون پیام گذاشته شوم همیشه سری پیام هستن و با سری پاسخ می‌فرستن و همیشه خداوند موفق و سلامت و سرفرازشون داشته باشه و راهشون سبز و موفقیتشون مستدام باشد. و حرفا رو به درازا نمی‌کشم. بازم بسیار زیاد تشکر از شما بانو ملاله عزیز، از جمله افتخارهای دانشگاه آنلاین زن که واقعا ما مفتخر هستیم با داشتن شخصیتی همچون شما که واقعا امروز می‌بینیم از کارکردها و تلاش‌ها و زحمت‌هایی که شما می‌کشید در راستای محصلین، در راستای دانشگاه واقعا قابل ستودنی است. و در آخر هم حرفای من با یک قطعه از شعری به اتمام میرسونم. هم صدایی رمزی این راهی دور، در کناری هم علم گردد شور، نه به تنهایی که در هم نفسی، میرسیم از شب جهل به بسی، روانی ما میرویم و میرسیم. جهان سپاس آمر صاحب گرامی، یک دنیا ممنون از صحبت‌های ارزشمندتان، ممنون از اینکه مستفید ساختین از صحبت‌های بسیار خوبتان و همچنان از تجربیات ارزشمندتان. خرسند هستیم که شما را به عنوان همکار در کنار ما داریم و استفاده میکنیم از تجربیات ارزشمندتان. در این قسمت از برنامه مایک را در اختیار گرداننده محترم امریت محترم بخش زنده دانشگاه قرار میدم. محترم بانو سارا رجبی، میشنویم از شما. مایکتان آف است بانو رجبی. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام و عرض ادب خدمت تمام شما عزیزان و بزرگوارانی که در این محفل امشب قرار دارین. امیدوار هستم که صحت و سلامت باشید و دور از گزند روزگار باشید. من هم خواستم چند کلامی صحبت داشته باشم. از اینکه برای من فرصت دادین که سخن داشته باشم سپاسگزار هستم. برای من امشب نه تنها یک مراسم تقدیر است، بلکه ایستادگی است برای نگاهی دوباره به مسیر رشد، تجربه و مسئولیتی که با دل و جان پذیرفتیم و خاطره های بسیار زیادی دارم در این بخش عمریت ما و همچنان در دانشگاه. خب این خاطرات دلانگیز و دلنشین میگذارم برای ویژه برنامه ما که قرار است در چند روز آینده داشته باشیم. میخواهم سپاسگزاری کنم از امریت محترم بخش زنده با تمام وجود که این فرصت دادن عضو از این جمع پویا باشم و جایی که آموختم چگونه با صدا و تصویر و با حسی که دارم و صدای ما برای دختران افغان برسانم.
و همچنین از ریاست محترم دانشگاه با مسئولیت و دلسوزانه‌ای که در این زمینه برای ما محصلین فراهم کردن، نه فقط این دانش بجوییم بلکه خود ما را بهتر بشناسیم، قدردانی کنیم و از همه استادان و کارکنان پرتلاش ما که بی‌وقفه چراغ دانش را در دل ما روشن نگه داشتن صمیمانه سپاسگزاری میکنم. و در نهایت از خانواده عزیزم که همیشه حامی ما بودند و همیشه مرا تشویق کردن سپاسگزاری میکنم و با دعاهایشان برای من راه و مسیر برای من هموار ساختند و همچنین با باورهایی که به من داشتند که میتوانم به موفقیت ها گام بردارم و باورهایشان بالهای برای من ساختند که به اوج موفقیت برسم. بیشتر از این نمیخوایم صحبت کنم و وقت گرانبهای شما رو بگیرم. تشکر میکنم از اینکه فرصت دادین برای من و تشکری خاص میکنم از عامر صاحب عزیز ما، بانو سحرجویان عزیز که در این راستا بسیار ما را همکاری میکنند و زحمت های زیاده میکشند. سپاسگزار همه‌تان هستم. موفق و پیروز باشید. عامر صاحب بزرگوار، اگر اجازه بدید یک تنوع هم شود، ما هم بعضی از چیزها را بگویم و در مورد خصوصا کسان همکارانم که صحبت کردن، بعدش باز دیگه همکاران برن صحبت از اینها میشنیم. بسیار کوتاه اگر یک جمله در مورد هر همکاری که صحبت کردن بعد از ما میخوایم بیان داشته باشم. میگه یادداشت گرفتین اگر کنم همکار ما است با شما مرا به توجه بسازید چون اصلا ما هم نگه کار کردم. استاد پرواز عزیز، استاد همه ما، گفتن که مستقیت یکی از کارگاه‌های ما بودن استاد ازبق دانشگاه نمیزن هستن، خیر استاد هم هستن و فعالیت‌های بیشتر هم دارن انجام میدن. استاد بزرگوار ما و یکی از دختران بسیار مستعد، موفق و کارهای خیلی زیاد ارزشمند در به دانشگاه انجام میدن. نمیخوایم که نامشان بگیرم، اما مطمئنا که روز افتخار فهمیدیم که خارزاده از اینا که روز برای من گفت که رئیس ما کاری را انجام دادیم در پولی دیگه، خدماتی را که انجام دادیم. ما 3 تا بزرگوار با استاد معرفی کردیم، یکی را به دانشکده روانشناسی ما استاد نیلوفر بودن و استاد پرواز. گفتم ما تا وقت نمی‌فهمیدیم که استاد پرواز عضو فامیلشان هستند. ممنون، شما برکت هستین استاد بزرگوار، همیشه در سایه روشنایی و شما ما پیش میریم و در عین زمان هم حضور شما همیشه پررنگتر از همه در محفل و برنامه‌ای که برگزار میکنیم است. خداوند شما را کم نکنه. استاد مزاری عزیز، یادم است که بار اول که به دانشگاه نین زن پیوستن به دانشکده روانشناسی دیار بسیار یک دختر جدی بود تو یافتم. در چند جلسه که داشتن با هم صحبت داشتیم، زیاد انتقاد هم میکردن. یادم است که یکی دو بار با محاسب نور معصوم که ریاست دانشکده روانشناسی رو دارن با اونا هم گفتم که همکار خیلی زیاد جدی هست، مواظبش باش. و اولین باری هم که باشان برخوردیم فکر کنم که محفل تحقیقی چیز بود، دفاع مونوگراف بود که دانشکده روانشناسی. خوشحال هستیم که یکی از کسایی که سرسختانه دارن کار میکنن، فعالیت میکنن، ایشان با خود داره. عامر صاحب استادان ما دختر بسیار خوب و در این زمان استادای خیلی زیاد ورزیدی ما هستن که معرفی شدن برای ما است توسط یکی از همکاران ما به اسم آمدن. وقتی کاری که از پیش میمونه بسیار دلخورگی دارد که 20 بار معذرت میخواهند. باشن میگم که استاد بزرگوار عامر صاحب نیاز به معذرت خواستن نیست، گاهی وقت مشکلات پیش میآید و این اتفاق میفته. بسیار فکر میکنم که اگر یک کار کوچک هم میمونه چون مسئولیت شناس هستن، گاهی وقت دلخورگی برشان دست میده. همین گونه بانو وکیلی از دختران بسیار سخت خیلی خوب ما هستن، با ما همکار هستن و بودن، حالا همکار هستن. گفت که من سمت مدیریت دانشکده چیز داشتم، امور مسئولان دانشکده تیمی را داشتم، اما حالا هم عضو انجمن و یا هم سرپرست کمیته انجمن دانشکده که مدیری ما هستن. برای من یک روز اسکرین شات از چند تا از چیز فرستاد، متقاضیانی که برازی بیان کرده بودن، میگم دیسای بانکشان جدی شده.
یک کسی برش گفته بود که بخوای نخوای بده این دانشگاه شامل بشیم و این حق هم است که باید مرا شامل بسازیم. برای من اسکرین شات ها رو روان کرد، گفت رئیس ما چی بگویم با این دختر این رقم گپ میزنه و امرای ما بی‌نزاکتی هم کردن دیگه کردن. ما برش گفتم خیر است مدیر صاحب حوصله داشته باش دیگه. باز بعد از این امو حرفی که برش گفته بودم همیشه واقعا چون دانشکده طب مراجعه ما یکی از دانشگاهاست که متقاضی بیشتر داره، این مسکین درگیر بود، هر روز با کسی درگیر بود. خب گاهی وقت باز با ما شریک می‌ساخت، گاهی با ما به امور مثلا شریک می‌ساخت که این وضعیت تسهیلی حال اثر من، اما واقعا دختر بسیار زیاد با حوصله و دختر بسیار زیاد بردبار است. خوشحال هستیم که ایشان هم با خود داریم. بانو بهار آرا این شما که چهرهش دیدین در پرده، یک وقت ما برای ما پیام کرد، فکر کنم خودش که رئیس ما میخوام یک کتاب دارم، گفتن این کتاب امروز شریک میسازم. ما این کتاب برای ما شریک ساخت، گوشه‌ای از کتاب بود نوشته کرده بود. ما خواندم، مطالعه کردم، واقعا چیزای بسیار زیاد جالبی نوشته کرده بود. فکر نمی‌کردم که کتاب یک محصل و یک دانشجوی دانشکده تیوی پرسانش کردم که در کجا درس میخونی، که در دانشکده طب مراجعه‌ای درس میخونم، این نوشته کرده. خب بالاخره مشوره ما باعث شد که کتابی را که نوشته کردن تا چند وقت دیگه هم زمان بخواد گرفت که فرصت چیز باشه، منتظر باشن نشر نشن. اما تا که تصویرشان در تلویزیون، در یکی از تلویزیون‌ها صحبت میکردن که ندیدمش، باورم چه دستک نمیفهمیدم کی هستن. وقتی که تصویر دیدم او ذهنیتی که داشتم و از کسی که کتاب نوشته کرده بسیار برام جالب بود، به خاطر از اینکه دختر بسیار جوان در این سن سال کتاب نوشته میکنه و او محتویات کتابی که با ما شریک ساخت کتاب خیلی بود. البته این متن که از این کتاب خوانی کتاب دومشان است. من کتاب در مورد کتاب اولشان صحبت دارم که حتما ان شاء الله کتاب هم روزی بعد است نچه خاص سپورت و او رفات دیدین که دختر بسیار زیاد نویسا گفتن که ما صاحب امور معسلان برای ما پیام کرد، اما ما با ما صاحب رفرنس دادم که این دختر توانایی است، میتونیم که ازش استفاده کنیم. تو هنوزم خوب است که خودش خبر نداره، چون ما دنبال این ظرفیت ها هستیم که شناسایی کنیم. عامر صاحب تولید ویدیو بانو عظیم، یک روز یادم است یک جلسه بسیار نفاذگیر 3 ساعته با رئیس نشرات عامر صاحب و همکارانش داشتیم. بسیار دلهورگی داشتن، چون جلساتی که برگزار میکنیم به خاطر از که نقص و نواقص مشکلاتی که هست باید حل شود. دیدم که بسیار ناراحت شدن. باز آخر برش گفتم که ناراحتی به خاطر چی است مدیر صاحب؟ ما عمر صاحب آمدیم که راهنمایی کنیم، خود تکنیکی کارا به این شکل نشه. گفت که رئیس اکبر عادت از کسی که اسمن انتقاد کنه زیاد گفت دلخورگی دارم، گیرانم میگیره و بسیار حالت بده برام دست میده و این باعث از این میشه که من بسیار ناراحت شدم چون تا بالش اصلا انتقادی نشده دیگه نشده. و من که رئیس دانشگاه هستم، از کارم انتقاد میشه و مشکل وجود داره. بنابراین در کار هر کدام ما مشکلاتی وجود داره، دلخورگی رو نبخشه باش. و بسیار زیاد یک رقم در اون جلسه اینا خود کم چیز میکردن که باز برشان گفتیم که پس خدا کارایشان خیلی خوب شده ساله و دارن بسیار سختانه کار میکنن. این در سمت از این بخش هم که آمدن ما ازشان تقاضا کردم چون وقتایی که کار کمتر داشتیم در بخش ویدیو، اسکرین ریکارد، اسکرین شات ما رو کمک میکردن. چندین اپلیکیشن برای ما هم یاد دادن که او کارا رو ما هم انجام دادم. ممنون، سپاسگزارشان. بانو سمکنه رئیس اداری ما خودشان گفتن در صحبت‌های خیلی خوبی که با زبان شیرین فشرو داشتن. واقعا وقتی بود که تازه دانشگاه را جور کرده بودیم، دنبال همکارایی بودیم که باید پیدا کنیم. ما با گروه ها می رفتم سر می زدم که چگونه است. خب دیگه نمیشد، شناخت نبود از متنی که در گروه ها شریک ساخته میشد، طرز برخورد باید همکار انتخاب میکردن. بالاخره رفتم و یکی را پیدا کردم. او وقت قبل از اینا که به سمت مدیریت تدریسی دانشکده روانشناسی بودن، فکر کنم 2 تا خواهرها بودن با ما پیوسته بودن، دخترای فوق العاده خیلی خوب با کار بودن، مثلا ما صاحب شاد یادشان باشه با فرشته و نام خواهرشان چی بود یادم رفته. او دختر از اوان دانشگاه، او دختر و همچنان بانو امراست از جمله همکارانی هستند که در تأسیس دانشگاه اینا با ما از اولین همکاران هستند که بودن اینا. او دختر هم دختر بسیار خوبی بود. باز خواهرش آمد، خواهرش هم این شکل مثل خودش وارد با استعداد بود. اونا استفاده دادن ناگهان، نمیفهم که باعث چی شد، اما من فکر نمیکردم روزی که دانشگاه رو دختر رها کنه. دختر بسیار توانا بودن
باز اونا که سمت که از این سمت رفتن، ما با مامان صاحب گفتم وقت مامان صاحب سمت ریاست دانشکده را تنها داشت، ما نه امور مسئله نداشت. گفتم مامان صاحب ما یک همکار خیلی خوب برات انتخاب کردیم، پیدا کردیم و وقتی درس کنیم معرفی میکنم. باز بانو سمکنه ما امروز صحبت کردم، گفتم مسئله تبستی گفتا نمیفهم سمستر هشتم بود یا نهم بود دقیقا نیست. بعد از ازش خواهش کردم، گفت بله همکاری میکنم، بازی رو با مامان صاحب معرفی کردیم و سمت مدیریت تدریسی. بعدش که کارهایش که دید مامان صاحب تشویقش کرد بیشتر و زیادتر وقتم که آموخت پیش مامان صاحب و بعدش به سمت مدیریت عمومی امور معسلان ما آمد و بعدش هم به سمت ریاست آمد. موقف کمی نیست و امروز خوشبختانه دیروز حتی عضو شورای چیز داشتن، شورای علمی دانشگاه را داشتن اینا، چون مناسب علمی با نظر به کارکردهایی که اینا دارن همین نام صاحب میسجل و دیگه هم کاران ما را لازم دیدن که اینا هم موضوعیت شورای علمی را داشته باشد. در شورای علمی اعلام کردن که حق رای گیری را دارن. فکر کنیم که امروز دست عالی‌ترین شورا در دانشگاه شورای علمی است که مرجع تصمیم گیر است که اینا میان نظر با شناخت دارن و نیازمندی‌های دانشگاه را که میکنن میان حتی عضو رای دارن. یک رای ما حق دارم، یک رای سمکنه یک داره، از یک رای سالنگی حق داره. همیگونه نمیفهم که دیگه از کی آموزش استادان ما مسئولیت شورای علمی دارن. اینا اینا فکر کنیم که با مسائل ما آمدن و روی سمت گرفتن. خوشحال هستم که دارمشان یک نگرانی و مایی بود که آرزو کردن دیگه نخواد با ما باشن، اما خوشبختانه ما تشکر میکنم از همسرشان با درک شرایط و که داشتن و دیدن کارشان و اینکه که ما دانشگاه برشان نیاز داره اجازه دادن که هنوز هم با ما همکار باشن. خوشحال هستیم که امروز داریمشان. خب بس بانو بله رئیس صاحب زراعت بانو رزجو میشه یادداشت گرفتیم کلیگ محاسب بانو حیدری از جمله کسایی که اولین بار روی پرده نشرات به چیز آمدن، نشرات بخش زنده دانشگاه آمدن و روزهای اول که آمده بودن خب طبیعتاً بگونی بود که ما هم دلهوره بودیم که میتونن پیش ببرن، نمیتونن چون بخش زنده و اونم برنامه لایف میفهمیم که خوب گرداننده هایی که هم تجربه دارن و هم از همه چیز برخوردار هستن بسیار سخت است. اما خوشبختانه در اواخر دیدم که خیلی زیاد نام خدا تغییر کرده. ما حتی اگر گرداننده مسئولیت کنم تلویزیون میداشتم حتما یک برنامه خبری را به اینا میدادم، چون بسیار نام خدا اینا هستن، فعال هستن و خوب ادبیات هم. ما اینا ماده بودیم که صحبتی که میکنن این چگونه هست، کانون خودشان گفتن پیش از اینکه مسئله دانشجو باشه چیز ژورنالیسم باشه یک سمستر ادبیات خوندن که مطمئنا تاثیر خودش داشته. رازمجو صاحب که از همکاران اولین و نخستین دانشگاه این زن در بخش استادات هستند، آمدن بعد از این دانشکده را باشن تشکیل داده، صحبت‌های داشته این آمرشان و فلک نازشان که اسمش فراموش کردم. ببینید در اول صحبت‌های گفتم که ما همکاری داریم که همیشه در جلسات اداری همزمان از اینکه خودش با ما در جلسه اداری جوین میشه یک تفلک دیگه هم همراهش هستن. اما از تفلک یادم رفتم مناسب اگر کمک کنین اسمشان چی است؟ خب برحال نامشان همیشه هم میگیدن. رئیس حیوات جان. حیوات با ما هم در جلسات اداری اشتراک میکنن. خانمی که با یک دستش گهواره با دست دیگرش که دیگر را تکان میتونن بگویم که میتونه که باشه. سارا حبیبی چیزی که مرا باعث از این شد که ما یک بار بیام یادداشت بگیریم صحبت همکارانی که صحبت کردن نامشون. این سارا حبیبی برنامه پخش زنده چیز ببخشید سارا رجبی را برنامه پخش از اینا رو ببینید هر وقتی که اینا برنامه می داشته باشن چه یک پدر مهربان دارن که ما میشه گفتیم و حال تشکری هم کردن از پدر خودشان. این پدر میآید تا یک ساعتی که دخترش برنامه داره در پایین نیمی کامنت های فیسبوک تشویق میکنه دخترش. یاران اگر مثل پدر رجبی صاحب ما 50% پدرای افغانستان همینگونه میبود افغانستان به یا نمیرسید. چقدر با شوق و علاقه خاص میاد دخترشان را تشویق میکنه.
و روزهای اولی که خود رجبی صاحب با ما پیوستن، چون ما هم یک شعری بود که اینا خواندن از دانشکده حقوق یک وقت، ما اینا را معرفی کردم. اصلا آماده به گردانندگی نبودن، اما پس به خدا امروز یک از گرداننده خیلی خوب ما هستن و خیلی خوب گردانندگی میکنن و مواردی که برشان موارد نکات اصلاحی را که میگیم همیشه یا نکته به نکته یادداشت میکنن و او را چیز میگن. یک همکار دیگه ما هم مولوی صاحب صدیقی صحبت کردن. مولوی صاحب صدیقی از جمله مدیرای خیلی خوب دانشگاه هستن، اما این مشکل اینترنت شانه که وقتی رفتن شدن جلسات داریم گاهی وقت گلونشان میگیره. امیدوار هستم که این روزگارها از سر دختران افغانستان بگذره و از اینترنت های خیلی خوبی برخوردار باشن. از جمله مدیرای خیلی پرکار ما هستن. آوازشان که شنیدم یادم آمد که مسئولیت بیشتر در دانشگاه ایران داشتن، همیشه صدایشان رسا بوده است و خواهد بود. نمیخوام که کنم همکار دیگه ما رو پسانی یادداشت گرفتم صحبت کرده باشن. مهندس اگر برای ما بگوین که ما ببینیم که در مورد از ما چیزی بگوستن. همه کسانی که صحبت کردم رئیس نام برده که اونجا که به یاد من هم بازم دسته دخترم من میام با او هم اشاره میکنم. خب جادار که از مهندس بیگمی مهندس بیگمون مسئله هم بیایم، من حالا نمیگم داخل بردارم میگم که باش خودشان تا وقت بشینن که در مورد ما چه دیگه رئیس دانشگاه. دقیقاً ماستم اشاره بکنم رئیس صاحب که معاونات چی، ولی دیدم که هیچ نگفتم صبر کردیم دیگه. شما باید بشینید که در دلتان در فکرتان سوال بگرده که شما هم تشکر بسیار زیاد گفتیم باشه یک تنوع بیا. ممنون. تشکر میکنم رئیس گرامی، یک جهان ممنون و صحبت‌های بسیار خوب بودند. واقعا هم برنامه را لذت بخش کردین و هم تنوع ایجاد کردین. دو نفر دیگه هم ماند. خب دیگه باش اینا را بگویم، بانو سالنگی و بانو جویان. بانو سالنگی بسیاری فکر میکنه که خواهرم است، مگم خواهرم است، افتخار از این دارم اگر خواهر خونی نیستیم و از یک دیار و از یک جغرافیا هستیم. جغرافیایی که واقعا فرصت برای دختران افغانستان کم برش مساعد شده، یک جغرافیای کوهستانی. ما تنها چیزی که کمبود داریم در ولسوالی شهرستان ما دختران باسواد است. شما فکر کنیم که بانو سالنگی شهرکار کرده که امروز میاد پشت استیج گردانندگی میکنه، صحبت میکنه، چون جامعه ما خود افغانستان در کل و خصوصا ولایت ما و خصوصا ولسوالی ما خیلی زیاد صنعتی هستند و حداقل اگر فامیلی هم اجارت میکنه دیگرها با گاهی وقت باعث از این میشه که اینا را مانعشان شود. اینا هیچ ما خبر نداشتم که با وارد دانشگاه آنلاین زند شدیم. محفلی داشتیم، نمیفهم در مورد چی بود، یک گروه داشتیم که اونجا شعر میگفتن، در گروه ما هم مطلب بودم. دکلمه رو شنیدم و در پایین دکلمه دیدم نوشته است که ملاله سالنگی. خب بخواید نخواید حس چی بگم براتون بگم محله‌گرایی گل کرد که این چگونه یک سالنگی و با این شعر اینا پیدا با پال پیداشون کردم، برش مسیج کردم سالنگ هستی؟ گفت ها سالنگ هستم. خب گفتم از کجای سالنگ هستی؟ دو جای نام گرفت چون خودش هم نمیفهمه که دقیقاً از کجای سالنگ است، چون بیشتر وقت چه زندگی در دیگه جای کرده. یک بار یک جای نام گرفت، یک بار نام گرفت. ما هم دقیق نفهمیدیم که از کجای سالنگ. گفتم چی میخونی؟ گفت من ژورنالیسم میخوانم. گفتم تو بسیار و ادبیات زیادتر علاقه داری، چطور رفتی به ژورنالیسم؟ گفت خب رفتیم رئیس. گفتم میخوای که ما هم کار باشی یا کار کنی؟ گفتا میتونیم مدیریت تدریسی دانشکده زبان ادبیات پیش می‌کنیم. خواستم به نحو تا اونجاش برم، چون اصلا خصوصیت ما کسی رو ببینیم که گرایش به یک بخش داره، در اون بخش دارتش میکنیم. گفتم مشکل نیست. خب بالاخره این سمت قبول کرد و این سمت پذیرفت. آمد روی صحنه، آمد. هر کسی که به دانشگاه آمد مرا میشناخت و سالنگی رو میفهمید. برای ما گفتن که سالنگی خواهرش اینجا مدیر است. بله یک وقت خواهرم مدیر تدریسی دانشکده حقوق و علوم سیاسی بود، اما با یک مدت بسیار زیاد کم. به خاطر چی که اون وقتی که وظیفه سرش سپرد ما تو لپتاپ در خانه داشتیم که باید از لپتاپ استفاده کنه، یگام جدول گپا جور کنه. بازی که میتونست یا نمیتونست میرفت برای چیز میرفت اینترنت کلاب میرفت کار اونجا میکرد. امروز با مادرم صحبت کردم، گفتم که کجاست؟ اسمش رو گفتم جمیله کجاست؟
گفت که بیرون رفته دیگه، گفت که فشار سر از آوردی بیخی، گفتی وزنش کم است دیگه هم وزنش عزیز دادن. گفت ما در ما را آوردیم اینجا میارم که اینجا باید یک کمی رشد کنه، یاد بگیره دیگه کنه، تو خب بگیره نگیره. من دلسوزی آوردم با این معلوم نیست که من کار خود سر از میکنم. گفت که ما اگر از خواهش کنیم امیر خیر است دیگه بگذار بارات خودش و دیگه چیز هم این روش آنه میشه برای تو. خب بالاخره یک مدت مدیر بودن، از مدیریت رفتن. خواهر من بوده که در سهم داشت، اما حالا رفتم پشت تخت خودش دیگه زیاد اختیارات شده دست من نیست، اگر نه باز هم دعوتشان میکنم. اما به عنوان یک همکار امروز مادرم گفت که زیاد کارهای ترش میکنی، در سوشال میدیا زیاد خیلی زیاد فعال هستن، به عنوان یک عضو نشرات دانشگاه زن همیشه کار میکنن. این چیزی نیست که نشر نشه و او در صفحه در موضوعی که هست در نشر نکنه، خصوصا در استودیوی این گپایی که داره. خب سر از مطلب میم بون سالنگی رو هم فکر میکردن که یه هم خواهرش هست. تا 2 هفته قبل هم کسی برای من پیام کرد این موضوع رو گفت درسته. و یک چیز دیگر هم در مورد بون سالنگی باید افشا میکنم. یکی از محافل بود در توییتر برگزار شده بود و در اونجا محفل در مورد شهدای سالنگ بود که 1200 سالگی در یک روز شهید شده. از ما دعوت شد که در این محفل باید اشتراک کنم. خب بنا به ملحوظات سیاسی که هست نخواستم که اشتراک کنم، چون موضوع نخواست سیاسی شود. گاهی وقت موضوعاتی هست که دانشگاه که آمدیم میخوایم که از بحث سیاست دور شوید. من معذرت خواستم، گفتم اشتراک نمیکنم. بعدش با ما گفته شد که خیر یک کسی را خودت انتخاب که بیاد اینجا صحبت کنه، چون شخصیتایی که اینجا صحبت میکرده از بنده شخصیتای از وقت دوره جمهوریت بودن تا ساعت معاون مجلس سنا، وکلای پارلمان، مشاور رئیس جمهور و کسایی بودن بزرگوارا بودن. من گفتم که من کسی انتخاب میکنم اما باید صحبت کنم. گفت صحیح است. این وقت نام از اینا رو دادم و حالا میرقم متردد شد. کنه یک دختر چون باز گفتم جامعه سنتی میتونه صحبت کنه، باز دباین این بزرگوارا بیا صحبت کنه. من گفتم اینمی صحبت کنه و ما تضمین میکنم که صحبتایش نسبت به هر بزرگوار دیگه یک درجه خوبتر باشه. خب بالاخره پذیرفته شد. تا دقایق 90 هم که ما که بایرکیز دادن برای بانو سالنگی دادن، دلم میلرزید که نشه خدای نخواسته که برای این مایک نتن اینجا آمدن. بالاخره مایک گرفت، صحبت کرد که باعث سربلندی سرفرازی همه شد. حتما شما صحبتایش شنیدین و دیدین، صحبتای خیلی خوبی داشت. مایه فخر برای همه شد. برای خوب بود صحبتایش که از دانشگاه آنلاین زنگ یاد کرد. از فرصت استفاده کردن نمیشه. برای شما گفتیم که هر جای فرصت گیرتان میاد و یادتان نباشه ریشه‌تان در کجا هست. ریشه را یاد نبرین. اونجا صحبت‌ها داشت و از دانشگاه آنلاین زنگ یاد کرد، از دستاوردهایی که هست. حسن نظرش در مورد ما هم بود، بعضی چیزا را گفت که صحبت نکرد تکمیل شد. بعد از این برنامه تکمیل شد، یکی از بزرگوارا برای ما پیام کرد و گفت که امیر خواهرتان بسیار دختر با استعداد است که ما می‌خوایم که شاید کمکش کنیم. مثلا چی گونه کمکش می‌کنید؟ چطور می‌خواید کمکش کنید؟ گفت که می‌خوایم یک بورسیه براش بدیم که درس بخونه. می‌خونه در دانشگاه این زن داره درس می‌خونه و اونجا مصروف است. گفت که اگر شود که ما هم سهم داشته باشیم خیر از پالیزی که درس می‌خونه و ما هم کمکش کنیم که یک جای دیگه هم درس بخونه. باز ما گفتم چقدر خوب. بالاخره باشن صحبت کردیم، با بانو سالنگی صحبت کردم، تشکر میکنم از فامیلشان که رضایت دادن و بانو سالنگی شد کاندید یکی از بورسیا و موفق شد. امتحان هم سپری کرده، با بورسیا معرفی شد. هم قریب که شما بانو سالنگی رو میبینیم که از یک جای دیگه خط سر در آورد، اما هیچ وقت دانشگاه آنلاین زن رو رها نمیکنن و در این دانشگاه خواد بودن، چون همون بورسیش هم باعث شده این دانشگاه شده. چون به خاطر دانشگاه شده، درست است که بورسیه از آدرس دانشگاه نگرفته، اما آشنایی ما با ایشان در این دانشگاه شده. ما هم که از یک دیار هم هستیم. این بود در مورد بانو سالنگی. کار وقت هم ایتان نگیرم که نبیم کل صحبت ها رئیس تو کردیم. در بانوجویان دختر خیلی خوب کسی برای ما معرفیش کرد که در بخش نشرات میتونه همکاری کنه. در اسکرین ریکارد بود فکر کنم یا در بخش یوتیوب بود که باید کنم ویدیو رو دانلود کنم. که از این ما صحبت کردم و کارایش انجام دادم. البته سمت گرفته بود من که چیز امرش معرفیش اما در چیزش در استخدامش نقش نداشتم. بعد از این که آمد و دیدم که خیلی با علاقه داره کار میکنه اینا و کارش هم بسیار زیاد منظم است.
یک وقت یک گروه یک پیام دیدم در گروه که کار میکرد، نوشته کرد که من این لحظه سفر به آمریکا دارم، در میدان هوایی به خاطر از اینکه مسئولیت نمانه همین ویدیو را نشستیم که دانلود کنم، فقط چند دقیقه مونده خدا کنم تا وقت پرواز می ویدیو دانلود شد. از اینترنت میدان هوایی پاکستان استفاده کرده بود. باز هم استفاده است فرصت. شما پیش خود تصور کنید سفر از یک قاره به قاره دیگه داشته باشید، دلخوشی آمریکا رفتن یک طرف، هیجانی که از وطن دور میشین به گونه دیگه و دو بیروبار شاید هم پرواز اولشان بوده باشه که از یک کشور به کشور دیگه میره، یک دختر لپتاپش باز میکنه و دوجه میخواد که مسئولیتش ادا کنه و بطوره که مسئولیت کسته که استفاده کنه و از فرصت ها استفاده کنه. این جویان سر گاهی وقت که بایشان چون تایمای ما فرق میکنه، بعض موضوعات از طریق رئیس های نشرات ما هم میکنم، بعض موضوعات ما خودم برشان میگیم کار رو انجام بده. واقعا بگویم که خجالت میکشه چون گاهی وقت که در وقت شبشان میباشه، وقت میشن وقت میباشه که ما بر از این پیام میکنم که جویان سر بینی کار است این انجام بده، چون جویان تنها در یک بخش کار نمیکنه، در بسیاری از بخش‌ها دانشگاه را کمک میکنه و همکار خیلی خوب ما هستن. خوشحال هستیم که داره. یکی از همکاران مرا گفت که جویان رفت با آمریکا دیگه، اقدر ما شوی از این بدونه سرمایه گذاری کرده. سرمایه گذاری به این معنی که رشدش داده مینا رشد کرده، دیگه کرده دیگه که آمریکا رفت دیگه خلاص میشه. من گفتم مگه شناختی که از جویان صاحب دارم هیچ وقت دانشگاه را ترک نمیکنه و با ما خود بود و اینجا حاصل و ریشه و بنیادش است که خوشبختانه که 3 سال شد 2 سال شد ما جویان صاحب با خود داریم. تشکر ما فکر کنم وقت زیاد گرفتم همکاران عزیز. تشکر میکنم رئیس گرامی، یک جهان ممنون. صحبت های ارزشمندتان ممنون، لطف نظرتان واقعا حضورتان برای تمام ما مایه افتخار است و بسیار تک تک ما افتخار میکنیم از اینکه شما شخصیت مهربان و دلسوز در کنار ما داریم. من هم صحبت های خودم را باز می داشته باشم رئیس صاحب، ما اول از همکاران عزیز ما بشنویم، باز من هم مایل هستم که اگر شما میخواین بشنوین که تجربه پیوستن و به دانشگاه ان شاء الله که قسم میکنم، اما از شما خواهش میکنم که تا ختم برنامه با ما باشین، چون که قسمی که معلوم میشه برنامه ما طولانی هست و خیلی هم خوشایند است شنیدن از صحبت های ارزشمند تمام همکاران عزیز ما. من که واقعا لذت میبرم و مطمئنم هستم که برای تمامتان لذت بخش است. بازم ممنونتان رئیس گرامی. میشنویم از مدیر صاحب اداری دانشکده حقوق و علوم سیاسی که مدتی میشه به فعالیت آغاز کردن و از همکاران خیلی مساعد ما هستن. بفرمایید مدیر صاحب گرامی. بسم الله الرحمن الرحیم. د تاسو پلاسونو د علم ونې غوړېدلې، د تاسو پلاسونو د علم ونې غوړېدلې. اسانو نه استري کېدونکې هڅې تل زموږ په یادونو کې پاتې کېږي. سلام او ادب خدمت د رئیسانو، معاونانو، درنو استادانو، زحمتکش مدیرانو او ټولو حقو عزتمنو همکارانو چې نن شپه په دې ستره غونډه کې راغونډ شوي دي. او نن شپه یوازې یوه غونډه نه ده، بلکې دا یو نښه د قدر، همکاري او حق ارزښت چې موږ د یو بل د هڅو لپاره په زړه کې لرو. د اداري مدیر په توګه زه فخر لرم چې په داسې یو ځای کې خدمت کوم چې د هغې هر غړي د صداقت، پاملرنې او مسؤلیت منلو سره زده کوونکو علمي او اخلاقي وده ته هڅه کوي. د خپلو عزیزو همکارانو قدرداني یوازې یو هڅونه نه ده، بلکې د ټینګار ده چې د هیڅ یو هیڅ د بې پروایي نه کېږي او زموږ لاره د همکاري، ګډو فکرونو او پرمختګ لاره ده. هیله لرم چې دغه ښکلې روحیې په ټول پوهنتون کې بنسټیزه شي او موږ سره یو ځای کولی شي یو ښه راتلونکي د راتلونکو نسلونو لپاره جوړ کړی وو. زه تاسو ټولو ته روغتیا، عزت او خدمت په لاره کې نورې بریاوې غواړم او په پای کې د ستاسو له پاملرنې څخه مننه کوم. تشکر میکنم مدیر صاحب گرامی، ممنون از زحماتتان هستیم. سلامت باشین. مدیر صاحب عمومی اداری بانو همراز فیضی دستان را پایین کردین، من متوجه دست شما بودم. میشنویم صحبت های ارزشمندتان را بانو همراز فیضی مدیر صاحب عمومی اداری دانشگاه هملنفن.
السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د محترم رئیس صاحب، مهربان مرستیالانو، درنوي رهبری هیئت او ټول خوږو دوستانو حضور ته زماني سلامونه او درناوي. هیله لرم چې ټول روغ او خوشحال یاست او دا مسکا چې په شونډو مو ښکارېږي هېڅکله له تاسو نه لرې نه شي. ډېره مننه چې ما ته د فرصت راکړل ملاله جانې، تر څو زه خپل خبر در سره شریک کړم یا هم خپل خاطرې. په ډیره درنښت او مینه سره خپل سلامونه مجددا او نیکې هیلې تاسو ټول قدرمنو دوستانو ته وړاندې کوم. خوشحاله یم چې نن شپه دا فرصت لرم څو له تاسو سره د خپلو یادونو او تجربې یو لنډه خو زړه راښکونکې کیسه شریک کړم. زما لومړی درس په دې پوهنتون کې د دانشګاه انلاین ډیزاین یا د ښځو دانشګاه کې د محترم رئیس صاحب سالنګي صاحب سره پیل شوه چې زموږ اولین عنوان د بودیجې مضمون څخه پیل شو. خو نن ورځ دا ثابته شوې ده چې پرته له بودیجې موږ د یو بل لاس نیولي او ستره کوونکي مو په ګډه ملاتړ کې دا مو شروع کړې ده او کولی شو انشاءالله چې تل به ورسره ولاړ یو. ځکه دا یوازینی ځای دی چې هر څوک کولی شي خپلې رښتینې هیلې په واقعیت بدلې کړي، چې دا رښتینې هیلې هم هغه خدمت د وطن یا خدمت موږ خویندو ته دی. زه په پیل کې په بې له کوم تجربې او یوازینی د یو عادي محصل په توګه دې پوهنتون ته راغلم. حتی د لیک او لوست ابتدایي مهارتونه مې عملي نه وو، خو د یو عمومي یا دعوت لینک استول سره چې د حیدري صاحب څخه ماته انوایت استول شوی و، خو چې ما ډېر څه زده کړه د هغه انوایت څخه، او دا یوازې یو کال حضوري زده کړې مې کړې وه په پوهنتون کې، خو ما هېڅ کوم تجربه خاص مې نه درلود چې زه په دې پوهنتون کې د مدیر په حیث یا د مدیر په عنوان زه رسم خدمت وکړم، ځکه زه ډېره بې تجربه وم او دا رئیس صاحب هم شاهد دی چې زما تجربه 100% وه. کله چې پوهنتون ته راغلم پوه شوم چې دا هغه یوازینی ځای دی چې زه کولی شم خپلې ازمانونه ټول ارمانونه چې د ځان سره لرم او زما تللې هیله او دا چې خپل همنسلانو سره مرسته وکړم، دا هیله ده چې زه فعلا کولی شم خپل خویندو ته بې له کوم بودیجې او بې له کوم معاشه خدمت وکړم. زه د یو عادي محصل نه وروسته یوازې په یو هفته کې فقط د صنف یو نماینده شوم او پس له د هغه بیا د تدریسي مدیر د اقتصاد د پوهنځي مدیر انتخاب شوم. زه اصلا هیڅ خبر نه وم چې زه مدیر انتخاب شوی یم، خو داسې ماته مسج راغی چې تاسو د اقتصاد مدیر، او دا یو رقم زما په زړه کې لکه ویره وه چې زه دومره بې تجربه زه څه رقم مثلا یو مدیریت وغواړم چې پیل کړم. خو دا ډېر یو ښه تجربه وه، دا شناخت و چې د اقتصاد اساتید یعنې ډېر مهربان استادان وه او ډېر زیاته حتی رئیس صاحب هر وخت چې مسج مې کول د هر څه شپه څه ورځ څه ناوخت سهار وي څه ناوخت شپې وي، خو هر کله چې مسج کول د رئیس صاحب ماته فقط دا کول تاسو کولی شئ ادامه ورکړئ، هر کله چې کومک ته زه آماده یم تاسو ته کومک کوم، تاسو فقط یو اشاره وکړئ. او دا ماته ډېر یو لوی حامی دا مې حسابول چې رئیس صاحب واقعا یو رئیس د یو محصل ته څومره وخت لري چې هر کله به تاسو مسج وکړئ زه تاسو په خدمت کې یم، واقعا ځای د خوشحالي و. خو دا پس له د هغه مې معرفي د استادانو سره وه چې استادان مو معرفي کول دانشګاه ته، چې ډېر مهربان استادانو سره معرفي شوم او دا ماته ډېره زیاته تجربه شوه. او پس له د هغو د عمومي مدیر په توګه د اداري مدیر په توګه معرفي شوم، خو دا ډېره ماته مهربان ملګرونو سره معرفي وه چې معرفي شوم، همکاران او ډېر مهربان محصلینو سره، خاصتا د اقتصاد محصلین چې څومره مهربانې نجونې دي او خاصتر تر هغو نمایندګیانې د اقتصاد څومره زحمتکش او مهربانې نجونې وه چې ورسره معرفي شوم. خو نن ورځ سره له دې چې لا هم یو محصله یم، خو تر ټولو ستره سرمایه مې دا پوهنتون دی. دا ځای د مهربان رئیس صاحب او دریو محترمو معاونینو چې فریده حیدري صاحب، استاد عادل زماني صاحب او استاد سهیلا عرفاني صاحب په مشرتوب سره رهبري کیږي، او ډېره زیاته مننه چې د دې مهربان خانوادې سره معرفي شوې یم. خو په پای کې یوازینی دا دعا لرم چې الله تعالی د هغه هر چاته چې په دې پوهنتون کې شپه او ورځ زحمت باسي بې پایانه اجرونه ورکړي. مننه او دعا مو مل شه.
تشکر میکنم مدیر صاحب عزیز گرامی. یک جهان ممنون صحبت‌های خوبتان و ممنون از اینکه همیشه در کنار ما هستین و همکاری دارین. مایک برنامه را در اختیار بانو فضیله اکرمی مدیر صاحب امور محصلان دانشکده قابلگی قرار میدم. بانو فضیله اکرمی مدیر امور محصلان دانشکده قابلگی. سلام شب بخیر خدمت رئیس گرامی. صدای مردان عامر صاحب عزیز؟ بله بله بفرمایید. عامر صاحب صدای مردان شما؟ سلام شب بخیر خدمت رئیس عمومی دانشگاه، خدمت عامر صاحبان عزیز، عامر صاحبان عزیز و همچنان مدیر صاحبان عزیز. ان شاء الله همه خوب باشن و شب به خوبی آغاز کرده باشن. اولا می‌خوایم به تمام مدیر صاحبان و عاملین تبریک بگویم. واقعا یک برنامه خیلی عالی است که هیچ خسته نمیشه آدم. شخصا خودم هر ثانیه و هر دقیقه که بشنوم بر من خیلی خوشایند تمام میشه. خوب دقیقاً که هر کدام ما زمانی که کار در دانشگاه شروع کردیم بر همین ما خاطرات یعنی خوب هم داریم، بیشتر خوب داریم، البته نمیدونیم بگویم بد داریم، چون هر لحظهش به ما هم تجربه بده و هم چیزای بسیار خوب ما یاد گرفتیم. خب شخصا خودم اگر بگویم یگانه افتخار که واقعا در زندگی من همیشه با او افتخار میکنم و خیلی خوشایند به ما بوده کار کردن در بخش اداری دانشگاه بوده، دانشگاه آنلاین زن. البته من شخصا اولین کار که شروع کردم از بخش مدیریت نبود، از بخش شورای تالیف ترجمه بود که بر من پیشنهاد شد. اصلا من تجربه هیچ چیزی نداشتم، ولی زمانی که من شروع کردم و دمو شورایی که من کار میکردم که عامر صاحب ملاله جان سالنگی هم اونجا بودن و قدم به قدم امرای ما بودن، شخصا امرای ما بودن. میشه که امشب ازشان یاد کنم چون واقعا یعنی شخص بودن که در هر ثانیه و در هر قدم همیشه برای همکاری کردن. واقعا در اونجا زمانی که ما با کار شروع کردیم تو فکر میکردیم که ما نمیتونیم، شخصا من نمیتونم ادامه بدم، یعنی من چون با هیچ کار بلد نبودم، یعنی قبلا تجربه کاری نداشتم. اما زمانی که ما داخل شورا شدم و دیدم رویه و رفتار همکاری را، واقعا بر من خیلی خوشایند شد. امروز تقریبا 1 یا 2 ماه بعد 1 سال مکمل میشه که من در شورای تالیف ترجمه کار میکنم و افتخار خیلی بزرگ است برام و بسیار چیزا را من موارد یاد گرفتم. البته ما اونجا غلطی هم کردیم، درس هم گرفتیم، یاد هم گرفتیم. هر لحظهش بر ما واقعا یک خاطره خیلی خوشایند و فراموش نشدنی است. و زمانی که من به حیث مدیر اجرای وظیفه کردم واقعا او هم به من خیلی خاطرات خوش داشت، به خاطر که کار کردن و به خاطر محصلین، به خاطر دخترایی که از 34 ولایت، نه تنها 34 ولایت افغانستان بلکه از کشورهای مختلفی که زندگی میکنن، کشورهای همسایه یا هر کشور دیگه، برشان کار کنی، زحمت بکشی و هر کدامشون زمانی که یعنی میتونستن با آرزوی خود برسن، درس شروع کردن میکردن، هر کدامشون که دعای خیر میکردن، احساس خوشی میکرد، انسان تو فکر میکنه قلبش خیلی راحت میشه، سبک میشه. اصلا واقعا احساس خیلی خوب است. البته ما میتونیم فقط به زبان بگوییم، اما احساس واقعی زبان است که هر مدیرای فکر میکنم خودشون بهتری رو میفهمن. چون زمانی که ما یعنی بر هر دختر خانم یا هر کاری که میکنیم، وقتی که میبینیم یک دختر خانم با آرزوی خود رسیده یا یک دانشکده را شروع کرده یا درس میخونه، واقعا خیلی احساس خوشایند است. و واقعا من افتخار میکنم که بخش از این دانشگاه هستم، هم به حیث محصل که اول ما محصل بودیم، یعنی از محصل بودن شروع کردیم که هر کدامش واقعا به من خیلی خوشایند بوده، هم به حیث مدیر و هم به حیث منشی که ما کار کردیم بر من افتخار است. و جا داره که تشکر کنم از ریاست عمومی دانشگاه، از معاون صاحبای عزیز ما که همیشه با پیشانی باز و بسیار رفتار نیک به تمام پیام‌های ما جواب داده. هر مشکلی که ما داشتیم همیشه بسیار راه درست و خوبش حل ساختن. بازم سلامت باشین، تبریک باشه بر تمامتان، وقت همه‌تان خوش. تشکر میکنم مدیر صاحب عزیز و مستعد ما سلامت باشین. همین که شما مدام زحمت میکشین، همین که شما همیشه در دسترس هستین، یک دنیا ارزش داره و ما فقط تا جایی که ممکن بوده همکاری کردیم. شما لطف دارین، سلامت باشین. ما که برنامه رو در اختیار مدیر صاحب امور محصلان دانشکده تعلیم و تربیه قرار میدیم. بعد از او باز انشالله عامر صاحب حقیار. مدیر صاحب بفرمایید. با سلام و وقت بخیر خدمت رئیس صاحب گرامی، معاون صاحبان عزیز و تمام همکاران مهربان. با امید صحتمندی همه عزیزان، امید که خوب و خوش باشه. جا داره سپاسگزاری کنم از جناب رئیس صاحب گرامی و معاون صاحب
من هم به نوبه همچین خاطرات زیاده دارم، چون اولین مورد که اولین تجربه که در بخش دانشگاه و شروع کردن درس هست که تحصیلات خود شروع کردم در بخش دانشگاه، از دانشگاه آنلاین زن بوده و در سمستر اول طب معالجوی که شروع کردم در سمستر زیاد فعالیت نداشتم. واقعیت فقط یک گاهی اوقات همراه نماینده ما یک کمی فعالیت داشتم. در اخیر سمستر در بخش وبسایت همراه استاد گرامی استاد ابراهیمی صاحب همراه از اونها آغاز کردم. بعد به رخصتی های سمستر اول بود که به جای نماینده ما به ایس کمکی اونم به جای رفته بودم امتحانات چانس دوم برگزار میکردم و این موارد شد که به ایس مدیر مسئولین دانشگاه تعلیم تربیت از طرف رئیس دانشگاه تعلیم تربیت مقرر شدم و یک خاطره که در بخش مدیریت دارم این بود که من هیچ معلوماتی در مورد خود چارت تشکیلات اداری یا خود اداره دانشگاه نداشتم. فقط تنها کسانی که میشناختم از بخش اداری دانشگاه و از سمت های اینا که میشناختم استاد ابراهیمی صاحب بودم و رئیس صاحب بودم، چون که من در سمستر اول تمام هفته خسته می شدم درسا زیاد بود، فشار درسا بود و منتظری بودم که ویبینار یه هفته برگزار باشه و من سخنان رئیس صاحب زیاد علاقه داشتم به سخنان. اگر موضوعات ویبینار اکت در بخش طب معالجه مربوط به طب معالجه بود با او دقت گوش میکردم، نمیگم مثلا برای خود موارد مفید یا نوت میگرفتم گوش میکردم، اما دقت فراوانی که داشتم چون که زیاد علاقه داشتم به سخنان رئیس صاحب در اون بخش. منتظر بودم که جمعه بشه و من در ویبینار اشتراک کنم. وقتی رئیس صاحب من در شروع کار بودم، حتی رئیس صاحب نمیشناختیم در خود اداره دانشگاه. گفتم همین چارت تشکیلات آماده بساز. گفتم خوب حتما چرا که میتونم آماده کرده. ای که رفتم آماده کنم برای من معلومات و تمام مواردی رو گفتم و راهنمایی کردم همراه من. وقت صبر و حوصله و استقامت رئیس صاحب که زیاد دیدم واقعا خیلی خوشحال شدم که با همچین بزرگواران من کار میکنم و در این بخش واقعا زیاد با صبر و با حوصله بودم. من صبر رئیس صاحب در همون دیدم چون که زیاد همراهی من تلاش کردن و بیشتر مواقع ها بیشتر جاها تلاش های رئیس صاحب گرامی و تلاش های استاد ابراهیمی بزرگوار واقعا زیاد برای من کار کردم. موارد زیادی از اونها آموختم و در بخش روانشناسی همچنین میتونم تشکری کنم از معاون صاحب گرامی که من در جلسات اول که خود کلینیک آماده ساخته بودن برنامه سلسله برنامه هایی که بود من در اونجا همراه معاون صاحب گرامی آشنا شدم و صحبت های داشتم. اونان زیاد موارد هزینه ها آموختم و از تمام همکاران گرامی ما واقعا تمام همکاران که در بخش اداری کار میکنن به حیث یک فامیل و مهربانی اینا کار کردن واقعا قابل قدر و جای سپاسگزاری داره و تشکری میکنم در این هر سه هست بیترین همکارم و به حیث فعلا نمیشه که اینا رو همکار خطاب کنم چون که واقعا خواهر اگر خونی نیم واقعا خواهر خونی شدم برای من از مدینه جان احمدی، از رئیس دانشگاه ما و همچنین فاطمه جان بهرام، از تمام همکاران عزیز ما. زیاد پرحرفی نمی کنم. همون قسم که به معاون صاحب در گروه گفته بودم من حتما یک دکلمه می داشتم
تا فعلا دکلمه نداشتم. این اولین دکلمه است. البته یک چند صنف به صنف استاد گرامی سیده جان در اینجا اشتراک کرده بودم. میتونه یک کمک یک شعر با کم اشتباهات بخوانم، اما وعده کرده بودم با این صاحب گرامی حتما فعلا یک نمونه یک خورده از شعرهای لینه روزبه، خدا کنه که اشتباه دکلمه نکنم، چون که یک کم تاثیر هم میرم، اما بازم یک پارچه خورده دکلمه می داشته باشم. با این دکلمه سخنان میرسه. ممنون و لطف و همکاری همه عزیزان و همه همکاران گرامی. دار من بار دیگر تومه گرگان گردید، دار من بار دیگر تومه گرگان گردید، ای عبس شهر چسان خالی و ویران گردید. خانه را باز به دست دیگرا دادن مفت، باز قربانی چند خطبه و پیمان گردید. چقدر خسته از این خاک فروشان ما، گرگ پیری که بزک کرده و چوپان گردید. حیف آن کوچه که تاریکی صفایش برد است، حیف این باغچه از ناله نیستان گردید. حیف این قلقله در صبح و دم و عصر و غروب، نفس آخر این شهر که بیجان گردید. بوی خون می دهد این خاک و خدا می داند، بوی خون می دهد این خاک و خدا می داند که چه وحشت و چه ظلم به تو انسان گردید. دخترانت به اسارت همه جا ترس و سکوت، کار خائن صفتان بود که عریان گردید. با 200 آیه ز تصویر به لب ذکر و ریا، این چنین خاک وطن لانه شیطان گردید. این چنین خاک وطن لاله شیطان گردید. وقت خوشی داشته باشین. تشکر از اینکه با صحبت‌های نامنظم و ترتیب نشستیم. ممنون و لطف شما. سلامت باشین مدیر صاحب گرامی. یک جهان ممنون از صحبت‌های خوبتان، از اینکه شریک ساختین تجربیات ارزشمندتان را و همچنان از کلمه دلنشینتان صدایتان رسه. عامر صاحب ترانسکریپت ما عامر صاحب زهرا حقیار بفرمایید. سلام و درود خدمت رئیس صاحب بزرگوار، معاون صاحب عزیز و جمله همکارای نهایت گرامی. ما و خیلی امشب خوشحال هستم که در جمع شما حضور دارم و فرصت پذیر دارم که صحبت داشته باشم. خب همه ما همکارایی که در اینجا حضور داریم از خود یک تجربات خاص را داریم. زمانی که ما با دانشگاه پیوستیم هر کدام ما تجربه خوب و یا هم تجربه‌ای که در نخست ناامید کننده بوده داشتیم، اما تجربه ما خیلی خاص‌تر از بودن، چون فکر میکنم بار اول که ما خواستیم ثبت نام به دانشگاه داشته باشیم احتمالاً وقتی که لینک دیدم خب احساس کردم که شاید لینک باشه که تقلبی باشه و یا همچنین چیز اصلا امکان نداشته باشه. خب باز هم زمانی که ما تونستیم ثبت نام داشته باشیم خیلی خوشحال شدم که در ظرف تقریبا کمتر از 2 هفته جواب دریافت کردم از طرف دانشگاه و همچنان ما قبول شدیم در دانشگاه، چون ما و خواهرم یک جای جناب عامر صاحب قبلی ما که از ما قیار بودن ما یک جای شروع به کار کردیم و همچنان خب یک روز بود که نزدیک می شدیم و روز گرامی داشت از روز معلم بود. خب همراه خود شیشتم و یک فکر کردم چی بهتر میشه که ما یک برنامه داشته باشیم که تمام یعنی اشخاص که اینجا تحصیل میکنن، محصلین ما یا اساتید گرامی ما که هستن در برنامه حضور داشته باشن و یک تجلیل کوچک برشان داشته باشیم. خب ما همراه او زمان مدیر صاحب شکیبا جان بودن، همراهشون صحبت کردیم و قبول کردن و همچنان همراه رئیس صاحب بزرگوار ما صحبت کردیم، اونا همچنان قبول کردن و یک برنامه کوچک را تانستیم برگزار بسازیم که در قسمت از ما جان در بخش طراحی ماشاءالله دست بالایی داشت و تانست که تقدیرنامه هایی را درست کنند و خدمت رئیس صاحب در ایمیل ارسال کردن. زمان که رئیس صاحب گرامی اونا را دیدن خیلی خوش کردن و همچنان شماری از ما جان گرفتن و
و تانستیم که ارتباط مستقیم با رئیس صاحب داشته باشیم. خب بعد از او رئیس صاحب یعنی همکار خواستن که با همکار در بخش مختلف دانشگاه باشیم که خودم تقریبا خب مدت کوتاهی در بخش وبنار بودم و در بخش وبنارها همکاری میکردیم برای یک مدت کوتاه. بعد از او دیگر نتونستم همکاری داشته باشم چون مصروف درس و اینا بودم، اما عامر صاحب اسما جان اونا همکاری داشتن تا یک مدت، تا زمانی که اونا استعفا دادن و ما دوباره به جایشان آمدم و خیلی یک تجربه برام بود که یعنی چیزهایی را آموختیم که اصلا ما یاد نداشتیم و زمان که اینجا آمدیم خیلی احترام متقابل بین همکارای ما را دیدیم و همچنان درس‌هایی را که گرفتیم از جناب مان صاحب گرامی و همچنان رئیس صاحب عزیز که همیشه برشان ما یعنی پیام هایی دادیم که وقت بوده و بسیار مهربانی پاسخ دادن و خیلی خوشحال هستم فعلا در جمعشان حضور دارم و همچنان میخوایم کارکردهای بیشتر در دانشگاه داشته باشم. انشالله که باشیم و همچنان ما هستیم و عهدی که بستیم انشالله که تا آخر هم باشیم و بیشتر صحبت نمی داشته باشم چون خسته کن نشه و باز هم خیلی خوشحال هستم و ممنون شما که وقت گذاشتین به خاطر تقدیر همکاران ما و همچنان ممنون شما که وقت بر صحبت برم دادن. تشکر میکنم عامر صاحب گرامی، یک دنیا ممنون صحبت‌های خوب و ارزشمندتان. سلامت باشین. مدیر صاحب دانشکده روانشناسی، مدیر صاحب اداره دانشکده روانشناسی بانو آرزو آرام افغان. هر لحظه که تسلیمم در کارگه تقدیر، آرامتر از آهو بیباکترم از شیر. هر لحظه که میکوشم در کار کنم تدبیر، رنج از پی رنج آید زنجیر پی زنجیر. سلام و درود و مهر بی پایان نثار رئیس صاحب گرامی، معاونین ارجمند، عامر صاحبان، استادان گرانقدر و مدیر صاحبان نهایت عالی قدر. ما امیدوار هستم که همه شما زیر سایه و لطف و رحمت خداوند متعال لباس عافیت در وطن داشته باشید. هدف از صحبت امشب من فقط و فقط سپاسگزاری است از مردان واقعی و دلسوزهای به تمام حقیقت که معنای واقعی کمر همت به خاطر به حقیقت تبدیل نمودن رویاهای دختران بستن که کشور چشم پوشیدن و تا آتش زدن و سنگسار نمودن و به زور گرفتن و دادن. زبان که هیچ هر از گاهی ذهنم کم میاره که باید چی جملات پشت سر هم ببافه که ارزنده و شایسته چنین جمعی باشه. تنها کاری که از دست ما میایی هست که میتونم بگم از راه دور دستبوس تک تک اعضایی هستم که به دختران ستم دیده افغان خدمت میکنن و از بارگاه ایزد منان سرفرازی دنیا و آخرت به همه شما گرامیان خواسته هستم. با احترام عضو کوچکتان. تشکر. تشکر میکنم، ممنونتان مدیر صاحب عزیز و خوش کلام ما. مدیر صاحب تدریسی دانشکده حقوق و علوم سیاسی بانو مینا کاکر. Progress is never accidental. It is the result of vision, dedication, and the courage to move forward, even when the path is uncertain. In the name of Allah, the most merciful, most compassionate, the creator of creatures, the beneficent, praise to be the Lord of two worlds. Good evening to all respected presidents, dear deputy heads, esteemed administrative officers, and all cherished colleagues and guests present here tonight. It is truly an honor and a deeply special moment for me to be recognized in the presence of such dedicated, hardworking, and enlightened individuals. This recognition is not just a privilege, it is also a reminder of the responsibility I carry as the academic director of our Faculty of Law. Today I want to share one of the memory I had recently, and like on the March 27 and 5 o'clock at the morning, there was a message from the university. I could not say the university, it was from my family, my second family, that from Ms. Samkane said that, do you want to be a team with us? So I was too shocked that how is this possible? I would like to humbly share with you this, that
this message that I received, that if I would be willing to collaborate and work alongside the university team. And to be honest with all of you, this message truly surprised me in the most meaningful way. Like I wasn't expecting it, it made me pause and reflect. And after that, I was like in a dilemma. I didn't know what to do. Should I go? What if I wasn't qualified? What if the director removed me? Like such kind of ideas and concepts come to my mind. But after discussing this with Miss Hashimi Saib, one of the persons, like I could say, the supporter of me, she told me that you can do, and I'm proud of you. So that was the time, like my family, I started a journey with my second family, and I told to Miss Samkane said that I can, and inshallah I will be like not 1 hour or 2 hours, 24 hours. But like it just reminded me that sometimes others see something in us before we see it in ourselves. And that message was not just an invitation from my second family, it was a spark of encouragement, trust, and belief in my potential. Since that day, since the 27th of March up to now, I am the responsible in the law faculty, and I will be, and as much as I can, inshallah, I will be the person, if I graduated from my Women Online University, inshallah, one day, I will be here in other sections, a helper, a person who will be responsible, because if today is in hard time, they just motivated me, and I will just make them proud of me, and inshallah I will show them. And at the first time that was too difficult for me, like I could say, but with the help of Miss Malala Salangi, that I'm so like up to now she's helping me. I don't know how to uh, thanks to her, and as well as Ms. Zamani Seb, like she's like her speech is so sweet. When I talk to her, like she gives me more motivation and support, and that gives me the morality and the spirit to come and go forward. And inshallah, I will be the responsible for this, and we will be up to where we are. Thanks to all of you to give me the chance. تشکر میکنم مدیر صاحب عزیز. یک دنیا ممنون و صحبت‌های خوب و ارزشمندتان از همکاران ما هستیم که تازه و جمع ما پیوستیم. مدت زیادی نمیشه که همکاری میکنیم، اما خیلی مساعدانه کار میکنین. واقعا ما همیشه شاهد زحماتتان هستم، خصوصا در همین چند وقت اخیر، و واقعا افتخار میکنم از اینکه با ما همکاری دارین و از اینکه اینقدر مخلصانه تلاش میکنین. امیدوار هستم همیشه موفق بمانین، سلامت باشین. مدیر صاحب اداری دانشکده شرعیات بانو ماریا سعید. گویند عارفان هنر و علم کیمیاست، وان مس که گشت همسر این کیمیا طلاست. برخونده طائری که بدین بال و پر پرد، هم دوش مرغ دولت و هم عرصه هماست. درود احترام دارم خدمت همه بزرگان و حاضرین ای جمع، و من این گونه بر خودم واجب میدانم که از راهنمایی ها و قدردانی های ارزشمند و رهبری بی‌نظیر جناب رئیس صاحب بزرگوار که موجب رشد و اطلاع دانشگاه و جامعه علمی شده، صمیمانه قدردانی خود را ابراز کنم. حضور شما در مسیر آموزش و پژوهش منشأ الهام و انگیزه قوی برای تمامی اعضای دانشگاه است و رهبری مهربان و خردمند شما با راهنمایی‌های ارزنده‌تان و البته قدردانی‌های همیشگی‌تان مسیر علم و آگاهی را بر ما هموار کرده. حضور شما، قدردانی شما، الهام بخش قدرت و حوصله‌مندی ما و چراغ راه ما در راه رسیدن و اهداف ما میباشند. امیدوار هستم روزی بتوانم با رفتن در نقش قدم شما مصدر خدمت به جامعه و خصوصا برای دختران معصوم وطنم باشم. بودن عضو کوچک این خانواده بزرگ افتخار بزرگ در ریکارد علمی و اجتماعی ما است و آرزومند هستم که بتوانم به بهترین نحو مسئولیت هایی را که اینجا عهدهدار هستم انجام بدم و باعث افتخارتان بگردم.
و بتانم بزرگی های جبران ناپذیرتان را و حق پدری را که به گردن ما دارین به نحو ادا کرده باشم. و این گونه سپاسگزاری خاص همچنان دارم از اعضای محترم اداری، معاون صاحبای مهربان ما و آمر صاحبان دیپارتمنت ها و مدیر صاحبان که همه مانند اعضای یک خانواده همیشه در کنار هم هستیم و با کمک هم انشالله روانه ما میرویم و میرسیم. یک جهان سپاسگزار از اینکه بر من هم فرصت دادین تا صحبت داشته باشم. تشکر میکنم. ممنون صحبت‌های خوبتان مدیر صاحب عزیز و گرامی. سلامت باشین. مدیر صاحب تدریسی دانشکده تعلیم و تربیه بانو مدینه احمدی. سلام و درود خدمت جناب رئیس گرامی، معاون صاحبای عزیز و همه مدیران عزیز که در برنامه حضور دارند. یکی سپاس که بر من هم فرصت دادین در آخر برنامه که من هم صحبت خود داشته باشم، اگرچند که من در قسمت های بیشتر از برنامه حضور نداشتم، چرا که در کورس تحقیقی که از طرف دانشگاه بر ما ایجاد شده در کورس بودیم و واقعا خیلی مشتاق بودم که در جریان برنامه با شما از برنامه زیبا لذت ببرم و باز هم بی نهایت سپاسگزاری میکنم از رئیس گرامی، معاون صاحب عزیز و تمام کادر علمی دانشگاه آنلاین زن که بر ما فرصت ایجاد کرده که ما از ظرفیت های خود بشناسیم و خود ما را اینه به خود ثابت کنیم و به دیگران ثابت کنیم که ما از چه قدرت های میتونیم که اینه داشته باشیم. و خاطرات جالب را شنیدیم در این قسمت. من هم میخواستم که یک قسم ما پیوستیم به دانشگاه آنلاین زن و حالا در کجا هستیم بسیار کوتاه بحث کنم، چون که میفهم وقت شب شده و همگی ممکن خسته شده باشه. قسمی که یکی از همکاران عزیز ما گفتن در اول که واقعا اینه وقتی من هم ثبت نام کردم شاید از جمله اولین محصلینی بودیم که با دانشگاه آنلاین زن پیوستیم و اینی ما هم واقعا باور نمی کردیم که ما تا اینجا برسیم. یعنی فکر می کردیم که این هم شاید تقلبی باشه، شاید مثل بعضی کورس ها باشه که یک دو ماه اینی دوام بیاره و دوباره اینی لغو شوه و بسیار ناامیدانه ثبت نام کردیم و حتی همون لحظه ما صنفی های هم دعوت کرده بودم که بیاین ثبت نام کنن. اونا بسیار با تمسخر بر ما میگفتن که تو با این چیزا باور داری، یعنی امکان نداره که آنلاین نتیجه بخش باشه. و واقعا هم فعلا اینی من خیلی خوشحال هستم که همون موقع ما به حرفای اونا گوش نکردم و در اینجا پیوستم و فعلا من واقعا اینی میتونم به اونا ثابت کنم که اونا بسیار اشتباه کردن و فعلا هم از ما پرسان میکنن که چطور شد درس آنلاین دانشگاه. با اونا میگم که من خواست سمستر 7 شدم، من تقریبا فارغ میشم در حال که ما از سمستر 3 پیوستیم با دانشگاه آنلاین زن و واقعا بسیار زیاد خوشحال هستم. و اولین این کاری که من در بخش اداری انجام دادم به حیث دستیار امی کلینیک مشاوره بودم که واقعا من بسیار هراس داشتم، چون که اصلا کار بلد نبودم، نمیفهمیدم که من چه قسم کارا را انجام بدم و واقعا بر من بسیار مشکل بود، دشوار بود که بعد از یک همکار دیگه به جای من انتخاب شد و خیلی وقت نگذشت، شاید یک 2 هفته بعد فکر کنم در یک برنامه بود که در مورد روز معلم بود، فکر کنم تجلیل از روز معلم، یک دکلمه بسیار کوچک انگلیسی بود در مورد روز معلم. ما در اونجا دکلمه کردم که بعد از معاون صاحب امور مسئولان استاد عادل جان عزیز که الگوی ما هم هستن، واقعا یک استاد بسیار عالی که ما همیشه در هر جا از ایشان یاد کردیم، با نماینده ما صحبت کرده بودن و از این طریق ما تونستم که در بخش اداری دانشگاه آنلاین زن بپیوندم و فعلا هم واقعا بسیار زیاد تشکر میکنیم از تمام کسانی که این فرصت بر ما مهیا کردن و ما تونستیم که یعنی در این جا برسیم و واقعا بسیار زیاد تشکر میکنم از صمیم قلب، مخصوصا از خواهر عزیزم که بیشتر هم یاد کردن، هایده جان احمدی، که بیشتر اوقات یکی از خاطرات جالب مایی هست که هر دوی ما را اشتباه میگیرن، مخصوصا جناب رئیس گرامی، چرا که هر دوی ما احمدی هستیم
بعضا اشتباه میشه و واقعا بسیار زیاد خوشحال هستم از این بابتم که در خانواده دانشکده تعلیم و تربیه هستم. از جناب رئیس گرامی، هر دو مدیر صاحب عزیز ما بسیار زیاد تشکر میکنم. در هر سه همکاری هایشان همیشگی بوده و انگیزه بخش بوده برای خودم شخصا. بیشتر از این وقت نمیگیرم. باز هم تشکر میکنم از اینکه وقت دادین و با پای صحبت های من نشستین. سلامت باشید. تشکر میکنم مدیر صاحب عزیز، یک دنیا ممنون وقت گذاشتنتان و ممنونی که از صحبت‌های خوبتان مستفید ساختین. مدیر صاحب تدریسی دانشکده طب معالجوی بانو نظیفه امیری. When this town is warm, we rise like a hill, unafraid of storms, steady and sea. Hearts bound together with threads of care, in sisterhood, warmth, we heal and share. درود سلام خدمت رئیس گرامی معاون صاحب عزیز، دوستای دانشکده و اساتید محترم که اینجا حضور دارن و تمام همکاران ما که اینجا حضور دارن، سلام تقدیم شما میکنم. انشالله که جور صحت سلامت باشین و تشکر میکنم از برنامه فوق العاده که امروز برای ما همکاران و برای ما چی شده امروز برگزار شده. ممنون، سپاسگزار از زحماتتان و واقعا جای خوشی است از اینکه در بیان شما از در جمع از بهترین همکاران ما امروز حضور دارم و میخواستم بگویم که البته همی خاطرات را که همکاران ما اینجا امروز ما شریک کردن واقعا جای خیلی، یعنی تا جایی که بگم من واقعا میتونم با بسیار خوبی درک کنم، چون فعلا خودم دمی اوج خاطرات هستم دیگه. شاید یک روزی برسه که من خاطرات خود یعنی در کل بتونم قصه کنم، چون فعلا دیگه تا جایی که بگم یک مسئولیت است که باید پیش برده شد و کوشش کنم دارم. انشالله خوشحالم هستم از کار مسئولیت که با من داده شدم دیگه و همچنین سپاسگزاری میکنم، تشکر میکنم از رئیس گرامی معاون صاحب عزیز که این مسئولیت را به من اعتماد کرده و سپرده. خب واقعا جای خوشی است که در جمع شما باعث یک همکار حضور دارم و همکاری میکنم، بخصوص شوق و علاقه که خودم شخصا به وطندارای خود دارم و دخترانی که با دختران سرزمین دارم. یعنی واقعا ما قبل از که وارد دانشگاه شدم قبلا یعنی تو یک شوق را همیشه در دل داشتم که من از چی طرف بتونم به دختران سرزمین و وطندارای خود بتونم یک کمک کنم. خب برچند همه ما یک کار درس را میخواندیم، یک جای کوشش میکردم خود از یک طریق برسانم، ولی یک در ذهنیت که ما یعنی شخصا خودم داشتم ولو از هر طریق باشه که ما بتونم خود برسانم. بیشترین چیزی که یعنی مهمترین چیزی که بیشتر در ذهنم همیشه بوده و باعث شده که ما را خوش کنه با وجود یعنی مشکلاتی که در زندگی معمولا میباشه، این بوده که زمانی که ما کسایی که میبودم واقعا نیازمندان اینا که میبینم یگانه دلیل میشه که باعث میشه که من اینو شوق میزاد شد، یعنی گیو اپ نکنم دیگه. خب بالاخره دانشگاه آنلاین میسن واقعا بهترین علم کلانترین چیره برای من که ما روزویش داشتم که هموطنان خود کمک بتونم واقعا فرصت برای من معیار کرد و ممنون، سپاسگزار از رئیس گرامی و واقعا برام جای خوشی است. اصلا هیچ وقت فکر نکنم تا جایی که من خودم یعنی در شوق علاقه که دارم او لحظه که ما دارم در وطن دارم چیزی وطن خود فکر نکنم کدام وقت من باید شود چیزی باید شود که اینا من خفه شدم و از این کار خود دست بردارم. یا باز ممنون، سپاسگزارتان. انشالله هستیم با یک سنتنس استفاده میگفت رئیس که روان میرویم و میرسیم. بله انشالله روان هستیم میریم و انشالله یک روزی میه که به جایی که ما میخوایم میرسیم و حالا هم که ما کاری را که انجام میدیم این کاری است که ما واقعا رسیدیم و زیاد حقوی نمیکنم. ممنون، سپاسگزارتان. زنده و سلامت باشید.
تشکر میکنم مدیر صاحب عزیز گرامی. یک دنیا ممنون از صحبت‌های خوب و ارزشمندتان. سلامت باشین. از تمام همکاران عزیزی که سهم گرفتن صمیمانه تشکر میکنم و در اخیر هم مایل هستیم بشنویم از عامر صاحب بخش زنده محترم بانو سحرجویان. از شما دعوت میکنم. تشکر میکنم سرنگی صاحب عزیز. سلام دوباره خدمت همه شما خوبان، بخصوص رئیس بزرگوار مهانسایبای عزیز و تمام همکاران عزیز و دوست داشتنی ما که اینجا حضور دارن. امیدوار هستم که خوب و خوش باشین و برنامه را دوست داشته باشین و تشکر از اینکه تا این لحظات همراه ما بودین و هستین. من به نوبه خود جدا از قسمت گردانندگی خواستم چند صحبتی داشته باشم، چون همه همکارا خاطرات خود قصه کردن، ما هم خواستم چند صحبتی داشته باشم. تشکر میکنم از صحبتهای رئیس صاحب، واقعا خاطرات ما رو زنده ساختن. ازشان سپاسگزار هستم، از حمایتایشان، از اینکه همیشه در کنار ما بودن. واقعا خیلی شبانه روزی زحمت میکشن. من بسیار خوشحال هستم که در این جمع هستم و میتونم برای هموطنهای خود از این دریچه خدمت کنم. ما همیشه در گروپ ها هم گفتیم و بازم میگم که دانشگاه آنلاین زن بر ما افغانستان، بر ما کشور ما که گم کرده بودم بر ما بازگشتن. این خانه دومم است و ما بسیار زیاد خوشحال هستم که در این جمع هستم. این جمع بسیار بر ما دوست داشتنی و عزیز است. هرچند که دوستا قصه کردن که از چه طریق با دانشگاه آنلاین زن آشنا شدن، من میخوایم که براتون قصه کنم که ما چه رقم آشنا شدم. ما زمانی که در پاکستان بودیم واقعا 2 سال بسیار با مشکل بر ما طی شد، چون ما هیچ وقت از وطن دور نبودیم، همیشه در وطن بودیم با هموطنهای خود. وقتی با اولین بار به ملک بیگانه رفتیم بسیار سختی دیدیم، بسیار مشکل بود، در حالی که هیچ دوست آشنا هیچ کس اطراف ما نبود، تنها بودیم و زبانم کم کم تا کنجا یاد گرفتیم بسیار وقت گیر بود، ولی بسیار بر ما مشکل بود. خلاصه روز ما همی شده بود که بیرون نمی رفتیم، هوا گرم بود و خانه همی موبایل در دستای ما. در او جریان من به این فکر شدم که باید یگان بورسیه و یگان چیزها را پیدا کنم. ما در یوتیوب یکی از چینل یوتیوبا بود، یکی نفر بود که او همیشه بورسیه ها را معرفی میکرد. یک چینل یوتیوب بسیار معتبر بود که هیچ خبر در او دروغ نشر نمیشد، همیشه از کیس ها گپ میزد و از بورسیه ها و اینا. خب بالاخره ما در او دیدم که اونها یک روز گفتن که این یک دانشگاه آنلاین جور شده برای بانوان افغان که از تحصیل محروم هستند و اینا کاملا رایگان تدریس میکنن. من اول گفتم چطور امکان داره که رایگان تدریس کنن؟ باورم نمیشد، ولی نظر به ای که اون نفر که منبع را این خبر نشر کرد، اون نفر بسیار یک آدم بود که هیچ خبر اشتباهی را نشر نمیکرد. من گفتم نه، ای که این گپ میزنه حتمی دانشگاه یک چیز خواه است. خود توکل به خدا گفت لینک ثبت نام گذاشته بودن، ما ثبت نام کردیم. من گفتم که خدا میدانه که اگر بر ما احوال بیاید. تقریبا یک هفته نگذشته بود که برام پیام اومد. ما از خوشحالی از این سرخانه و سرخانه میدویدم که ما بر ما پیام اومده، مرا این در گروپ اد کردن، ما قرار است محصل دانشگاهشم ما درس خود شروع کنم. چون در افغانستان ما تقریبا سمستر اول بودیم که درسای ما شروع شده بود، ولی متاسفانه شرایط تغییر کرد و دانشگاه ها قسمی که در جریان هستین خب نشد. خلاصه ما مجبور شدیم از افغانستان خارج شدیم و این تنها دریچه بود که در اون لحظه که بسیار بر ما کمک کننده بود. بسیار زیاد خوشحال شده بودم که هیچ اندازه نداره. سریع رفتم، همون روزش من رفتم، در حالی که اونقدر چیز اونجا نداشتیم، ولی من رفتم کتابچه، قلم، همه چیز بر خود تهیه کردم که من درسای خود شروع میکنم. و بالاخره کم کم که دیدم که بعضی محصلین همکاری و اینا دارن در دانشگاه، من بسیار خوشحال شدم. من گفتم ما بسیار علاقه دارم که بر من فرصت مساعد شه، ما هم همکاری بتونم در هر بخش که باشه. باز بالاخره از طریق عامر صاحب دیتا و معلومات ما در قسمت ای که بیایم در بخش دیتا و معلومات همکاری داشته باشم، اونجا شروع کردم با همکاری و
در این قسمت ها از رئیس صاحب نشرات هم بسیار سپاسگزار هستم. واقعا بسیار همراه ما همکاری کردن و شروع کردیم در اونجا و بعد از یک مدت چون نظر به این که یعنی شاید باورتان نشه ولی ما کامپیوتر که امروز استفاده میکنم ما ایره مخصوص دانشگاه آنلاین زن گرفتیم. ما از روز که به دانشگاه آنلاین زن ثبت نام کردم ما چیزی که پسنداز داشتم ما دیگه هم پسنداز میکردم که ما باید یک کامپیوتر بخرم که بتونم از طریق کامپیوتر هم درس ما پیش ببرم هم به یک نحو باز خودم بتونم خدمت کنم. و نظر به اینترنت یای خوب که داشتیم باز در قسمت بخش تکنیکی ویبینارها هم تانستم خوشبختانه همکاری داشته باشم. در اون قسمت هم تا اندازه تا وقتی که امریکا آمدیم و اینجا ما وظیفه گرفتیم که باز به خاطر تایم کاری که باز من نتونستم در بخش تکنیکی هر هفته هم کار باشم. من تا بازم روزایی که میتونم میباشم کوشش میکنم همکاری کنم. و به می شکل قرار به ای بود اول که ما بر یک بخش دیگه برم با رئیس نشرات اونا صحبت کردن. یک بخش گفتن که استعداد خود دیده با رئیس صاحب صحبت کردیم و نظر به می شد که یک بخش به خودت بسپاریم و قرار نبود بخش آمریت بخش زنده باشه. ولی تصادف طور شد که یک روز بر ما پیام گذاشتن که خودت بیا خیم اینجا در بخش زنده بیا که صحبت کنیم و این برنامه را در قسمت تکنیکی همکاری داشته باش. بعد از همون همکاری اینا کردیم. بعد از یک مدت که کار کردیم باز رئیس صاحب و رئیس صاحب نشرات تصمیم گرفتن که آمریتی بخش بر ما تسلیم کنن. واقعا یک بخش است که من بسیار دوستش دارم و قسمی که گرداننده های ما صحبت کردن بنفشه جان حیدری از اولین و با وفادارترین گرداننده های ما هستند که از اول برنامه از اول شروع کار آمریت همراه ما بودن و فعلا هم هستن. خدا را شکر. و همچنان سارا جان که با ما پیوستن و تا امروز همراه ما هستن در کنار ما. واقعا خوشحال هستیم، افتخار میکنیم. قسمی که رئیس صاحب گفت ما خودم دیروز نظر به ای که روز جمعه بخیر سالگرد آمریت بخش زنده تجلیل میشه، ما دیروز یک مقدار کار مربوط به آمریت بخش زنده میشه دورم انجام میدادم. جدول تشکیلات اینا رو ترتیب میکردم و در کنارش متن گردانندگی امروز خودم ترتیب میکردم. اینو بر ما پیام دادن که آمر صاحب شما چطور میکنین؟ یک چند مورد بود. گفتم خیر است، میشه، مشکل نیست. معالی من متن تیار دارم، جدولم تنظیم میکنم. اینا اردشان خنده کردن. گفت آمر صاحب آفرین شما که میبینیم در هر طرف شما مصروف هستین، در حین زمان گاهی این طرف کار میکنین گاهی اون طرف، تو شما خسته نمیشین. آفرین شما. من گفتم به خودم بسیار زیاد علاقه دارم. واقعا در یک بخش که یگان روز ما به خاطر ویبینار بسیار ناراحت میشم که در کار میباشم چون نمیتونم در ویبینار همکاری کنم، واقعا برام بسیار سخت میشه. ولی تمام تلاش ما میکنم در هر بخش بتونم کمک و همکاری داشته باشم. و بازم از گرداننده های خود تشکری میکنم که بسیار زیاد باعث موفقیت برنامه ما اینا هستن. بسیار تلاش میکنن، دخترای بسیار کوشا و زحمتکش هستن. هفته که گذشتم یکم مشکل نت بود ولی همین که به سارا جان ما پیام گذاشتم، سارا جان عاجل آماده شد آمد که من در بک‌اپ هستم. واقعا من ازشون ممنون، سپاسگزار هستم. بسیار زحمت میکشن، تلاش میکنن و واقعا جای افتخار است که در کنار شما خوبا هستیم و همکاری میکنیم. دیگه از این بیشتر من نمیخوایم صحبت کنم، هرچند من بیشترم گفتم که خاطره ها صحبت ها بسیار زیاد است. و قسمی که یکی از خاطرات رئیس صاحب گفتم قصه میدان هوایی، و باور کنین همیشه یادم میاد، میگم بهترین خاطره همون بود. ما از خانه که حرکت کردیم طرف میدان، ما ویدیو رو در اپلود ماندم، اما یک جای اینترنت قطع میشد، یک جای وصل اینترنت موبایل بود و کار نداد. باز اثر 3 بار ما ویدیو رو اثر اپلود کردم تا که بالاخره او در میدان هوایی باز اپلود شد. وام در میدان هوایی قطر که رسیدیم اونجا کامل شد، تکمیل شد و دیگه ما راحت شدم. بعد از این سفر بر ما خوشایند بود چون دلم جمع شده بود. دیگه بازم از زحمات رئیس صاحب، معاون صاحب همیشه در تمام برنامه ها کمک کردن. حتی وقتایی شده که بسیار وقت ما کم بوده، به معاون صاحب پیام گذاشتیم، دفعتاً جواب دادن، دفعتاً مشکل ما رو حل کردن، همیشه در کنار ما بودن. ما ممنون سپاسگزارشان هستیم. دیگه وقتتان زیاد گرفتم، از این بیشتر صحبت نمی داشته باشم. بازم تشکر یک جهان از اینکه تا این درم همراه ما بودین و همیشه در کنار ما هستین. تشکر میکنم.
تشکر میکنم. ممنونتان جوان صاحب عزیز، همکار خوش قلب، مستعد و همچنان دوست داشتنی ما. سلامت باشین. یک دنیا ممنون از اینکه تجربه های شیرین و ارزشمندتان را با ما به اشتراک گذاشتین. مامان صاحب عزیز دستتان بالا است، از شما میشنویم. بله، تشکر از شما عامر صاحب. ما امشب مهمان هستیم دیگه، میزبان نیستیم. حالا عامر صاحب میزبانم، خودم یکی از میزبانا هستم، احتمالا ما برنامه جنبندی کنم، ولی خب ما اجازه نمیدیم دیگه. به عنوان مهمان هی مییم صحبت میکنیم که ببینیم از دل ما بیایم دیگه. تشکر از شما. من خیلی کوتاه فقط یک تشکری ویژه مام انجام بدم و یک سلام ویژه داشته باشم به پدرها و مادرهای مامان صاحب صدایتان بله نداره. ببخشید یک لحظه قطع شد صدامه. یک سلام ویژه هم داشته باشم به پدران و مادران، مدیران و آمرین عزیزی که با ما در حال کار کردن هستم و اطلاع پیدا کردم که پدر و مادر جویان صاحب هم هستم کنار نام و میشنوم صدای ما. ببخشید مگه یک کمی صدام قطع وصل میشه. سلام ویژه دارم به اونها و من فقط یک لحظه خواستم به ذهنم رسید که یک تشکری داشته باشم از پدران و مادرانی که بسیار حمایتگرانی دختران به سمت جلو هل میدم و اجازه میدم که اینها فرصتی برای معرفی خود داشته باشم. خیلی مهم هست، بسیار مهم هست. من دست تک تک پدران و مادران میبوسم واقعا از راه دور که اگر حمایت اونها نباشه، که اگر در کنار فرزندان خود ایستادن آنها نباشه، ما نمیتونیم کاری انجام بدیم. واقعا ما بله زمینه رو فراهم میکنیم، ای شانس ایجاد میکنیم، خود ما وقت میگذاریم، درست هست، ولی همه چیز از خانه آغاز میشه. خب و من به گوش من میرسه که مثلا مدیران میام یا آمرین میام میگم که به همین صورت که پدران هستن و مادران هستن، یک تعدادی از مدیران و آمرین ما مزدوج هستم، ازدواج کردم، همسران اینا همکاری میکنم همراه اینا. رئیس صاحب اداری که صحبت کردم یک بار داشت به من صحبت میکرد، در ما یک جلسه همراهی رو داشتیم و کسی دسترسی بری رو پیدا نمیکرد، مستقیم همراه تماس گرفتیم، در مراسم ختم بود، در یک فاتحه خوانی بود، به یک از ولایات رفته بود و میگفت من به خاطر همین برنامه همسرم حاضر هست که سری تا شب مر برسونه به کابل که مشکلی نداشته باشم و بتونم صحبت بکنم و حضور داشته باشم. ببینیم بسیار ارزشمند هست این مسائل و حمایت فامیل های شما بسیار ارزشمند هست. ما زمینه فراهم میکنیم، اما اگر تربیت این پدران و این مادران نمی بود دست ما هم خالی می بود. اجازه بدیم واقعا من از اعماق قلب تشکر بکنم از همه پدران و مادران، مدیران عزیز ما، آمرین عزیز ما، دخترانی که با ما دارم کار میکنم که اینقدر همراهی میکنم با دختران خود و اجازه میدم که ما از توان این دختران برای بهره‌ور کردن استعداد دیگر دختران استفاده بکنیم. بسیار افتخار بکنیم سر تربیتی که داشتیم. اگر صدای من هر کدام از این عزیزان میشنوم، چون میفهمم که دخترای ما یک حالت دارم، گوشی ها موبایل خود میبرم پیش فامیل میگذارم و اگر هر کدام از پدران و مادران نازنین شما صدای من میشنوم، بسیار ممنون شما هستیم، بسیار سپاسگزار شما هستیم و خوشحال هستیم که در وضعیتی که امروز جهان افغانستان رو میشناسه به این که پدران و مادران مهربانی ممکن هست وجود نداشته باشم که دختران خود حمایت بکنم، شما برعکس به اثبات رسوندیم و شما نشون دادیم که پدران افغان و مادران افغان کنار فرزندان خود ایستاده هست و اونها ترک نمی کنم. بسیار ممنون از شما. همین میخواستم به اشاره بکنم و تا آخر محفل هم نشستم، فقط منتظرم ببینم رئیس قرار هست در مورد ما چی بگم دیگه، ببینیم که چه چیزی قرار هست ما بشنویم. در مورد
همه همکاران صحبت‌های من هم داشتم، ولی اگه من بخوام یکی یکی اینا نام ببرم خیلی طولانی میشه صحبت. این هست که اجازه بدیم که عامر انسجام ما هم صحبت بکنه. یکی از میزبانان عامر صاحب انسجام ما هست، بسیار هم از اون موقع میزبانی گرمی داشته و همراه جویان صاحب و فکر کنم آخرین نفر هست، اونها هم صحبت میکنم، بعد انشاءالله بریم به صحبت‌های رئیس صاحب. ممنون از شما. تشکر میکنم معاون صاحب عزیز، ممنون صحبت‌های بسیار خوبتان. تشکر میکنم از اینکه هستین و همیشه حمایت میکنین. یک دنیا ممنونتان. اجازه بدین که من تشکری بکنم از تک تک شما خوبان که تا فعلا در برنامه هستین، از اینکه ساختین همین فضا را ایجاد کردین که ما بتونیم صحبت بکنیم، یک بزم بسیار صمیمانه را ایجاد کردین. امشب واقعا من از همین جمله خاطراتی را که تمام همکاران عزیز ما ذکر کردن شک ندارم که یکیش هم همین برنامه خواهد بود که در آینده ها یاد خواهد کردن. امشب واقعا شنیدیم از تمام همکاران خوب ما است، یک جزء دیگر از صحبت‌هایشان را، از شخصیتشان را آگاه شدیم. واقعا تشکر میکنم. همگی از آغاز پیوستنشان به دانشگاه گفتن بیان که ما هم کوتاه براتون بگوییم، فقط امیدوار هستیم که با صبح نشه از صحبت‌های ما به همین خاطر آخر خودم انتخاب کردم، گفتم باش که از ما باز کم طولانی نشه. ما وقتی که به دانشگاه پیوستن ما کاملا اتفاقی بود. همین قسم که بقیه همکاران ما قصه کردن، در یکی از گروپ های واتساپ لینک ثبت نام دانشگاه را دیدم که یک دانشگاه است که قرار است درس بخوانم و حاصلا بازش کردم، رشته های شدیدم هیچ خوشم نداد، ثبت نام نکردم. گفتم خدا میدونه که چه قسم هست، آیا راست است نیست ما برم ثبت نام بکنم. بعدش یکی نمیفهم چند روز بعد بود که باز دوباره همین لینک ثبت نام که به شکل PDF بود در یکی از گروپ های دیگه تماشا کردیم، دست به دست شد و من اینو ذکر کردم در خانه، گفتم این قسم یک دانشگاه هست، لینک هست، همین لینک مربوط چی میشه؟ و اینجا باز گفتن که شما خبر ندارین یک دانشگاه هست فعلا 3000 محصل داره، چرا شما ثبت نام نمیکنید؟ همون شد که همون دقیقا همون شب ثبت نام کردیم و وقتی هم که من به دانشگاه ثبت نام کردم او وقت من تلفن نداشتم، استفاده نمیکردم از تلفن همراه. همین قسم که رئیس صاحب ذکر کردن، مردم سالنگ بسیار جامعه مردم سنتی هستند و ما هم از همون خانواده های سنتی سالنگ که دختر جوان دیگر لازم نیست بدون دلیل تلفن داشته باشه و از تلفن همراه استفاده بکنه. من همین فعلا هم که با شما صحبت میکنم عقیده خودم هم همین است که نیاز نیست یک دختر جوان بدون دلیل تلفن داشته باشه. من اون شب ثبت نام کردم از تلفن خواهرم، هر دوی ما یک جای ثبت نام کردیم. من بر رشته ژورنالیسم ثبت نام کردم دفعتاً و خواهرم هم بر رشته حقوق و علوم سیاسی. و بعدش یکی 2 روز گذشت فکر میکنم که من دفعتاً در تمام صنف‌ها حد شدم، یک گروپ عمومی بود بعد از اون لینک گذاشتن که جوین شوین. جوین شدم، همه قسم به صنف‌ها تقسیم اوقات گذاشته شد، درس آغاز شد. من فکر میکنم که آغاز سمستر بود دیگه که من پیوستم و همینجا چانس همراه معیار بود که دفعتاً وارد صنف‌ها شدم و از خواهر من ماند، او هنوز داخل صنف‌ها نشده بود و درسش آغاز نشده بود دیگه. همین شد که من هم یک واتساپ بزنس در تلفن از این فعال کردم و یک سمستر را مکمل از تلفنش پیش رفتم که تا امروز هیچ کس را من نگفتیم که من تلفن را که من استفاده میکردم. حتی من قسمت زیاد مدیریت تدریسی ادبیات هم که پیش بردم تلفن خواهرم بود. من واقعا ممنون همکاری های هستم. باز وقتی که دیدیم موثر واقع شد دانشگاه و قدر جای خوب است. من واقعا صنفیای ما که دیدم تدریس را، صنفارایی که هر شب ما جلسه داشتیم، استادای ما قدر تشویق میکردن. اولین جلسات درسی من هنوز باید دارم، خیلی تشویق میکردن. باز بعد از او شد که من رفتم و جدا به خاطر همین درس خواندن من تلفن گرفتم و من بعد از او باز درسای خواهرم آغاز شد پیش رفتیم. وقتی هم که من برای مدیریت ادبیات از کمیته ادبی فرهنگی بگذارین یاد بکنم، من زیاد خوش داشتم که فعال باشم. همیشه میخواستم که آگاه شم، بدونم عقب دانشگاه کیها هستن، اما زیاد دختری نبودم که بخوایم مسیج بکنم برای کادر اداری دانشکده یا از این کارا نمیکردم. فقط درس خودم میخواندم فقط، خلاص. بعدش من عضویت کتابخانه دانشگاه را گرفتم که در کتابخانه دانشگاه یک اطلاعیه گذاشته شد که یک کمیته ما ایجاد میکنیم و در اون کمیته که علاقه‌مند شعر و دکلمه و رسامی و از این مسائل هستن باز میتونن که عضویت بگیرن و فعالیت بکنن. من دفعتاً جوین شدم، دفعتاً عضویت کمیته را گرفتم و همون شب نمیفهم از کدام همکاران ما بودن، فکر میکنم با همراز فیضی اگر اشتباه نکنم که من فکر میکردم شاید آقا باشن.
ما عضویت کمیته ادبی و فرهنگی را گرفتم. بعد از اون دکلمه‌های ما که داشتم ارسال کردم. یک گروه دیگه بود رسامی، کم کم رسامی میکردم. اونجا رسامی خودم مکمل ارسال کردم. بعد به مرور زمان خب دکلمه را میگذاشتم، بعض اعضا تشویق میکردن زنده باشن که باز یک روز بار مسیج رئیس جشن قسمی که خودشان گفتن مسیج کردن که از کجا هستین، از سالنگ هستین بری، که واقعا من خیلی خوشحال شدم همون شب از مسیج رئیس. من فعلا هم واقعا ممنونشان هستم که باز همین شد که آمدیم به مدیریت تدریسی دانشکده زبان ادبیات. من وقتی پذیرفت مدیریت تدریسی را واقعا نمیدونستم که قرار است چه قسم فعالیت بکنم. من اصلا تجربه کار کردن اداری را نداشتم، فقط یک محصل عادی در صنفم بودم و ایره هم که من مسئولیت بگیرم و پیش برده آیا میتونم نمیتونم را نمیدونستم. بعدا خب مسئولیت گرفتم، آمدم در دانشکده زبان ادبیات. همین که آمدم جلسه اداری برگزار شد. من خب باید دارم یکی پیامای معرفی ما گذاشته شد که باز فردا شبش بود یا همون شب بود که جلسه اداری که من مستقیم وارد جلسه اداری شدم. شب اول از صحبت‌های همگی شنیدم، واقعا من شب رو هم باید دارم و ممنون همگی هستم. من فعلا هم که اینجا هستم واقعا میخوایم بگویم که آسان نبوده، واقعا دشوار بوده. من روزایی را که در دانشکده ادبیات سپری کردم واقعا هم زحمت کشیدم، هم یک جوری روزای اول من کمی احساس نابلدی میکردم. خب همگی نابلد میباشن، نمیفهمیدم، تجربه کار را نداشتم، کسی هم مرا واقعا راهنمایی نکرده بود. به همین دلیل که از همکاران ما که همین که مقرر میشه من زود میرم راهنمایی میکنم، برشان میگم سمتتانی هست، لایحه وظایف تانی باید این قسم کارا را پیش ببرین، هر چی که نیاز به همکاری باشه من هستم. به خاطر که من روزی که خودم مقرر شده بودم کسی برای من راهنمایی نکرده بود و من زیاد هم ارتباط نمیگرفتم با بقیه اعضای دانشگاه. فقط همون دانشکده خودم، هم رئیس خودم و یک همکار داشتیم که مدیر صاحب امور محصلان بود که باز بعد از او همه قسم آهسته پیش رفتم. و باز در بعد مدیریت تدریسی دانشکده زبان ادبیات که باز بخشای نشراتی هم همکاری کردم و همکاری داشتم، باز تعیین شدم به عنوان مدیر عمومی امور محصلان. اینجا دیگه باز آشنا شده بودم، اینجا با تمام کادر دانشگاه تقریبا آشنا بودم، همکاران ما را میشناختم و با مدیریت های محترم همون ساحه کاری ما کمی وسیع‌تر شد، بزرگتر شد و تونستم که همکاری بیشتر داشته باشم. و باز بعد از او که باز هم لطف نظر رئیس و مامان صاحب گرامی در قسمت ارتقای ما به عنوان آمریت انسجام خدمات محصلان که واقعا ممنونشان هستیم. ما می قسمت هایی که پیش آمده ما ارتقا کردیم تمامش مدیون و ممنون رئیس صاحب بزرگوار و مامان صاحب عزیز هستم. و همچنان من میخوام اونجا ذکر بکنم از خواهرم، واقعا گام به گام همراه ما همکاری کرده و همیشه هر جلسه ای را که ما داشتیم، هر وبیناری را که ما داشتیم یا گرداننده بودیم، ما هیچ کار هم که نمیفهمیدم نمیتونم حالا بکن مایک روشن که صحبت کو. این واقعا دستشان همیشه بوده. و همراه مامان صاحب امور محصلان هم که زیاد آشنایی نداشتم. واقعا من اولین وبینار را که سپری کردم مامان صاحب امور محصلان را مامان صاحب اداری خطاب کرده بودم، بسیار خوب یاد دارم چون نمیفهمیدم سمتشان را، جدید بودم تازه وقتا. بعد که آمدم به مدیریت عمومی امور محصلان، همکاری هایی را که همراه مامان صاحب داشتم واقعا شخصیت بسیار مهربان و دوست داشتنی هستن. من ممنون تمامی راهنمایی های نیکشان هستم. گام به گام همکاری میکنن و گام به گام راهنمایی میکنن. و اما یک مسئله که در مورد رئیس صاحب است، قسمی که رئیس صاحب گفتن، همیشه من همون وقتایی را که تازه محصل هم بودم برای من میگفت همگی که برادر رئیس صاحب برادرت میشم. و بعد از او تا امشب هم در چت باکس یکی از اشتراک کننده ها نوشته کرده که من تا امشب هم فکر میکردم که رئیس صاحب برادرت باشه. میگفتم برای همگی که نخیر قرابت نداریم، ارتباط فامیلی نداریم، اما واقعا افتخار میکنم. من واقعا ممنون رئیس صاحب هستم، نه فقط درباره خودم، تمام همکاران ما. یعنی رئیس به قدر با حوصله هستن، قدر زحمت میکشن، وقت میمانن که شما فکر بکنین در تمامی بخشا جدا جدا نظارت میکنن. ما همین چند روز قبل، همین امروز بود فکر میکنم یا دیروز، در گروه مدیران تدریسی رفتن گزارش تدریسی خواستن، در بخش مدیریت انسجام آمدن گفتن فرم ثبت نام را متوجه باشین که محصلات ترانسکریپتی مسائل را ذکر کردن. اداره عمومی گفتم آفرین به حوصله رئیس، واقعا
اداره کردن یک مجموعه به این بزرگی 17,000 محصل قدر استاد کادر داری واقعا حوصله کار داره، واقعا تجربه کار داره. رئیس صاحب همی که هستین واقعا ممنونتان هستیم. تشکر میکنم از اینکه این فرصت را مساعد ساختین. تشکر میکنم از اینکه دست ما و امثال ما دخترها را گرفتین و امروز اینجا هستین و صحبتای ما را میشنین. یک دنیا ممنونتان. من هم مثل هر محصل دیگه از امو دخترایی بودم که محروم از تحصیل بودم. البته محرومیت تحصیلی من حتی بیشتر از دیگه محصلین بود. قبل از اینکه شما همگیتان محرومیت تحصیلی را تجربه بکنین، من 1 سال قبلتر از شما تجربه کرده بودم، حتی 2 سال که فقط کامیاب شده بودم در کنکور. من به انتخاب دومم 195 نمره گرفته بودم و کامیاب شده بودم، اما فقط به خاطر همین شرایط امنیتی، فقط به خاطر همین شرایط که فعلا همگی محروم هست، من نتونسته بودم که تحصیل بکنم و کلان در خانه بودم. و همین دانشگاه بود که مرا تغییر داد، همین دانشگاه بود که مرا به اینجا رساند و امروز واقعا افتخار میکنم از بودن در این دانشگاه و بهترین خاطره ها را دارم از دانشگاه، از اینکه تک تک همکاران ما همکاری میکنن. محصلا واقعا قدردان هستن. واقعا من قدر ممنون حسن نیت همه همکاران عزیز از محصلا هستم که خیلی زیاد. من یک خاطره قصه میکنم با صحبتای ما جنبندی میکنم. محصلا همیشه تشکری میکنن بعضی همکاری ها را که ما میکنیم، مخصوصا رشته هایی را که ما جذب نمی داشته باشیم. یک محصل میاد خیلی پافشاری میکنه، پدرش تا صحبت میکنه، مادرانش، اینا که جذب بکنین. اما ما هم خب بعض مجبوریت ها داریم، نمیتونیم نظر به ظرفیت باید جذب کنیم، اینا باز معذرت میخوایم میگیم نمیشه. همین ماه رمضان بود که یکی از محصلین درخواست کردن که برای طب معالجه میخوایم جذب شه. ما گفتم که نمیتونیم، ظرفیت نداریم، متاسفانه طب ما خیلی محصل زیاد است. خب اینا زیاد پافشاری کردن، گفتن یکی از آرزوهای خانواده من همین است که من حتما طب بخونم، اگر شما مرا کمک کنین واقعا خوشحال میشم. من گفتم مال من نمیتونم مرضی بگویم که نه من نمیتونم همکاری بکنم، بیاین یک کاری میکنم. رفتم برای مدیر صاحب امور محصلان طب مسیج کردم، گفتم مدیر صاحب یک محصل از زیاد علاقه‌مندی داره، همیشه گفتم اگر میشه جذبش بکنین، خیر است اگر ظرفیتم ندارین همیشه به خاطر ما قبول بکنین. بعد این مسئله دیگه خب مصروف دیگه کارا و اینا شدم، ماندم. دیدم که 1-2 روز بعدش که همین محصل مسیج کرده و وایس گذاشته، امی وایس که شروع کرده که گریه میکنه و شدت گریهش به اندازه است که صحبت نمیتونه، یک رقم حقیقتش گرفته بود. مکمل تشکر میکنه که دعای نیک اقدر یعنی گریه کرده بود. 10 دقیقه مکمل وایسش بود، بعد 8 دقیقه دیگه هم در وایس بعدی. من واقعا پیش خود گفتم من کاری نکردم، من فقط معرفی کردم برای مدیر صاحب امور محصلان چی نیاز به قدر تشکری بود. خودشان جدا، مادر جانشان واقعا خیلی تشکر کردن. من اون روز واقعا افتخار کردم بر از اینکه افتخار که همیشه میکنم، اما واقعا خیلی خیلی افتخار کردم و خیلی خیلی خدا را شکر گفتم از اینکه تانستیم حداقل یک اشک شوق را به چهره و چشمان هموطنان ما جاری بسازیم و در این شرایط کم ترین کاری هست که میتونیم انجام بدیم. و همین قسم هم از خاطره هایی را که محصلان ما می داشته باشه، یک خاطرش جالبش به این قصه بکنم. همین چند وقت قبل خب محصلان زیاد جالب صحبت ها میکنن، حتی تهدید میکنن که ما را جذب نکنین، نمیفهم چی نمیکنم. خلاصه زیاد دست و پنجه نرم میکنیم، اما صحبت های جالبشان زیاد میباشن. آمده مسیج کرده و یکی از مدیر صاحبان ما، خب مدیر صاحب باش مسیج کرده که آیا میخوایی که شامل دانشگاه شوی، مشخصات و اینا خواسته. بعد گفته شما مرا از کجا کردین؟ مدیر صاحب آمده بر من مسیج میکنه، میگم مدیر صاحب عمر صاحب ما برای محصل مسیج کردیم که ثبت نام کردیم مشخصات رو، که میگه مرا از کجا کردین و چی بگویم برای؟ یعنی خیلی خنده کردم که من چی بگویم برای محصل، من تو از کجا کردم؟ از گوگل سرچ کردم، دعا کرده بودم که خدا شما رو برای من داد، من چی بگویم؟ باز همین قسم یک مدیر صاحب دیگه ما مسیج کرده بودن که ما از کجا بفهم شما کی هستین؟ هر کسی میتونه یک اکانت بسازه و بیا از من مشخصات درخواست بکنه. دیگه واقعا خیلی جالب میباشه صحبت‌های محصلا. بعض خاطراتی داریم که واقعا فراموش نمیشن و همیشه ذکر میکنیم، همیشه یادش میکنیم. بازم تشکر میکنم از تمامتان، از رئیس صاحب گرامی که کمال تشکر دارم. واقعا هر قدر که تشکر بکنم از شما کم است. رئیس صاحب گرامی گام به گام همراهیم بودیم، حمایت کردین، راهنمایی کردین و کلا دست ما را گرفتین. یک دنیا ممنونتان. و همچنان از مامان صاحب عزیز، باز هم از بانو سالنگی خواهرم
و از تک تک شما همکاران عزیزم. آخرین خاطری خوب من هم براتون قسم میکنم، از وقتی ده همین دانشگاه آمدین خیلی القاب برای من. خب خواهر رئیس کوب بودم، جدا از دیگه مسائلش هم باشه. مرا آقای دکتر سالنگی خطاب کردن، آقای سالنگی خطاب کردن، دکتر صاحب گفتن، دیگه نمیفهمم. خلاصه هر چی که خواهر و برادر اینا که هست، اما خیلی صحبت جالب لقبا برای ما دادن. دیگه همینجا ختم میکنم صحبتای من. بازم تشکر میکنم. عامر صاحب پیشنهاد ریاست دانشکده زبان و ادبیات هم که دریافت کردیم دیگه. بله مامان صاحب، جدا از این مامان صاحب، جدا از این در دانشکده زبان ادبیات که بودم، باور کنین مرا چی میگفت خطاب میکرد عامر صاحب قبلی ما. یک وسیله داریم که پیچ گوشتی میگن، فکر میکنم همگی میشناسه دیگه، آچار فرانسه. میگفتن شما قسمی کار میکنین که هر پیچی را میشه همراهش باز کرد، به این خاطر ما شما را پیچ گوشتی خطاب میکنم. یعنی حسن نظرشان بود. خب دیگه یا شوخی میکردن یا همین قسم میگفتن. واقعا ممنونشان هستم از تمام همکاران عزیزم که گام به گام همراه ما همکاری کردن و تا فعلا هستین. تشکر میکنم، واقعا زیاد صحبت کردم. مایک را میتون برای رئیس صاحب گرامی یا هم عامر صاحب دیپارتمنت دانشکده حقوق و علوم سیاسی. عامر صاحب بزرگوار شما صحبت بکنین که باز رئیس صاحب جنبندی می داشته باشن. سلام و احترام خدمت جناب آقای سالنگی، رئیس محترم دانشگاه آنلاین زن، رؤسای دانشکده ها، آمریت های محترم دانشکده ها و همه همکاران گرامی که در این جلسه حضور دارن. خیلی خوشحالم که به هم این فرصت داده شد تا از حسم در این دانشگاه صحبتی داشته باشم. من شیلا سلطانی هستم و از صمیم قلب خوشحالم که فرصت همکاری در این دانشگاه ارزشمند رو یافتم و سهم کوچکی میتونم داشته باشم در راستای خدمت به دختران محروم از تحصیل کشور عزیزم افغانستان. با این وجود که من هیچ وقت افغانستان رو ندیدم و بودن در خاکش رو لمس نکردم، اون حس که منم یه وطنی دارم و حالا بدون همه اون چالش ها و چیزای اون پل هایی که جلوم همیشه کشیدن و اون بدون اینا رو حس نکردم هیچ وقت. من در کشور ایران بزرگ شدم از همون کودکی و همیشه آرزو داشتم بتونم به دخترای کشورم، به حالا خانوماشون کمک کنم. به خاطر همین رشته حقوق رو انتخاب کردم و همیشه هدفم این بود که من یه روزی برمیگردم به کشورم و کشوری میسازیم با زنای آگاه‌تر، با دخترای حالا با سوادتر، چون از محرومیت هایی که در وطنم بود چنانچه دور بودم ولی آگاه بودم. لحظه ورودم به دانشگاه بخوام بگم که هیچ وقت فراموش نمی کنم. واقعا 3 روز قبل از اینکه از دانشگاه تماس بگیرم با من برای حالا تدریس این دانشگاه رو بهم معرفی کنن، من داشتم با یکی از دوستای ایرانیم صحبت می‌کردم، میگفتم خیلی دوست دارم، کاش میشد به مثلا دخترای افغانستان کمک کرد، کاش میشه یه جوری بهشون درس داد. حالا یعنی همین جوری اومده بود تو ذهنم، چون داشتم از سختی‌هایی که خودم برای تحصیل توی ایران میگفتم براش، میگفت آره اگه بشه چه خوب میشه. یعنی من هیچ وقت فکرشو نمی‌کردم همچین زمینه‌ای به وجود بیاد که 3 روز با من تماس گرفتن، هم گفتن همچین دانشگاهی هستش. من اون لحظه واقعا خیلی خوشحال شدم. بعد خب خیلی ها مثلا به هم گفتن که خب چرا مثلا بخوای وقتتو بذاری اونم رایگان. گفتم من به عنوان یه دختر افغانستانی تو این شرایط کشورم، وقتی زمینه تحصیل برای من مهیا بوده، پس من باید زکات این علمم رو یه جوری پرداخت کنم. شاید با
تدریس رضاکارانه با خدمت رایگان برای دختران سرزمینم. گفتم همین دخترها هستن که میشن مادرهای آینده و حالا فرزندان باسوادی میتونن، فرزندان حالا از باسواد از لازم مثلا درس نه، از لحاظ خیلی چیزای دیگه یه نسل خوبی رو میتونن به وجود بیارن. چه خوبه که منم بتونم یه سهم کوچیکی داشته باشم در این راستا. برای من اون حالا رایگان بودنش اصلا مهم نیست، برای من همون حس لذت تدریسه که خیلی مهمه. حالا شرایطش نبود اینجا، نمیشد، یه کمی اذیتم میکنن متاسفانه. و اینکه تونستم این موقعیت رو به دست بیارم که در کنار شما عزیزان همکاری داشته باشم، خیلی خوشحالم و جا داره که از رئیس دانشکده حقوق و علوم سیاسی جناب آقای ملکی خیلی خیلی تشکر کنم و خانم کاکر، خانم سلطانی و خانم شیرزاد. این سه همکار ما واقعا به من خیلی کمک کردن، واقعا خیلی راهنمایی کردن. خب تازه وارد بودم، آشنایت نداشتم، ولی واقعا هر ساعتی از شبانه روز من پیام میدادم، سوالی داشتم، کاری داشتم، اینا خیلی با روی خوش جواب میدادن همیشه و کمک میکردن. من از این که و خانم سالنگی عزیز که همیشه با خیلی آرامش و اون چطور توصیف کنمشون که واقعا خیلی عالی جواب میدن، خیلی عالی کمک میکنن و من اول واقعا خیلی ترس داشتم از قبول این مسئولیت ها، ولی با وجود این همکاران وقتی در کنار هم قرار گرفتیم دیدم که اصلا نمیگن که مثلا مسئولیت شما باید شما انجام بدید، خیلی زیبا کمک میکنن، یاری میرسونن. من واقعا ازشون تشکر میکنم و الان خیلی حس خوبی دارم از اینکه واقعا اومدم تو این دانشگاه و این مسئولیت ها رو پذیرفتم. انشالله که بتونم مسئولیت هامو به نحو احسن انجام بدم و انشالله در کشورمون یه روزی دور هم جمع بشیم و این جلسات رو حضوری داشته باشن. اون به نظرم حسش خیلی خوبه. انشالله اون روزم برسه. خیلی تشکر میکنم باز از جناب رئیس دانشگاه که این زمینه رو برای دختران وطنمون و همچنین ماها فراهم کردن و تونستیم که در کنار هم برای آینده وطنمون قدمی برداریم. ممنونم بابت وقتی که در اختیار من قرار دادید. ببخشید اگه صحبتام کمی طولانی شد. سالنگی صاحب صدا شما یک مقدار پخش هست. دارین فعلا صدای من مامان صاحب؟ فعلا درست شد. بفرمایید. تشکر میکنم از زحمات آمر صاحب شیلا سلطانی گرامی. قسمی که در مورد مدیر صاحبان عزیز دانشکده حقوق گفتم، در مورد آمر صاحب هم صدق میکنه از همکاران ما که واقعا تازه پیوستن و خیلی تلاش میکنن، خیلی زحمت میکشن، مدام در حال فعالیت هستن و به خاطر دانشکده از هیچ تلاش دریغ نمیکنن. من واقعا ممنون هستم. بسیار خوش آمدین به جمع ما آمر صاحب گرامی، به خانواده دانشگاهان زن و ای که جزئی از ما شدین. واقعا افتخار بخشیدین بر ما و همچنان امیدوار هستم که روزی به شکل حضوری هم این خانواده گرد هم جمع شویم و تمام ما یک جای این مناسبت ها را تجلیل بکنیم و همین قسم خاطرات ما را با هم دیگه به اشتراک بگذاریم. و من یک تشکری میکنم از همین طریق از تمامی خانواده های گرامی، همچنین که مامان صاحب تشکری کردن. واقعا اگر که همکاری خانواده ها با همین دختر خانمایی که فعلا اینجا فعالیت میکنن نباشه، با همین محصلین که درس میخوانن نباشه، واقعا پیش بردن و ادامه دادن سخت است. من از خودم میگم به عنوان مثال همین همکاری را خانواده من همراه مداره
همین قسم بقیه همکاران ما ببینین وقت شب می باشه، ساعت 1 شب 12 شب می باشه، ما در جلسات هستیم. یک خانواده دیگه باشه میگه بس که چیال انداختی، شب و روز مصروف هستی. اما واقعا ممنون درکشان، ممنون زحماتشان، تشویق و حمایتشانی که هیچی نیست، ما خیلی تشویق میکنن هستیم که در خانواده ما همین قسم ببینین از ما 2 نفر هم است. مدیر صاحب عزیز ما که 2 خواهرها هستن، از یک خانواده کار میکنن، زحمت میکشن. یک دنیا ممنون خانواده های عزیز ما هستم و واقعا دستای تمامی پدر و مادر و کلا اعضای خانواده همکاران عزیز ما از دوست دیدن است. رئیس بزرگوار دانشکده زراعت رزمجو صاحب گرامی بفرمایید. سلام ببخشید صدای من امیدوارم داشته باشید. سلام مجدد عرض میکنم خدمتتون و تشکر از اینکه مایکو به من دادید. من هم اول نمیخواستم از خاطر جوین شدن بگم، ولی وقتی که شنیدم دقیقا برگشتم به اون روزا. نمیخواستم بگم به خاطر اینکه فکر میکردم اگه در موردش صحبت کنم شاید حالم بد بشه، اما دیگه الان فکر میکنم جمع خیلی خودمونی تر شده. من زمانی که جوین میشدم، یعنی اصلا اطلاع پیدا کردم، شاید اوج افسردگی من بود، شاید اوج ناراحتی من بود. منی که عاشق مسلکم بودم، عاشق تدریس بودم، عاشق محصلینم بودم، به یک بار بند شده بودم، به یک بار از یک جایی که واقعا بهش تعلق داشته. من یک بار فکر می‌کنم در یک از برنامه ها گفتم که من وقتی وارد پانتون کابل می شدم می گفتم خدای شکرت. در طول 6 سالی که من اونجا تدریس می کردم وقتی بیرون می شدم می گفتم خدای شکرت. نمیفهمم چند استاد دیگه این کارو کردن، ولی انقدر من این کمبود تدریس کردن رو در خودم حس می کردم که دیگه فامیلم کلا می دونستن. و با اینکه خب یک سری چیزا توی خانواده من خدا رو شکر روشن فکر هستم، ولی خب باز هم در یک سری از خانواده ها با توجه به حالا بعد از ازدواج ممکنه که یک سری محدودیت ها وجود داشته باشه، مخصوصا که در حد آنلاین باشه. ولی فامیل محترم من، یا بهتر اینجا تشکر کنم از همسرم، با اینکه یه سری از محدودیت ها شاید در عرف اونها وجود داشت، اما وقتی این لینک رو در هم فکر کنم شاید روزهای اول دیده بود از طریق یکی از اعضای هیئت رهبری که در فیسبوک باهاشون فرند بودن، اونجا لینک رو دیدن و خیلی دفعتا همین که دیدن به من گفتن که فرزان جان ببین خودت میگی من دوست دارم تدریس کنم، من دوست دارم که من مسلکم از دست دادم، ایران به ما اجازه نمیده هیچ کاری کنیم، کاری که علاقه داریم ادامه بدیم، بیا میتونی اینجا چی کنی، کار رو شروع کنی، میتونی با اینجا درخواست بده. اتفاقا مسیج دادن گفتن که من خانومم بخش زراعت خونده و گفتن که بله ما اتفاقا محصل زراعت داریم ولی استاد نداریم. و من جوین شدم روزایی اول بود که اینترنت ها به ایران کار نمی‌کرد، با اینکه من در یک از کلان شهرها بودم، ولی نمیفهمم چرا، شاید اینکه حساسیت اون شهر بیشتر بود، محدودیت‌های اینترنت خیلی وحشتناک‌تر بود. من یادمه که جلسات اول همین که من مدارکمو فرستادم خیر ببینن، رئیس خودشون مسیج کردن، گفتن که تشویق کردن، گفتن شما اولین خانومی هستین که اینجا به حیث استاد تدریس کردین، یک مصاحبه قرار بود انجام بشه، گفتن شما بیاین از آدرس پانتون صحبت کنید و خیلی تشویق کردن. و یادمه که در جلسات میگفتن حضور داشته باشین و زمستان بود، ابتدای پانتون، سرد بود هوا، اصفهان اینترنتش کار نمیداد، من بیرون بارش میبارید و من در جلسه بودم. خیلی حرکت خیلی خاطره جالبی بود. باز هم میشرمیدم چون روزهای اول بود، میگفتم هم صدام میلرزه از سرما، همین که صدای باران، شاید صدای دفعتا متری رد بشه، ولی اون خاطرات رو من همیشه یاد میکنم پیش خودم، توی قلب خودم همیشه هست و ممنونم واقعا از همسرم
از خانواده‌ام، از هر کسی که در ایجاد این پانتون نقش داشته، از همه محصلین. شاید پانزه زراعت تعداد محصل کمتری داشته باشه ولی عشق بی نهایتی داخلش داره. من روزهای اول خانم رئیس صحبت میکردن، مسئول فاکولته زراعت مدیر تدریسیش منظورم خانم ریحانه رستمی بود و یعنی چند فاکولته به خاطر اینکه محدودیت ها وجود داشت، مدیر همراه شکیبا جان همراز مدیر عمومی هم بود، همراه چند فاکولته همکاری میکرد، فکر کنم کامپیوتر ساینس هم و اقتصاد هم جزش بود و بعدش میگفت رئیس این مسلک من نیست، شاید من نتونم زیاد خوب راهنمایی کنم ولی یک دختر خیلی خوب رو بهتون معرفی میکنم که فریبا جان محمدی رو مدیر تدریسی ما کردن و نمیفهمم شاید فاکولته رو پیجای پانتون رو هنوز دنبال کنه، به خاطر اینکه من مطمئنم او هم عاشق پانتون بود، حالا شرایطش شاید جوری شد که نتونست ادامه بده. ولی با آشنا کردن من با این دخترای قوی واقعا من هنوزم بهش مدیونم، به خاطر اینکه بهترین مدیر تدریسی رو من دارم، همراه ترین رو دارم و تشکر میکنم از رئیس که همیشه حمایت کردن، هم مدیر تدریسی هم مدیر محاسبه، همه مدیرا و مدیر اداری خیلی خوبی رو الان به جمع ما اضافه شده که معاون صاحب تشکر میکنم، دستشون درد نکنه، خیلی مدیر خوبی رو برای پانزه ما انتخاب کردن. من واقعا از همه ممنونم. تشکر از این جمعی که هستن تا همین الان هستن، تشکر از این حسال خوبی که به ما دادید. درست شما از درس موندیم ولی ما هم از کارمون موندیم. من یادم که معاون صاحب در یه جلسه میگفتش که من همیشه آرزوی تدریس کردن داشتم و معلم شدن داشتم ولی امکانش رو نداشتم. الان معلم هزارها نفرم و چی از این بهتر. واقعا مرسی که از این که این حس رو به ما دادید. تشکر میکنم. مرسی که دوباره به من وقت دادید. ممنون. یک جهان ممنونتان رئیس گرامی. تشکر میکنم از اینکه وقت گذاشتین و مستفید ساختین از صحبت‌های بسیار بسیار ارزشمندتان. سلامت باشین. ممنونتان. معاون صاحب عزیز شما بفرمایید. تشکر. ببخشید واقعا نباید همش فرصت بگیریم صحبت کنیم ولی نمیشه، واقعا یه چیزهایی گفته میشه که نمیشه که راجع به حرف نزد. واقعا من فکر میکنم که امشب به اندازه صحبتی که خانم سلطانی و خانم رزجو داشتم شاید به اندازه کسی متوجه نشه که اون چی گفتم و در صدای خانم رزجو و خانم سلطانی یک لرزشی بود که شما متوجه نشده ولی من متوجه شدم و درک میکنم که این لرزش به خاطر چی بوده. من برای اولین باری موضوع مطرح میکنم و واقعا ابایی هم ندارم از اینکه این موضوع بگم، اما برای امثال ما که بیرون از افغانستان بزرگ شدیم و هیچ وقت مفهوم واقعی وطن به ما معنا نداشت، یعنی معنا داشت ما نمیتونستیم پیدا بکنیم. دانشگاه آنلاین زن در واقع یک پناهگاه بود و خیلی ها محصلین میان به ما میگن که شما باعث شدیم که ما درس بخونیم، ما زمینه تحصیل فراهم کردیم، ولی واقعیتی است که ما پناه آوردیم. امثال مه و خانم رزجو یا خانم سلطانی یا همه کسانی که بیرون از افغانستان بزرگ شدم برای رسیدن به افغانستان پناه آوردم به دانشگاه آنلاین زن. شاید به خاطر اینکه وطن در زندگی ما یک حلقه گم شدی بود. همیشه همه ما از نظر امکانات زندگی هیچ مشکلی نداشتیم. خب سالهای سال زندگی کردیم، خوب زندگی کردیم، تحصیل کردیم، درس خوندیم، درست از موانع زیادی پیش روی ما بود ولی پیش رفتیم. اما واقعیتی است که ما وطن گم کرده بودیم، بسیار وطن گم کرده بودیم در این قسمت و آنقدر این مسئله
دردآور بود برای ما و آنقدر این مسئله خلأ بود در تمام زندگی که ما داشتیم که هیچ وقت نتونستیم همراهی و کنار بیاییم. اما دانشگاه آنلاین از این فرصت رو به ما فراهم کرد که یک بار دیگه وطن خود پیدا بکنیم. من مطمئن هستم که خانم سلطانی یا خانم رزجو، چون تجربی هست که من دارم، میگم شما شاید هیچ کدام شما اون لرزشی که احساس کردون در صدای حس نکردیم. من مطمئن هستم که در تمام سالهای تحصیل خود، در تمام سالهایی که درس خوندم، زندگی کردم، به دنبالی بودم که یک راه پیدا کنم، همیشه از خود سوال میکردم که متعلق به کجا هستم و باید چه کار بکنم و چطور باید خود اثبات بکنم برای رسیدن به یک سرزمینی که متعلق به من هست. من برای اولین بار من تشکر بکنم از تمام دخترانی که در این مجمع جمع شدم و ایستادم و به نحو پناهگاه ما شدم. پناهگاه ما شدم برای پیدا کردن وطنی که گم کرده بودیم واقعا. و خیلی خوشحال هستم که همه شما دارم و مطمئن هم هستم که یک روز دوباره وطن خود به دست میاریم. در نزدیکترین فرصت دوباره وطن خود به دست میاریم و هیچ کس نمیتونه هویت ما، ملیت ما و وطنی که در خون ما جریان داره از ما پس بگیره. ممنون از شما. ببخشید اگه صحبت ها یک مقدار ناراحت کننده شد، ولی خب واقعا نیاز داشتم که در مورد حرف بزنم. ممنون از همگی. خواهش میکنم مهندس گرامی، واقعا احساسات شما و تمام همکاران عزیز ما قابل قدر است. درست است که فعلا وطن گرفته شده از ما مهندس، اما وطن هر کدام ما، افغانستان هر کدام ما در قلب‌های ما هست و همین دانشگاه خانه مشترک ما هست و تمام ما عضو یک خانواده هستیم. مثل همین امشب که تمام ما یک جای خندیدیم، یک جای گریه کردیم، یک جای احساسات ما را شریک ساختیم، مثل همین امشب همین مکمل افغانستان است. همین ما هستیم که میسازیم کشور ما را و امیدوار هستم که روزی این خلاها هم دوباره پر شود و جبران شود. یک دنیا ممنون. احساسات ارزشمندتان مهندس عزیز، واقعا خوشحال هستیم که تک تک شما عزیزان را با خود ما فکر کنم که اگر که صدای مرا داریم، فکر میکنم اینترنت ما دچار مشکل شده و اون را که حاویل است شما میشنم. سلام و عرض ادب و احترام خدمت شما بزرگوارانی که در اینجا حضور دارین، رئیس محترم، مهندسان گرامی، رؤسای دانشکده ها اگر حضور دارن، مدیر صاحبان و آمر صاحبان عزیز، امیدوار هستم که جور صدمن سر حال باشین و اوقات را تا ایدن به خوبی خوشی سپری کرده باشین. من هم به عنوان کوچک شما خواستم که صحبت های خود را ارائه بکنم. حرف از پیوستن به دانشگاه آنلاین زن بود. ما و حرف از وطن شد و خیلی صحبت‌های مرتبط از پیش از اینکه مهندس صحبت بکنن من دست خود بالا کردم و دیدم که خیلی ربط داره صحبت‌های ما هم. 4 سالی بود که از وطن به دور بودم و این آزاردهنده بود. شوق علاقه‌ای که به ادبیات داشتم و در جایی که هستم مطمئن بودم که من نمیتونم که به دیپارتمنت فارسی در دانشگاهی که اینجا هستم بپیوندم، چون نیست، شرایطش مساعد نیست، کشور فارسی زبان نیست. همیشه آزارم میداد و در این اواخر که میخواستم واقعا درس رو شروع بکنم، ولی میدانستم که در خارج شاید به ما قدر که در وطن قرار بود خوشایند باشه نیست، ولی باز هم امید خود را از دست نداده بودم. گفتم که هر رقمی که شود، به خاطر اینکه در بیرون از افغانستان هستم و فردا روز مسئولیت دارم پیش خواهرانم که در وطن هستن و باید درس رو شروع بکنم. در امی سراسیمگی و سر میبردم که
از دانشگاه آنلاین زن اطلاع پیدا کردم. رئیس خودشان در جریان هستن. با صحبتی که با پدر جانم داشتم، دانشگاه را معرفی کرده بودن، دانشکده ها را در دمو پیام صوتی که ایشان فرستاده بودن و دانشکده ها را به معرفی میگرفتن، من گوش فرا داده بودم تا بشنوم که بگن زبان ادبیات داریم. و بعد از اینکه شنیدم بدون هیچ نوع فکر که ذره هم فکر بکنم، گفتم که ما میخوایم بپیوندم. و جا داره تشکری بکنم از تمام کادر دانشگاه به خاطر زحمتایی که میکشن. واقعا جای افتخار است که در این جمع هستم. و در اون پیام صوتی رئیس گفته بودن که خیلی خوب است باشن اینجا و بیشتر فعال میشن و اجتماعی تر و با دختران افغان بیشتر تعامل می داشته باشند. و واقعا همچنین شد. من وطن گم کرده خود که 4 سال ازش دور بودم دوباره پیدا کردم و واقعا جای خوشحالی هست برام. جا داره که خاصتا از عامر صاحب سالنگی تشکری بکنم بابت همکاریشون. زمان مدیر تدریسی دانشکده ما بودن، دانشکده زبان و ادبیات، و خیلی همکاری کردن همراه من. و یک بار دیگه قلبا سپاسگزار از همه شما هستم. من یک دستنوشته کوتاه دارم، اگر چی فکر بکنم که فعلا کمی امی فضا به طرف احساساتی کشانیده شد و همگی کمی کسانی که از وطن دور هستن از جمله خودم گلوی ما بغض گرفته، ولی میخوایم که فضا را کمی تغییر بدیم با دستنوشته‌ای که داشتم. دلخوشم، هوای دلم بارانی است، درد، غم، رنج این هم از زندانی است. خودم هستم، بی بادم هستم، هموارم میخندم، بیگانه با دردم. لحظه هایم سرشار شادمانی است. خدا آن بالا ناظر بر من، کبوتر شاعر در من، نغمه وافر در من. و گمانم این همان زندگانی است. سرم بالاست، دلم آرام است، تنم سالم، شکر یزدان است. خدای هست، نوای هست و این سهم من از دنیای فانی است. من اینجا دخت بی باکم، من اینجا ریشه در خاکم، من اینجا سر به افلاکم، من اینجا، تو همینجا کافی است. امیدوار هستم که مورد پسند شما قرار گرفته باشه و فضا رو تانسته باشم کمی تغییر داده باشم. یک بار دیگر سپاس از تمام زحمات شما. و گفتنم من دانشجو بودم که شروع کردم، بعدها رئیس با لطف و شفقت رئیس در عملیات دفتر ریاست عمومی، اگرچه شاید من خیلی کم کمک کرده باشم و نتونستم سهم خود را در قبال دانشگاه ادا کرده باشم، ولی بعدها که بر انجمن ادبی بانو با مدیر صاحب سانگزی دوش در هم مدیریت کردیم، در این قسم فضا بودن و علاقه که به ادبیات دارم واقعا برام فضا خوشایند است و هیچگاه خسته نمیشم. همیشه در تلاش هستم که در کنار دیگه از مسئولان عامر صاحب سالنگی، پرواز محترم، مدیر صاحب سانگزی، اینا همه بتونیم که سهم خود را در دنیای ادبیات ادا بکنیم. ممنون، سپاسگزار شما هستم. سلامت باشین. تشکر میکنم بانو حابیل عزیز. یک دنیا ممنون. صحبت‌های بسیار بسیار شیرین و خوب و ارزشمندتان. یک دنیا ممنونتان از اینکه هستین، از اینکه صحبت کردین. واقعا تشکر. و همچنان خیلی هم از همکاران فعال و خیلی هم از محصلین فعال و خستگی ناپذیر ما هستن بانو حابیل عزیز. اصلا خسته نمیشن، هر چقدر کار برشون بتی انجام میدن. ما تجربه همکاری همراهشان در همین انجمن ادبی بانو دارم و همین قسم هم در عملیات دفتر که هستم. امیدوارم همیشه موفق باشی. رئیس صاحب گرامی، من باز هم مایک را برای شما میتم تا به عنوان آخرین صحبت جمع‌بندی داشته باشین و بتونیم که برنامه امشب را ختم بکنیم. گرچه همه که در چت باکس نوشتن که ختم نشه، اما خیر باشه، باز تلفنشون خاموش میشه. خب تشکر و تقدیر میکنم از ابراز احساسات منصب سلطانی صاحب رزمجو صاحب. خداوند در بدر هر قطره اشکی که در چشمان از اینا جاری ساخت برشان هم صبر و پاداش بیشتر بده و در خدمت دختران افغانستان باشه. در حقیقت اینا زنان قدرتمند افغانستان هستند. اینا زنان نمایندگی زن افغانستان هم میکنن. اینا رهبر زن افغانستان هستند. خیلی زیاد خوشحال هستم که کار بی‌ریا و کار صادقانه و رضاکارانه انجام میدن. نه دنبال فند هستن، نه دنبال شهرت و نه هم دنبال
نمایندگی و این حرفا. به هر حالش مجلس خودمانی است که نمیتونه زیاد رسمی باشیم، چون به مجالس رسمی زیاد صحبت کردیم. تلاش میکنم که مجلس امروز ما که تخصیص داده شده برای ستایش و قدردانی از شما مدیر صاحبان عزیز خودمانی باشه. با آنکه فعلا هم چیزی که صحبت میکنیم و محفل امروز ما مستقیم ریکارد و ثبت آرشیو میشه. آدمی نیستم که در امور کار اداری زیاد القاب سنتی استفاده کنم، چون در کار اداری باید هر کس به القابش یاد کرد. سنت هاست که یکی دیگر پیوند میدن. اما از اینکه مجلس خودمانی است و فرازی که کار اداری میکنیم و کامل هستیم، میخوایم اینگونه بگویم که باعث پدر معنوی تا نیست، چون هنوز ما جوان هستم. پدر نگویم که زود همه چیز نشه. چرا کم براتان بگویم؟ فکر نکنم که من پیر شده، اما به عنوان برادر بزرگتان در خدمت هر کدام شما هستم. احساسات همه‌تان درک میکنم. ممنون و سپاسگزار همه‌تان و کامنت رم که میتونم از جایگاه در پالو از اینکه از جایگاه یک همکارتان است، از جایگاه یک برادرتان است، در حقیقت چیزی فراتر از اون نیست. در این زمان تشکری میکنم از فامیل ها که صدای مرا میشنوند. من هم جز فرزندان شما هستم. دختران را که شما روان کردید به دانشگاه این زن اصلا فامیلم هستن، خواهرانم هستن. من بیشتر از اینکه با فامیل خود در تماس باشم با اینا هستم، بیشتر از اینکه با هر کسی دیگی که در تماس باشم با اینا هستم. دانشگاه این زن خانه من است. در می ارتباط از اینجا میخوام صحبت شروع کنم که مجدبتم و در این زمان صحبت خیلی خوبه است. دارم که در جریان از برنامه شما متوجه بودین، در ما زنگ آمد پروفسور سید بابوری بودن، تماس گرفته بودن و اونا گفتن که بعد از ویبیناری که دیروز گذشت تعداد از مهمانایی که از آمریکا اشتراک کرده بودن خواهان عزیزن که دانشگاه را در تمام بخش‌ها همکاری کنند، خصوصا دکتر صاحبان مجربی که در آمریکا هستند و اونجا عملا در شفاخانه مصروف هستند. اونا بعد از اینکه ویبینار دیروز دیدن، من همیشه میگم که بین با کمیت و کیفیت بالا ویبینار برگزار کنیم. به همین خاطر میگم شاید هم برای بعضی سوال برگرده که چرا مشغله از این هستم که بین در سمینارها جوین شوید، تا که ما نشان بدیم به دنیا و به جامعه جهانی که دختران افغانستان مشتاق علم و معرفت هستند و میخوان درس بخونن برخی نده. دیروز در حقیقت ویبینار یک مثلا از کیفیت تقریبا 1000 بیننده همزمان داشت و اشتراک کننده داشت. این باعث از این شد که امروز چندین پروفسور اعلان همکاری کنند و گفتیم که ما دانشگاه را در تمام بخش‌هایی که هست همکاری میکنیم و صحبت یک پروفسور باقری ما داشتی بود که یک از پروفسورها به نام جلیل صاحب گفت که برای ما اصلا غیر قابل باور است و غیر قابل باور بود. اصلا فکرش هم نمیکردم، اگر با چشمم نمیدیدم، مهمان از این برنامه نمیبودم، فکر میکردم کسی برای ما داره دروغ میگه. اما ما دیدم و آدم مایل هستم که با دانشگاه صحبت کنم که انشاءالله من فردا باشون صحبت میکنم. اینا حول ازیر دادن که در راستای کارهای حقوقی دانشگاه را بتانند به خاطر ثبت راجسترش در ایالات متحده آمریکا همکاری کنند. امیدوار هستم که اشکایی که امروز ریخت این باعث از این شود که بتانیم ما بیشترتر مستحکم‌تر از این کار کنیم. خب بازم نمیریم در بخش رسمی چون برنامه خارج میشه از اون بخش لوا و تابش که هست. در جریان برنامه یکی از همکارانم سر ما قصرخانی کرده، گفت که اگر برنامه خلاص شد واسه ما میفهمم. این همکار ما هم دانشجوی ما هست و هم از همکاران خیلی زیاد پرتوان ماست، در چندین بخش دانشگاه را همکاری کرده، حقشان است و هر جایی که فشار سرشان وارد میشه واسه قصور اسما میگیره دیگه. برای من نوشته کرده که ما میفهم واسه چی کنم. بانو سوسن عظیمی از جمله آمر صاحب دیپارتمنت اقتصاد اسما محصلم است به شکل سوسن غفور ببینید که اتفاق میکنم.
از ما محصلم به شکل حضوری هستن. این دختر بسیار زیاد با استعدادی است. پیش ما به شکل حضوری درس خوانده است و تقاضای همکاری هم ازشان کردم. مدتی را به حیث در چندین بخش آمریت تقدیرنامه ها، در عین زمان استاد مدیریت تدریسی کامپیوتر ساینس و در عین زمان همکار در بخش نشرات و خصوصا در بخش فیسبوک با ما همکاری کردن و کارهای خوبی که در دانشکده اقتصاد رئیس دانشکده اقتصاد و ما استاد خصوصا غفور هستیم. رئیس بنا با مشکلاتی که داره شاید کار رفت نباشه، این کارهای خوبی به دانشکده اقتصاد به چیز انجام میشه. در پالی مدیر صاحبان عزیز ما خصوصا غفور هستن، هر چی که میگن حقشان است، ما در خدمتشان هستم. اما صادقانه که ما در هیچ چیز از این محفل نقش نداشتم، چون نمیخوایم دیگه خودمون در هر چی شامل بسازم. میخوایم که بگذارم برای خود همین دخترها خودشان محفل بگیرن، خودشان همکارا پیش برن. و از خاطر اگر کنم کمی کوستیان آمده، ما به نیابت از دیگر ازشان معذرت میکنیم. از تمام همکاران ما که دلخور هستن، این حقشان است، خانهشان است، آدم قطع میشه، چیگر خون بشه، این حقشان است. در این زمان پیش از اینکه به صحبت دیگه همکارا بریم، ببینید چقدر این کار که پیش گرفتم این خوبی شد. کلاگی میخکوب شده است که این رئیس دانشگاه در مورد ما چی میگه. از مانس گرفتگی تا تمام همکارا ذهنیت ها سوال خلق شده. پیش از اینکه به این مورد برم، یک خاطره را میگم. ما یک دوست داشتم از ولایت ننگرهار افغانستان، کسی به نام دکتر لیاقت بود. نمی‌فهم کسی از ننگرهار باشه میشناسه. این دوست ما نامزاد بود و وضعیت خیلی بد اقتصادی هم داشت. بان که این بچه با استعداد بود، در طب پانتون مارجایی کابل فارغ شده بود، دکتر بود. خب اقتصاد کمی متاثرش ساخته بود. فارسی بسیار کم بلد صحبت میکرد. باز ما امکاناتی که داشتم وقتی که میرفتم هر جایی را با خودم میبردم. طرف شمالی که میرفتیم گاهی وقت باز میبردمش با خودم. در میرا که میرفتیم یک کس تو سلام میداد از سیت پشتر موتر. یک روز برای دکتر لیاقت گفت چی؟ ما هر کس سلام میدی. گفت میخوام سرکاری را بگذارم. اینا از این موتر که من دید من یک سلام دادم. بازی ایران میمونه کی است که شب که رفت با پدرش نگه که پدر این یک موتر بود، یک کسی برای ما سلام داد. باز بعد از این به برادرش نگفت یک قصه جور میشه در خانواده، باعث از این بشه چند لحظه بشینن با هم صحبت کنن. اصلا یادم مثلا این کارا میکنه. و آخرین وقتش هم یادم نمیره که رفتیم باغ انگور داره در اونجا وقتی کاکایم که انگور آورد برش، چون فارسی بسیار کم صحبت میکنه. کسی که فارسی را پشتو زبان باشه و فارسی صحبت کنه بسیار دلچسب میشه. میگونه کسی که فارسی زبان باشه پشتو صحبت کنه. گفت که طرف کاکایم داره، گفت کاکا یا ایرا دور که یا خود ما سرت میکشیم. من میگفت که از بس که نزدیک داده بود. باز پسانا یادم رئیس صحت عامه ولایت ننگرهار شد. نمیفهم که کجا هستن، کجایی که هستن، خطلا که از صحت کامل برخوردار باشن. اینو به خاطر گفتم من سر کار گذاشتن هم همین هست. در مورد پیش از اینکه بیام به صحبت‌های همه بیشتر موثق نمیفهم کی گفت که سالانگیز گفت یا کسی گفت که در خانه همه ما را میگن که شما چی کار میکنی. یک روز ما موثق امور معصبان و استانگزی دکتر استانگزی روی موردی داشتیم با هم صحبت میکردیم، کار کرده بودیم. در جریان از اینکه صحبت داشتیم دکتر استانگزی صدایش قطع چند لحظه بیرون در آمد چی شد، خاموش شد. صحبت هم بسیار به طول انجام نمیتونم روی کنم. موضوع بسیار اساسی بود که تقریبا 2-3 ساعت شد. گفت که برای گفتم دکتر صاحب چرا صادق؟ گفت که حالا راست شد ما رسانه کشیده. گفت که 1 ساعت تحملات کنم، نیم ساعت تحملات کنم، تقریبا 4 ساعت است تو مکمل حرف میزنی. اون در اروپا گفت خانه بسیار زیاد کوچک است. گفت ما آخر خانه رو رها کردم. واقعا که این تجربه را همه ما شما داریم و دکتر سبستانگزی عملا برای چه تو یک چیزی مواجه شدی که شوخی کرد یا واقعا هم کفشات شده بود که مسعود اگه حرف گفت ما رسانه کشید که دیگه هر روز که دانشگاه 1 روز جلسه باشه، 2 روز باشه، 3 روز باشه. واقعا نمیگونه کسی که در رسایت رهبری از دانشکده ما اینا همیشه هست. اصلا همیشه هست. هیچ بهانه نیست. حالا وقتی که تلفن قطع میکنم در خانه صحبت میکنم جایی واسه میگن جلسه داری، بخی یک چیز معمول شده فلانی جلسه داره. نگذاریم بسیار کوتاه میاد. مدیر صاحب اداری دانشگاه دانشکده حقوق ما شهرزاد صاحب سلطانی صاحب و کاکر صاحب برداشت در یک
دخترانی هستند که در یک شرایط بسیار زیاد اساس اعلان همکاری با کردن آمدن جوین شدن. یکش خانه به گونه‌ای که نوجوان است و میفهمین شما که صحبت هم شد ماشاءالله میبینید که چقدر دارن کار میکنن و همین گونه دیگه مولیسایی با ما میگونه کاکر صاحب شیرزاد صاحب میشه. دختران خیلی زیاد پرکار و دختران خیلی زیاد پرتلاش که واقعا خودتان در وقت کم ثابت ساختن برایشان آرزوی موفقیت میکنه. خصوصا مدیر کاکر همیشه یک خصلت خوبی که داره است که چیزی اشتباه شد یا نشه میگه ما وعده میتونم دیگه تکرار نمیشه، من میره بخی یاد گرفتم مال هم گفتم یاد گرفتم یاد میگیرم. این حس بسیار قشنگ است و این عادت خیلی قشنگ است که آدم اشتباهش بپذیره و تعهد کنه که ما دوباره تکرار نمیشه و ان شاء الله یاد میگیرم. و هر کاری هم که براش گفتین نگفت که نمیتونم، گفت که یاد میگیرم، فقط برای ما فرصت بدید. ممنون سپاسگزارشان هستم. مرسی موسی بزرگوارم. شکیبا همراز و نام دیگر که با یادم داد رازم یوسف ریحانه رستمی، دخترانی که با دستایشان دانشگاه آنلاین زمان سایبه داریم، بانو فریده حیدری، کسانی که دانشگاه آنلاین زن روی دستانشان استوار شد و روی شانه های زیاد پایه گذاشته شد. امراض از این مدیر صاحبان ما هستن، رستمی صاحب رفت و حیدری صاحبان هستن، اما امراض صاحب هست. امراض صاحب ما بسیار صحبت داشتیم، گاهی وقت ما سرشان آرام شدیم و از جمله همکاران خیلی زیاد خوب ما و در این زمان مستحکم ما هستن. خداوند براتون اجر و پاداش نصیب کنه. هستن ارتقا کردن، آمدن مدیر بودن، حالا مدیر عمومی اداری ما هستن. ممنون از اینکه اداره میکنن، بخشی زیاد بیره. در این زمان خواهرشان هست مونو علیزی صاحب از یک خانواده 2 نفر هستن با ما همکاری دارن. موتورسیکل تاکسی انجینری ما هستن. ممنونشان. اکرمی صاحب، ما اکرمی ها میگم، فاضل اکرمی، خاطر اکرمی و مرسل اکرمی، 3 تا خورا که واقعا ما ازشان راضی هستم. خداوند ازشان راضی باشه در کاری که دارن، تعهدی را که به دانشگاه دارن، کارهایی را که انجام میدن. ممنون سپاسگزارشان. خانواده است که دانشگاه را کمک میکنه. برادرشان هم استاد دانشگاه ما هستن. این دانشگاه آنلاین زن به گونه نیست که کسی از خبر نباشه. برادری که میاد تدریس میکنه و از خواهر خودش میفهمه که اینجا مسئولیت اداری گرفته است. اینه باید باشه که تو فکر نشه فامیلات اینجا کیات میاد. برادر عزیز 3 تا همکار ما استاد بسیار ورزیده ما هستن. نمیگم که در کجا تدریس میکنن، اما هیچ وقت هم خودشان یاد نکردن ما برادر ما استاد است و هیچ وقت خدا زار شاهد است که برادرشان هم یاد نکردن که خواهر ما اینجا هیچ شما هم کار اداری هستن و یا هم اینجا آمدن کار میکنن. ممنون سپاسگزارشان هستم. بانو فاضله اکرمی صحبت هم داشتن. بانو نیایش کسی هستن که دانشکده قابل ارشاد و به شکل خوبش پیش بردن و پیش میبرن. ممنون در تمام نقشه. بانو هایده احمدی، ما اون روز کم بود به خاطر از این عشق بریم خدافیزی که داشتن دیگه نکنیم این کار را که ما میرم و می رقم میکنم. همچنان بانو هاشمی بزرگوار رئیس ازبک کتب مولجوی ما همیشه کار رفت و پیامشون دیگه جواب هم نگفتم بان کان هستن و میباشن، اما این گونه رفتن در داور هستن. روزی که گفت که من میرم خوشحال هستم که بعد تجدید نظر کردن هستن. ما این 2 دان احمدی ها رو راستی اشتباه میگیریم. یک روز اشتباهی با بانو مدینه احمدی پیام میکردم و او رو با هایده احمدی پیام کرده بودم. روی یک موضوع بود. میتونه از اینکه پرسان کنم تو هست چه نیست، درش گفتم خب تو اینی گپ رقم شده حیران مون که اصلا در ویدیو نیست. آخر گفت که رئیس او همکارم هست که بانو مدینه احمدی است. روی یک مصاحبه بود یک چیزی دیدم مثلا. و یک روز دیگه پس از اردوی ازی ما قرار بود به یکی از دانشگاه‌های و مدیر انتخاب کنیم و مدیرم باید یک مدیر بسیار با استعداد بوده. و اما صاحب پیام کردم گفتم رئیس یک چیزی از پیش خواهش میکنم به چی مثلا از 2 دانه مدیریت یک شخص مرا بده که یک دانشگاه دیگه میبرم. اول گفت نه رقم باز گفت سرش فکر کنم درست است. رفت گفتم برو دیگه حتما یکی رو معرفی میکنم. باز چند ساعت بعد برام پیام کرد گفت یک شام رئیس ابن میتون دلت از هر جایی که میکنی و همکارانم هستن. و این به معنی است که دختران بسیار زیاد پرکار و دختران بسیار زیاد پرتلاش هستند. ممنون سپاسگزارشان هستم. چون از مدیر اداریشان که تازه به جمعشان پیوسته است. زهرا حکیار
پیش از اینکه زهرا حقیار صحبت کنم، در موردش ذهنم تداعی شد در مورد اسما حقیار، خواهر از این. یکی زهرا حقیار و یکی اسما حقیار، یکی گلاله سالنگی و ملاله سالنگی. یار ما بسیار آبودشان کم تفکیک میکنم، بسیار شباهت با هم داره. راستی خودتان گفتن یکی از برنامه‌های دانشکده اقتصاد بود، تنظیم شده بود، اینا گردانندگی کرده بودن، اینا سازماندهی کرده بودن، هم در پوستر، هم در ویدیو، هم در ایمیل. من که دیدم مخدوم راست مرجعی که میره. بعد از این یارو خواستم که دعوت کردم که از پیششان بیان با ما کار اداری کنن. آمدن با ما اسما اومد باعث طرف مدیر نه اول در بخش طراحی دیزاین آمدن، باز در بخش تقدیرنامه آمدن، بردن که در بخش تنظیم. خیلی خوب کار میکردن، دختر بسیار زیاد پرتلاش خوب. یک وقت مرا گفت دیگه نمیتونم از بیشتر کنم. من واقعا متعجب شدم، موافقی شدم، چیزی پرسان نکردم. فقط مقدر مرا گفتم نمیتونم، من مشکل خانوادگی دارم. گفتم درس میخوانی؟ گفتم درس بخوانی. برنامه روز معلم بود فکر کنم، یا کنم برنامه بود دیگه برگزار کرده. در این زمانی که ما در برنامه هستیم یک مسیج در پیام اومد. در پیامگیر ما در تلفن مسیج آمد. من خودم دارم سعی میکنم وقت بیشتر مدیریت میکنم که باز برنامه مدیریت شود. کل بانو حقیار است، بانو اسما حقیار. گفت رئیس ما با نامزادم در برنامه اشتراک کردم. ما با شما چیزی نگفتم، ما بسیار مشکل داشتم با نامزاد خودم که من کار اداری ما ایران نمیتونم و اینا طرفدار از این نبودن که ما در دانشگاه کار کنم. خب حقشان هم بود، شاید مصروف میشدن، ما زیاد وقت دانشگاه و فرصت کمتر پیدا میکردن تا که با افسرشان اینا. گفت حالا در این برنامه ما دعوت کردم، اونا را آمدن دیدن، هنوز برنامه تمام نشده و من میگن که من کار بسیار زیاد اشتباه کردم و تو از این تو یک جمع دور ساختیم. همیار برای رئیس دانشگاه سلام مرا برسان و من حاضر هستم که خودت با اینا همکاری کنی، دوباره باید باشم همکاری کنی، از خلایی که پیش آمد من معذرت میخوام. این دختر کلانترین افتخار است. این پیام ما و سایر دخترها و برادرها و شوهرها و نامزادهایی است که نمونهش ما داریم و میبینند خودشان. چون کار صادقانه است، کار از روی احساسات است، کار از روی مجبوریت است، کار از روی محرومیت است. پس بانو اسما با جوان ما پیوستم. من تشکری کردم از احساس نکردم. خوب شد که به اثبات رسید که ما چی کار میکنیم. من فکر کردم برای نابلاتش گفتم، من فکر کردم که شما اینجا میره وقت من ضایع میشه. اما ما دیدیم که اینجا ارزش‌های نفت است و نیاز است که شما کار کنید با دانشگاه در کنار از رئیس دانشگاه هیئت رهبری دانشگاه بودن. یک مدت دیگر هم با ما همکاری کردن، بسیار کمک رساندن. بعدش باز با ما پیام کردن، گفت که رئیس حال این بار گفت نامزاد پیش اون خودم است، من از یک کشور به کشور دیگه سفر میکنم، شاید درگیر شم با که من همکاری دارم می داشته باشم. در این زمان خواهرم برای شما معرفی میکنم که مقاله داشت و این مقالهش هم برای شما پیش قبل از قبل برام کردم. یک مقاله برای ما رسیده بود که از دانشکده اقتصاد بود و این از زهرا حقیار نوشته کرد و که مقاله به زمان تناسب مدرس نشر بسپاریم. بعد از این یانا رو معرفی کرد و در این زمان خودم همکار هستم، خودم راهنمایی میکنم. ممنون، سپاسگزارشان. نمی‌فهم که داخل افغانستان هستن، بیرون از افغانستان هم خواهرشان با ما همکار هستن. زهرا جان هم زهرا حقیار دختر بسیار زیاد با استعداد، خیلی خوب و خیلی با نزاکت. قدر نزاکت ها رو بین همکارات ما در نظر می‌داشته باشه که بسیار زیاد. گاهی وقت اگم کارا رو مرا میگه که ما اگه این کارو رئیس خودت کنی با من همکار یک پیام میدی، خیلی خوب میشه. به خاطر از اینکه اگه ما بگویم بازگشت دیگه داره و دختر خیلی مسئولیت شناس. وقتی که هر کی متوجهش میسازم که این کار رو نباشه، باز اون سر دیگران فشار میاره. ما دیگه جواب رئیس دانشگاه رو نمیدونم فشار کار صورت نگرفته، میفهم که کاری را که انجام میده تناقض داخل دیگه همکاران هم هستن. ممنون، سپاسگزارتم حقیار سیدزکوار. بانو آرزو افغان دانشجوی ما که حوالین آشنایی ما با شما و از ما و از همه با شما با ایشان در برنامه یک سالگی دانشگاه که جلب شد و من فکر کردم که اینا ایرانی هستن و بعد فکر کردم کسی هستن که در ایران همکاری میکنن که از طریق عاطفی سایت معرفی شدن. دختر خیلی باید باز هم ما اونجا دیدم صدایشان و شنیدم، خودشان دیدم صدایشان شنیدم و ازشان همکاری خواستم. برای عاطفی سایت پیام کردم که ازشان کتشان صحبت که باز خوشبختانه مسئله ما هستن.
آمدن مسئولیت پذیرفتن و همکار اداری ما شدن، صدای ما را خالی نماندن و با ما همکار هستن. دختر زیاد با استعداد هستن ماشاءالله. به قول ما میگه هر کسی که در این دانشکده روانشناسی میارن بازی ها ازدواج میکنن. اینا هم ازدواج کردن اما خوشحال هستیم که بازم اصلا امرای و تشکر میکنم از همسر بزرگوارشان برای که خداوند تمام عالم نصیب کنه. نمیگم با پای هم پیرشمان با پای هم جوان بمان. در مورد مینا جان کاکر گفتم مودی صاحب تدریسی حقوق ما مودی صاحب راستی یک چیز دیگر یادداشت گرفتم که اگر آرام صاحب باشن مودی صاحب تدریسی اقتصاد ما و کتاب این چیزی که امروز گفته شد کلش یک نوت شده اینه که در فایده کردم ویدیو رو ببین از اکثر کتاب نوشته کن. یه هم یک مورد بود. بانو ماریا سعید یک روز ما نمیفهم از چه طریقی معرفی شدن آمدن همکار ما در دانشگاه بودن از ما دعوت کردن در گروه اداری هم پیام گذاشته بودن که ما یک مکتب دارم و امروز فیزش است یک سالگیش است یا نمیفهم که موضوع بودن اگه اشتباه نکرده باشون فکر کنیم که سعید سعید بودن. بالاخره گفت که اشتراک میکنیم. ما خداییش مکتب آنلاین اشتراک نکردیم و نمیره ما به خاطر شما حتما شما هم کاری داریم و هستیم هم میریم اشتراک میکنیم. اشتراک کردیم در محفل از زیاد چند از همکارای دیگه ما هم بودن. ما اونجا دیدم که یک فامیل داره یک مکتب پیش میبره. بانو ماریا سعید بود، خواهرشان بود، مادرشان سابقه درس داره. اینا بودن هم از جای افتخار است که یک محصل دانشگاه این زمان در این زمان یک همکاری داریم و خودش مدیر یک بخش دیگه داره کار رو انجام میده. دختر فوق‌العاده با استعداد. خب بانو مدینه احمدی گفتم در موردشان جمله دخترای خیلی خوب و پروکار و همکار خیلی خوب ما ممنون سپاسگزارشان. یک مصاحبه با یکی از تلویزیون‌ها داشتن خیلی مصاحبه خوب معلوم بشه که سخنور خیلی خوب هستن و در این زمان کار خیلی خوبی را انجام. امیری صاحب نظیفه امیری یار از کامنت های فیسبوک دانشگاه پیدا کرده. اینا کامنت انگلیسی میدادن. بعد از اینکه کامنت انگلیسی که دادن براشان پرسان کردن که دیدم که متوجه شدم که مستر دانشگاه هستن. براشان پیام کردم شما مستر دانشگاه هستید؟ گفتم چرا دانشگاه رو کمک نمیکنید؟ گفت که رئیس ما در خدمت هستم. بالاخره بعد از اینا در تماس بودم و بخش اداری را که جور کردیم اینا را آوردیم در بخش اداری. به 3 مرتبه ازشان تقاضا کردم که بیای رئیس مدیر اداری در یک بخش برو. گفت نه من در اینجا هستم اما رئیس مدیر اداری نمیرم. چون میفهمم دختر با ظرفیت با تلاش هستن من دست بردار نشدم تا اینکه هاشمی صاحب وقتی که استعفا دادن باز دوباره سرشان صدا کردم که این بار با صدای مرخصی نمونیم بین رئیس مدیر تدریسی یک دانشکده خیلی خوبی که با شما نیاز داره. رئیس مدیر دانشکده طب مالجایی ما آمدن کارکردش شما میفهمید دیگه در وقت کم کارهای بسیار شادی رو داره انجام میدن و قوه نقطه بیان انگلیسیش هم میبینید. خیلی زیاد خوشحال هستم که این هم کارهای با استعدادی را دارم و هستم امرای من. بانو قابیل از یک خانواده پرنفوذ و با رسوخ افغانستانیه. شاید نفهمید که مربوط به کناب خانواده میشه. تا هر چه که فکر میکنید تمام امکانات هم داره. میتونه که به دانشگاه جورج واشنگتن هم بره، میتونه که به هر دانشگاه دیگه که بگوین داره امکاناتش داره. و در این زمان از خانواده میاد که بسیار سنتی هم هستن. پدر از اینا دوست هم هستن. یکی از بزرگوار هستن اما نظر به حسن نیت را که داره با ما آشنایی بسیار از گذشته داشتن. یک روز برای من پیام کرد گفت که سالنگی ما گفتیم چی؟ گفتن برادرزاده تا میخوایم که یک جای درس بخونم میخوایم از خود یک مشوره بگیرم و دیدم خودتان یک دانشگاه آنلاین داریم. گفت من امکانات از این دارم که دخترم به هر جای روان کنم و هر جای بخواد درس بخونم اما میخوایم از شما یک مشوره بگیرم. پس من گفتم در خدمتتان هستم جناب. تخصصشان نگرفتم که محترم شما بگوین هر جایی که دست مانیم در خدمت شما هستیم در دانشگاه و این هم مشوره‌ای را برش دادم
چند دانشگاه خیلی خوبی را در بیرون معرفی کردم برای شکل دانشگاه. گفت که من امروی دختر خود مشوره کنم. مشوره کردم. من خوشحال میشم که با دخترش مشوره میکنم. این حرف کمی نیست. این حمایت دختر، این فامیلا هست که از تنها حمایت یک نفر که اساس نمیباشن. بعد از اینکه مشوره کردن گفت که برادرزادتان بسیار زیاد خوش داره که ادبیات فارسی بخونه. من گفتم نه، یه روان کنیم کتاب مالجوی شاملشان بسازیم، روان کنیم کامپیوتر ساینس، یک رشته دیگه. گفت نه، این دیگه رشته را هم به شکل حضوری میخونه اما میخواد که فارسی بخونه. آورد میشه. خب واقعا صادقانه بودم، فکر نمیکنم چون این استعدادی داشته باشن. و دو دلیل. یکی که خب بر تصوری که داشتم با اون و دومی که سن کوچک هستن اینا، چون من تصویرشان هم دیدم دیگه بسیار خرد است با نکابیل. نگفتم خب آمدن دیگه ببینیم چه رقم است. روزهایی که آمدن یکی دو پیام بر ما دادن. ماشاءالله در اول خواهان ازش شدن که ما را همکاری کنن. چند مشوره خیلی خوبی دادن. یک دو بخش دانشگاه رو کمک کردن و دیدم صحبتاشون از سه پیام صوتی که به ما دادن. و بعد از این فهمیدم که اینا میدادن کار انجام. خب فهمیدم که یک استعداد اومد. پس برای خودشان گفتم که میخوای که کاری که داری کنی با دانشگاه؟ گفت نه. با پدرشان گفتم دخترت به خاطر از اینکه رشد کنه حسن نظر من نیست که بگذار کنه یک جای یک مسئولیت هم برش بتون. گفت که نه، بگذار که میگونه باشه، فقط درسش بخونه و اگه کنم برش هم خورده کوچک هم مسئولیت های کلان رو برش نپید. بالاخره نگرفت، مسئولیت نگرفت و شما دیدیم صحبتایش و استعدادش هم دیدیم که ماشاءالله بسیار استعداد است. یک ماه پیش بود، یک ماه نه، 2 هفته پیش بود، در یک جمعی بودم که دوستای مشترک ما و پدر از اینا بود. ما ویدیویی را کشیدم از یوتیوب دانشگاه، برش نشان دادم. گفتم میفهمی دختر کی است؟ گفت که نه. گفتم دختر فلانی است. و آدم هم دوستشان بودم، از قریهشان بودم، از ولایتشان بود. باورش نمیشد. من برش میگم که این دختر فلانی است. باورش نمیشد. اینه ببینیم که دانشگاه آقای نظام دانشگاهی است که دختری که هیچ امکانات نداره و دختری که همه امکانات داره دیگه سخت جلب شد. این نمانگر از اینمی هست، اینجا یک ارزش نهفته است. و جالبی که دیگه شما میخوایم براتون بگویم نیست که پدرشان کنامجوی برشان پیدا کرده بود که باید برن با بورسیه جای دیگه. پدرش گفته بود که ما رو بکشی دیگه از دانشگاه این نظام بیرون نمیشم و قولی از یک کار دیگر هم انجام بدم ما در دانشگاه این نظام باشم. و این دانشگاه حالا دانشگاهی که مورد نیازم است ما پیدا کرده. کل به صحبت‌های خودش هم شنیدید. این بحث بانو چیز بود، بانو راکیه، بانو شیلا سلطانی. ما روز در جلسه علمی سهیلا اسمشان افهمدم، آموزهای به گرانقدر حقوق ما بسیار تشکر آموزهای بزرگوار، ممنون، سپاسگزارتم. وقتی که اینا معرفی شدن از طرف مهندسای بیلمی برام و منظور شدن آمدن به دانشگاه، جناب استاد من اولی صحبتی که باشون داشتم گفتم که شما با محیط افغانستان آشنایی ندارین، فرهنگ کلتوری نایش کمی این گونه است. برای ما گفت که رئیس بله ما هستم با شما و با شما هم کار میباشم، انشاءالله شما ما را راهنمایی کنین، نمایش و علاقه مسئول فران افغانستان همکاری کنم و درسشان بگیرم و ما راهنمایی داریم نیاز داریم. چون رئیس دانشکده حقوق میفهمیم که یکی از پارت‌های جمهوری اسلامی ایران هستند و با ما همکاری میکنن. بسیار نگران از این بودم که دو تا همکار ما یکیش رو مربوط به ایران هستن و افتخار میکنیم که اونا رو خود ما داریم، افتخار برای ما بخشیدن اونا که استادای از جمهوری اسلامی ایران دارید. در این زمان کسی دیگه که در ایران زاده شده است صحبت خودش دیدین اینجا کار کرده. نگران از این بودم وقتی اینا تقرر پیدا کردن با توجه به حساسیت‌هایی که در دانشکده حقوق چگونه پیش ببرن. اما دیدیم که دانشکده حقوق از قبل کرده خیلی زیاد استوارتر، خیلی خوب داره کارهای منظم پیش میره که ابتکار جناب آموز صاحبان عزیز و همگونه از همه از رئیس دانشکده است. این موضوعاتی بود که من یادداشت گرفتم. همکاران عزیز، صحبت‌های امشب ما شما ماندگار شد و این رفت به آرشیو.
مطمئنا 1 سال بعد، 2 سال بعد، 3 سال بعد، 4 سال بعد صحبت ها را خواهید شنید. این وضع تغییر میکنه و این دوره دیگه تکرار نمیشه. این دوره که همکاری با رسمیت از عشق و از محرومیت مشترکی است که همه ما داریم. من خیلی زیاد خوشحال هستم که با شما هستم. من واقعا گاهی وقت یک عادت دارم که زیاد داغ میام یا هم بگونه چه رقم براتون بگویم عصبی میشم. این به معنی از این نیست که خدای نخواسته شما کار دیگر انجام میدین، پس آن خودم پشیمان میشم. اما باز هم کوشش کردم که حس تحمل پذیری در خود داشته باشم، چون کاری که انجام میدیم بسیار بزرگ است. توقعی ما نباشه که ما کار وای و نقص نداشته باشیم. ما همیشه به همکارانم گفتیم که از رئیس دانشگاه تا معاونین ما تا همه ما اشکال داره، هر کی به اندازه‌اش، و کوشش کنیم یکی دیگر ما رو درک کنیم. دانشگاه مال شخصی کسی نیست. نامی که ببین از شما میبینید این حس می است که فقط با حسن نیتی است که چند نفری مرا میشناسن نام از من میبرن. این دانشگاه با کمک و همکاری و شانه‌ها و بازوهای توانمند شما دخترای قهرمان استوار است. بدون دانشگاهی وجود ندارد و مطمئنا امروز ما به این باور رسیدیم امروز یا فردا سالنگی باشه نباشه، عرفانی باشه نباشه، زمانی باشه نباشه، ایدری باشه نباشه، استانگزی باشه نباشه، هر کسی که مدیریت و رهبری میکنه دانشگاه را باشه نباشه، این دانشگاه را پیش میبرن. این دانشگاه ها را مدیر صاحبان ما پیش میبرن. کسانی که امروز هستین هر کدامتان مدیریت از زیر دارن راه هموار شده، سیستم معیار شده و هر کدامتان میتونن خودتان مدیریت کنین و رهبری کنین و پیش برین. خوشحال هستم که یک نقش دایی داشتم. دیگه نگران از این نیستم. شاید فردا ما نباشم، شاید فردا یک همکار دیگر ما نباشد. 1 سال پیشی نگرانی را داشتم که اگر من نباشم یا روزی من نتانم آیا دایره که بلند کردیم به کجا خواهد رسید. اما حالا به این باور رسیدیم اگر ما باشم نباشیم دانشگاه پیش میره. هر همکار دیگه ما باشیم نمیشه. با رفتن یک همکار 2 نفر 3 نفر دانشگاه از هم نمیپاشه. اما بدون شک ما احساس میکنیم همکاران ما که با ما نیستن. ما داشتیم همکاران خیلی خوبی را که با ما بودن، از اول خاطرات خیلی خوبی را داریم، همکاری کردن، همیاری کردن و هستن که نمونهش رزلیوس ایجاد کرد با رستمی که من یادم من دختر خیلی زیاد موفق، دختر خیلی پرتلاش بودن. من دیگه همکاران کاملا رفتن. اما ما واقعا به خدا هر همکار ما که میره دل من میلرزه که چرا یک همکار میره مثل از اینکه از فامیلتون یک کسی به جای دیگه رفت سفر بسته میکنه. برای ما بسیار سخت شده تحمل رفتن کار ما. لطفاً کوشش کنیم تا آخرین مرحله کنار یکی دیگه باقی بمانیم و از تجارب یکی دیگه استفاده کنیم. اگر یک مدیر ما از یک بخش میره تا مدیر دیگه میاد که در اون بخش بلد میشه، یک عمر سپری میشه. کوشش کنیم که تا که بسیار با مشکلات جدی بر نمیخوریم این گونه نگوییم که من میرم، این گونه نگوییم که من قطع همکاری میکنم. آدم فشار کار بالای آدم وارد میشه. من میفهمم موچمی صاحبه که رفتن میفهمم به خاطر چی رفت. با من با نکرد که من میرم تا فعال دارم. من مطمئن هستم چونی نبود. فشار کار دانشکده طب ماجراجویی بالای شانش بیشتر بود. من که امروز کار هستم به خاطر چیز میفهمم که من توقع داشتم نظر به استعدادی که داره، توانایی که داره، استوار باقی ماند. اما شانه خالی کرد. هیچ وقت هیچ کدامتان شانه خالی نکنیم. کار خیر است بگذاریم که باشه، کار ناقص شود، اما نگوین دست بردار نشیم. و اگر شکست خوردی گفتی نمیتونم، یادت باشه که جوان هستی و دوره تجربی اولت است، در تمام عرصه‌های زندگی باز شکست میخوری و پیش برو، طلب همکاری کن، خودت برسان. کاری که براتون میگم نگو که نمیفهمم، بگو میتونم باعث از این میشه که بیشتر تشویق شوی و او کار رو انجام بده. اگر گفتی نمیتونم خلاص رفتی دیگه، اصلا بیرون شدی. بسیاریایتان من بشناسم، من یاد که روز اولی چه کار رو در بخشش یکم بخش بلد بود، یکم بخش نه. امروز هر کدامتون در بخش متخصص شده. چرا که تعهد داشتین، کشت کار داشتین و استعداد داشتین. یک کسی که راهنماییتان کرد و او دانست که چیه دانستین که پیش برید. این توقع من هم از شما هستم. کسانی هستند که مشتاق از این هستند به جمع شما، به این فامیل بزرگ دانشگاه نایینزن بپیوندند. بعد از این با اطمینان کامل میتونم براتون بگویم که
هر کسی که از دانشگاه آنلاین زن بره بیشتر از اینکه دانشگاه نصب کنه خودش نصب میکنه. دلیلش چیست؟ میفهمین؟ به خاطر چیزی که دانشگاه تبدیل شده است به یک برند بسیار زیاد حساس و خیلی خوبی که شاید فردا هر کدام ما افتخار کنیم به کار کردن ما. به این روزای سخت دشوار دانشگاه رو پشت سر گذاشتیم. نه چه در روزی که همه چیز مسائل است با رها کنیم. رها کردن به معنی تسلیم شدن به شرایط است. رها کردن به معنی عزیز که دیگه ما فکر میکنیم که نمیتونیم کار را انجام بدیم. نه خیر، هر روزی را که میگذره دانشگاه کارهای خیلی خوبی در دانشگاه اتفاق میفته. اگر روزی دیدیم که کار امروز ما تا دیروز تفاوت نداشت و کار امروز ما موثرتر از دیروز نبود، باید بفهمیم که کارتون بیهوده در دانشگاه نمیذاره. اما تا او وقتی را که میبینیم که هر کار را که انجام میدین، هر لحظه که سپری میکنین بعدا نمیره. درست است که امتیاز نداره، اما امتیاز معنویش خیلی زیاد بالاست. ما در افغانستان داشتیم کسایی را که از لحاظ مادی خیلی زیاد پرقدرت بودن و همه چیز داشت. در روزهای گذشته مثل انتخابات دنبال ارزش‌های معنوی بودن. هر کدامش به دروغ بالای خودش عریضه میکرد معنی خدمات یک وقت به افغانستان کرده بود، ما کیش نکرده بود، چسبیده بودن به تهمت‌ها. چرا که مردم افغانستان با کسی کار معنوی میکنه به او ارزش قائل است و این یادتان باشه که کار در جمله کارهای معنوی تان است که فردای روز هم در چانتا داشته باشین و از استفاده کنید. و کار بسا زیاد خیلی ارزشمندی است که در شرایط بسا زیاد دشواری داری انجام میتین همه تان. نمیخوایم بحث بیشترتان بگیرم. فکر کنم در افغانستان ایمال 12 یا یک شب است. خیلی یک محفل پربار بود. ممنون از دستاندرکاران از این محفل، کسانی که ایره طراحی کردن و برگزار کردن. حالا مطمئن شدم که دیگر نیاز به ما هم نیست که ما هر چیز بریم سازماندهی کنیم. بعد از این همکاران ما خودشان میتونن برنامه تدوین ببینن. حتی برای ما با همدرد بزرگوار که زحمت همه ما را کشیده، دختر بسیار زیاد پرکاری هستند و در این زمان گوشه‌گیر که او را هم نمیبونه میگونه باشه. کل این خلاقیت ها از اونا هستند. برای ما تا آینده را شریک ساخت به خدا رو نظر داده باشم که در آینده چگونه باشه. گفتم نمیخوام کار را انجام بدم. بگذاریم خودتون تنظیم بسازیم که یاد بگیرید. ما حرف و ما شعار ما نیست که مدیریت و رهبری را به شما میسپاریم. خیر است ناقص شد، مشکل داشت، اما بعد از این یاد میگیریم. یک بار اشتباه شد، دو بار اشتباه شد، بعد از این یاد میگیریم. ما هم مشکل داشتیم در روزهای اول. بعد صورتش یک بار دیگر تشکری میکنم از تمامی همکاران عزیز خودم، از هیئت رهبری دانشگاه که صادقانه تلاش میکنن، کار میکنن بدون هیچ چشم داشته. شما میفهمید که هیئت رهبری دانشگاه حتی اگر تهمت یا برکست هم زده شده که اینا به خاطر شهرت کار میکنن، پول خینجا نیستن، به خاطر کیس گل میکنن، همه‌اش بیرون از افغانستان هستن. ایش نوع خدماتی را که انجام میدیم کنم برچسب نیست که برای ما بخورن. من ممنون سپاسگزار همه همکارانم در هیئت رهبری دانشگاه هستم. از هیئت اداری دانشگاه، رؤسای محترم دانشکده‌های ما، ریاست اداری ما، ریاست نشرات ما، همکار خیلی خوب ما، ریاست نشرات که قلب تپنده دانشگاه هستند و کارهای فوق‌العاده را انجام میدن. من افتخار میکنم تا هنوز دانشگاهی در افغانستان نداریم سیستمی را که ما بدون هیچ امکانات ایجاد کردیم داشته باشه. دیتایی را که ما داریم امروز این همه از برکت و خلاقیت جناب رئیس نشرات هستند. یک شخص پرکار، متحد و یک شخص خیلی زیاد اصولی که در غیابشان مدشان تشکر میکنم. از تک تک رؤسای دانشکده‌های ما تشکری و سپاسگزاری دارم که با ما هستن و همکاری میکنن در پالوی از اینکه فرصت گذاشتن، مثل از این دوستای ما آمدن میاین و در عین زمان دارن رهبری مدیریت میکنن. ممنون سپاسگزار تمامشان هستم. از آمرین محترم دیپارتمنت های ما، هر کدامش در پالوی از اینکه تدریس میکنه آمدن زحمت کشیدن، مسئولیت اداری گرفتن. ممنون سپاسگزارشان هستم. از آمرین بخش نشرات ما که هر کدامش یک مسئولیت بزرگ و خطیر دارد سپاسگزاری میکنم. از مدیر صاحبان عمومی ما، تدریسی امور مسئولان اداری ما تشکری سپاسگزاری میکنم. از ریاست اداری ما، از آمریت انسجام ما تشکری میکنم. از مدیر صاحبان امور مسئولان ما تشکری سپاسگزاری میکنم. از مدیر صاحبان اداری ما ممنون و سپاسگزارشان هستم که در بدترین شرایط آمدن دست به همکاری دادن و با ما همکار هستن و همکاری میکنن. ممنون و سپاسگزارشان هستم. از
همه همکاران و دوستان و عزیزانی که با ما همکار هستند همه ممنون سپاسگزارشان هستم. از منصب امور مسئولان دانشگاه زمانی صاحب بزرگوار که همیشه در حالت در کنار ما بودن و هستن و تشکر میکنم. منصب علمی ما، منصب اداری ما وقت میگذارن، فرصت میگذارن، سپاسگزار هستم. و تمامی همکاران معاملیت دفتر ما، بانو قاضی صاحب بزرگوار که نیستن، ازشان تشکر میکنم. همکارانشان در وقت، همکاران ما در وقت کتابخانه که هستن. نمیفهم اگه کسی از پیش ما مونده باشه معذرت میخوایم. تمامی کسانی که دانشگاه را کمک و موانعت میرسانند سپاسگزارشان هستم. ما و شما هستیم در عهدی که بستیم، انشاءالله تا پایان این راه همه با هم میریم. برای همه توفیقات مزید میخوایم و خاطراتم در مورد منصب امور مسئولان، منصب علمی، منصب اداری باشه و باز در قرآن جلسه دیگه توی معلمی هم باشه که در ذهنشان سوال بگرده که چه خاطره رسما رئیس دانشگاه دارم. یک بار دیگر ممنون. رئیس دیگه ما گول نمیخوریم، هرچی از سه تب عقب ماشین دست کن بدیم سلام بدیم ما دیگه باور نمیکنیم که شما حتما ما رو میشناسیم. دکتر لیاقت باری. مایکشان بسته است رئیسه. دیگه هم صحبت کنم. ممنون سپاسگزار جناب محسن بزرگوار، لطف دارین. از جمله همکاران خیلی خوب ما هستیم، همکاران با حوصله و همکاران متحد و همکار شکست ناپذیر ما. از شما تشکر میکنیم. ممنون. حتما ان شاء الله جایش که رسید باشه، حالا پس در جایش ان از شما و از منصب علمی، منصب اداری دیگه همکاران گفتم. از استانگزایش بخوام گفتم نه خاطرشه از ابراهیم صاحب مونده، باز ان شاء الله باز اونا رو هم یک بری میگم. تشکر. دیگه نمیتونم بیشتر حرف بزنم چون به درآوا کشانده بشه ولی وقت وقت است. سلامت باشیم رئیس. تشکر میکنم رئیس گرامی. ممنونتان یک دنیا. ممنون صحبت‌های بسیار بسیار ارزشمندتان. تک تک صحبت‌هایتان بر تمام ما ارزشمند هست. از تمام صحبت‌هایتان همیشه انرژی و ممنونتان که هستین. من براتون میگم در یک جلسه اگر حضور نمی داشته باشین، یکی از شما بزرگواران واقعا اشتراک جلسات خیلی خوشایند نمی باشه. ممنون حضور ارزشمندتان و امیدوار هستم که همیشه در کنار ما داشته باشیم شما بزرگواران را. تمامی همکاران عزیز ما را. چای خلاص شده، مسئله صاحب چای نیست، بشه است 1 بجه میشه ساعت دیگه. ممنون تمامتان هستم. شما همکاران عزیزی که قلب‌های تپنده و کالبد دانشگاه لندن هستین، واقعا از جنس مهربانی، از جنس شجاعت، دوست داشتن و واقعا بودن در کنار شما و کار کردن در کنار شما واقعا جای نهایت خرسندی و افتخار داره. تشکر میکنم از تمامتان. چای هم نیست دوستان، نان هم نیست، هیچی نداریم. آمدیم چند دقیقه قصه کردیم دیگه، گپای ما رو شنیدین دلتان دیگه، هرچی میکنین ما چای نان نداریم.